جنگجویان جهادی و کمدی الهی. نویسنده کوروش ب. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. هیولایی که از زمین برمیخیزد هر که را اطاعت نکند میکشید. مکاشفات 13. برزخ. روز ششم. صبح روز ششم با جاماس برای صبحانه به سلف سرویس رفته بودیم که به یک باره تلفنم زنگ خورد و به من اطلاع دادند که سرهنگ وحیدی را ترور کرده اند. جاماس وقتی خبر را شنید لبهایش را روی هم فشار داد و گفت می‌دانستم این اتفاق می‌افتد. به سرعت با هم به سمت بیمارستان رفتیم. سرهنگ در اورژانس بستری شده بود و برای او سرم وضع کرده بودند. رنگ به صورت نداشت. 6 گلوله خورده بود. یکی از آنان درست به سرخ رگ فیمورال ران چپش اصابت کرده بود و قبل از بستن تورنیکت خون زیادی از دست داده بود. گلوله دیگری به قفسه سینه اش خورده بود و به سختی نفس می‌کشید. دیواری شکمش جای 3 گلوله داشت و گلوله ششم از بالای گوشش درست مماس به جمجمه رد شده بود. سریعاً او را به اتاق عمل بردم و با کمک پزشکی دیگر و چند تکنسین اتاق عمل به ترتیب مشکل ریه، شریان و شکمش را حل کردم. خون زیادی از دست داده بود. قبل از رسیدن به اتاق عمل با چشمانش اشاره‌ای به جاماس کرد که سرش را نزدیک ببرد و چیزی در گوشش گفت. سپس دست چپش را بالا آورد و از جاماس خواست که حلقه ازدواجش را از دستش خارج کند و به همسرش برساند. اگرچه هیچ علائمی از ضرب مغزی نداشت، اما بعد از عمل هوشیاریش شروع به کاهش کرد. سیتی اسکن مغز نشان دهنده تورم بدون خونریزی بود. او را زیر دستگاه تنفس مصنوعی با سرعت بالا گذاشتم. چند ساعت بعد خونرسانی انگشتان پایش را چک کردم و سرعت پر شدن مویرگ‌های ناخن زمان کمتر از 5 ثانیه را نشان می‌داد که خود حاکی از موفقیت ترمیم شریان بود. همزمان به بقیه بیمارانم رسیدگی کردم و دوباره به او سر زدم. به نظر می آمد که همه چیز خوب باشد. اما همان عصر درست در ساعت 6 بعد از ظهر یکی از پرستارها متوجه می شود که ضربان قلب سرهنگ غیر طبیعی شده و قبل از اینکه بتواند کاری کند سرهنگ ایست قلبی می دهد. به محض اینکه به من خبر دادند خودم را به بیمارستان رساندم. اما دیر شده بود. در بررسی نوار قلبی که قبل از فوت سرهنگ گرفته بودند متوجه شدم که علائم بالا بودن پتاسیم را داشته است و از پرستار خواستم که برای تعیین علت فوت جسد را به پزشکی قانونی بفرستد و خودم به اقامتگاه برگشتم و موضوع را با جاماس در میان گذاشتم. جاماس گفت احتمالاً موقع تعویض شیفت کسی را فرستاده اند به او پتاسیم تزریق کند تا مطمئن شوند که می‌میرد. گفتم از کجا می‌دانی؟ جاماس به من گفته بود که ممکن است بلایی سرش بیاید و برای همین از من خواست که حلقه ازدواجش را به همسرش برسانم. گفتم یعنی چه کسی می‌خواسته او را بکشد؟ جاماس سرهنگ برای آموزش دفاع شیمیایی به اینجا آمده بود، ولی حدود 3 هفته پیش وقتی که به همراه تیم تحت تعلیمش برای خنثی کردن مواد شیمیایی نشت کرده به یک کارگاه بزرگ تولید مواد شیمیایی میروند، سرهنگ متوجه می شود که در قسمتی از کارخانه مشغول ساخت بمب شیمیایی هستند و فوراً جریان را به فرمانده بالاترش گزارش می دهد. اما وقتی که می بیند فرماندهش به این گزارش اهمیت نمی دهد، او را تهدید به افشای مطلب می نماید. تا 1-2 ساعت حوصله حرف زدن نداشتیم. جاماس با گوشی همراهش موسیقی کریستبورگ را پخش کرد. آخرین باری که گریه کردم وقتی بود که در خانه نشسته بودم و در تاریکی شب به سایه ها و روشنی های لرزان خیره شده بودم. حاضر بودم همه چیزم را بدهم تا آنها را از خود دور کنم. حاضر بودم همه چیزم را بدهم تا آنها را مجبور کنم تقاص پس دهند. آخرین باری که گریه کردم می توانستم مردم اسیر را ببینم که مدتها زیر باران ایستاده بودند
که سربازها آنها را در قطار سوار کنند تا به قربانگاه بفرستند و دستهایشان را روی نرده‌ها گذاشته بودند با چشمانی گریان و هزاران سال چنین بوده است. آه خدای من، مگر من را فراموش کرده ای؟ آه خدای من، مگر من را فراموش کرده ای؟ جاماس پرسید: دکتر جان، راستی چطور شد که به این خراب شده آمدی؟ گفتم: داستانش طولانی است، اما خودت برای چه آمده ای؟ جاماس: راستش میخواستم نمایندگی یک شرکت خارجی را بگیرم. مسئولان گفتند برای گرفتن نمایندگی باید چند ماه در سوریه خدمت کنی و من هم بالاجبار به اینجا آمدم. گفتم با عقایدی که تو داری باید حدس میزدم که به صورت داوطلبانه به اینجا نیامده ای. جاماس لبخندی زد، سری تکان داد و گفت: خب حالا شما برای چه آمدی؟ گفتم: داستان من طولانی است. جاماس: سر و پا گوشم. گفتم: یک شب در خواب دیدم که نوری از آسمان به بالاترین طبقه خانه پدریم افتاده. وقتی که وارد شدم، آیت الله منتظری را دیدم که در گوشه ای نشسته و نور زیادی از بالکن بر او میتابد. به سمت منبع نور رفتم، اما آن را نیافتم. ناگهان صدایی از آسمان گفت: اواب باش، اواب، اواب، و 3 بار این جمله را تکرار کرد. به سمت آقای منتظری برگشتم و دستش را بوسیدم و بعد از خواب بیدار شدم. نزدیک صبح بود. برخاستم و نماز صبحم را خواندم و طبق عادت قرآن را باز کردم و کلمه اواب را در صفحه‌ای که باز کرده بودم دیدم. متعجب شدم و تعجبم وقتی بیشتر شد که در 2 روز بعد هم این موضوع تکرار شد. در واقع 3 روز پشت سر هم کلمه اواب در قرآن پیش رویم باز شد و هر بار هم که آن را می دیدم در صفحه‌ای متفاوت بود. به کشف الآیات مراجعه کردم و دیدم واژه اواب به معنی بسیار توبه کننده کلاً 6 بار در قرآن آمده است و این 6 بار در 4 قسمت مختلف قرآن قرار گرفته و 3 تایش در 2 صفحه پشت سر هم است و 3 تایش در صفحات دور از هم. 3 صفحه‌ای که من باز کرده بودم صفحاتی بود که از هم دور بودند. با خودم گفتم قرآن 700 صفحه دارد و شانس این که صفحه‌ای باز شود که در آن کلمه اواب نوشته شده باشد 5 به 700 است، یعنی 1 به 140، و شانس این که این موضوع 3 بار پشت هم اتفاق بیفتد 1 به 2,700,000 می باشد. با خودم فکر کردم که این یک نشانه برای من است تا زندگیم را تغییر بدهم و به زندگی معنوی برگردم. مدتی بعد هم وقتی که مشغول تماشای تلویزیون بودم مستند BBC را در مورد شهادت هادی باغبانی و حاج اسماعیل حیدری دیدم و به یاد دوران نوجوانیم و عشق وافرم به شهادت افتادم و بعد هم به اینجا آمدم. جاماس لبخندی زد و گفت: پس فکر میکنی که تقدیرت چنین بود و خدا خواسته که تو به اینجا بیایی؟ گفتم: بله. جاماس: اگر این مطلب با همین دقتی که تعریف کردی اتفاق افتاده باشد نادر ولی امکان پذیر است. دقیقاً همانطور که فردی به قمارخانه می رود و چند بار پشت سر هم برنده می شود. پس احتمالش 0 نیست. اما نکته مهمتر این است که آقای منتظری را در خوابت دیده ای. به نظرم دیدن ایشان در خواب و آن هم غرق در نور خیلی جالب است. وقتی که او را در خواب دیدی چه حالی داشت؟ گفتم: صورت مهربانی داشت و با آرامش در گوشه‌ای نشسته بود. جاماس: منتظری به خاطر اعتراض به کشتار زندانیان در سال 67 قائم مقامی رهبری را از دست داد. تصور من این است که تو هم در عمق وجودت از آن کشتار ناراحت هستی. گفتم: راستش را بخواهی آره، این موضوع همیشه آزارم میداده. جاماس: کسی را از کشته شدگان می شناختی؟ گفتم: بله. جاماس: دوستت بود؟ گفتم: نه، فقط با هم به یک دبیرستان می رفتیم. در تیم والیبال مدرسه بود. جاماس: پس هم محله‌ای بودید؟ گفتم: نه، مدرسه ما بهترین مدرسه شیراز بود که تعدادی سهمیه برای بچه‌های با استعداد عشایر و روستایی داشت. آن پسر هم یکی از بچه‌های مستعد عشایر بود که بعد از قبول شدن در امتحان ورودی به مدرسه ما آمده بود. جاماس: چطور شد که اعدامش کردند؟ گفتم: وقتی که به بهانه رأی ندادن مسعود رجوی به قانون اساسی با کاندیداتوری او برای ریاست جمهوری موافقت نشد،
و سیستم شروع به دستگیری و اعدام اعضای آن سازمان کرد، مجاهدین اعلام جنگ مسلحانه کردند. جاماسب: بله، اطلاع دارم. هوادارهای پر و پا قرصی هم داشت. گفتم البته تا آنجایی که من می‌دانم اغلب این افراد به نحوی شستشوی مغزی داده می‌شدند، به این ترتیب که نوجوان‌های ساده دل دبیرستانی را به سمت خود می‌کشیدند و برای تشویقشان به آنها مسئولیت‌های کاذب می‌دادند. مثلا یکی مسئول پخش اعلامیه در فلان خیابان می‌شد و فرد دیگری رئیس پخش اعلامیه در خیابان کناری بود. این هم مدرسه ما هم عضو این گروه بود و بعد از دستگیری خیلی زود محاکمه و اعدام شد. جاماسب: خودت به شخصه چه خاطره‌ای از آن کشتار داری؟ گفتم در آن زمان من دانشجوی پزشکی بودم. یک شب در شیفت من در بیمارستان شهید بهشتی شیراز، پرستار بخش یکی از بیماران را که به علت کهولت سن و ذات‌الریه فوت شده بود، قبل از اینکه من گزارش نهایی را بنویسم به سردخانه انتقال داده بود. بنابراین برای تکمیل گزارش راهی سردخانه شدم و از مسئول شیفت شب سردخانه خواستم درب سردخانه را باز کند. با هم وارد سالن اصلی شدیم. آنجا چند جسد روی تخت‌ها قرار داشت، اما نتوانستم بیمارم را در میان آنها بیابم. مسئول سردخانه‌ای که اصرار من را میدید، اشاره‌ای به اتاق انتهای سالن کرد و گفت میتوانی نگاهی به آنجا بیاندازی. با هم به سمت آن اتاق رفتیم. وقتی که می‌خواستیم وارد شویم، چیزی از پشت درب مانع باز شدن آن میشد. با کمک مسئول سردخانه درب را فشار دادیم تا لای آن کمی باز شد و سپس وارد شدیم. جسدی پشت درب افتاده بود. با هم جسد را کناری گذاشتیم و تازه آن موقع بود که توانستم نگاه کاملی به اطراف بیاندازم. آنقدر جسد در اتاق بود که آنها را دوتایی و یا حتی ستایی روی هم خوابانده بودند و جسد پشت درب از روی جسد مجاور سر خورده بود و دقیقاً پشت درب قرار گرفته بود. جاماسب: بالاخره میان این همه جسد بیمارت را پیدا کردی؟ گفتم بله، زیاد سخت نبود. جاماسب: چطور؟ گفتم چون تنها جسد مسن آنجا بود، بقیه همه زیر 30 سال داشتند و دور گردنشان جای تناب دار دیده میشد. جاماسب: یعنی همه را دار زده بودند؟ گفتم بله. جاماسب: فکر میکنی چند تا بودند؟ گفتم چیزی که من آن شب دیدم حداقل 80-90 نفری میشدند. یادآوری آن صحنه‌ها حالم را منقلب کرد. جاماسب برایم لیوانی آب آورد. چند دقیقه گذشت. جاماسب که میخواست حال و هوای من را عوض کند گفت دوست داری راجع به جنگ‌های مذهبی بحثمان را ادامه بدهیم؟ گفتم بله، بد نیست. جاماسب: همینطور که در طول تاریخ بین شیعه و سنی اختلاف وجود داشته، بین شاخه‌های مختلف مسیحیت نیز اختلافاتی بوده. در قرن 4 میلادی شورایی تشکیل شد و اعضای شورا تثلیث را به عنوان شرط اصلی مسیحیت قبول کردند. بدین صورت که هر کسی به صلیب کشیده شدن مسیح را قبول نمی‌کرد و یا به خدای سگانه ایمان نداشت، کافر اعلام می‌گردید. بعد از گسترش نفوذ مسلمانان در قرن 7 میلادی و آشنایی مسیحیان با فرهنگ اسلام، بعضی از مسیحیان به تقلید از مسلمانان مخالف تصویرنگاری و مجسمه سازی از انسانها شدند و شروع به از بین بردن همه مجسمه ها و عکس های مسیح و قدیسان کردند و این افراد حدود 150 سال قدرت را در دست داشتند و این به اختلاف بین کلیسای ارتدوکس شرق و کاتولیک غرب افزود. اختلاف آنچنان بالا گرفت که پاپ کاتولیک در سال 1054 میلادی ارتدوکس ها را کافر نامید. اختلافات کم و زیاد میشد و گاه به درگیری های کوچکی می انجامید، ولی مسئله آنچنان شدید نبود و در واقع جنگ شدیدی بین مسیحیان ارتدوکس و کاتولیک ها اتفاق نیفتاد. اما قرن 16 شروع جنگ های خونین بود و زمینه ساز آن وقتی بود که پادشاه انگلستان هنری هشتم برای اینکه می‌خواست وارث پسری داشته باشد تصمیم گرفت همسر اولش را که دختری برای او زاییده بود طلاق دهد، ولی واتیکان مخالف طلاق بود. هنری هشتم برای اینکه بتواند حکم طلاق را جاری کند کلیسای انگلستان را از واتیکان جدا کرد و گفت بالاترین مقام مذهبی در انگلستان پادشاه است و آن را به هر که بخواهد تفویض می‌کند و لازم نیست که واتیکان مقام‌های مذهبی کلیسای انگلستان را تعیین کند. و سپس پادشاه دستور داد که هر کس این موضوع را نپذیرد خائن محسوب شده و اعدام گردد. در این میان کسانی مثل سر توماس مور که حاضر نبودند از عقاید کاتولیکی خود دست بردارند شروع به مخالفت کردند. شاه نیز دستور داد که گردن آنها را قطع کنند. بعد از آن هنری هشتم از کلیسایی که خودش رؤسا و عوامل آن را نصب کرده بود اجازه یافت همسر اولش را که یک اسپانیایی بود رها کند و زن دیگری بگیرد، اما همسر دوم او هم نتوانست فرزند پسری برایش بیاورد. بنابراین برای تکرار نشدن
مشکلاتی که در رابطه با همسر اول و طلاق او داشت و همچنین نکوهیده بودن طلاق در دین مسیحیت، هنری هشتم مجبور شد به زن دوم خود، آن بولین، اتهامی زنای با محارم بزند و دستور قطع گردن او و برادرش را بدهد. نهایتاً هنری هشتم توانست در ازدواج‌های بعدی پسردار شود. قوانینی که هنری هشتم وضع کرد، شروع پروتستانیسم و توقف حکومت مطلقه پاپ بر کلیسای مسیحی شناخته شد. اگرچه از نزدیک به 100 سال قبل از آن این تفکر در اروپا به وجود آمده بود. گسترش پروتستانیسم به این دلیل بود که در آن زمان روحانیت کاتولیک آنقدر مادیگرا شده بود که همه مردم مجبور بودند حداقل 10% از درآمد سالیانه‌شان را به دلایل مختلف به کلیسا بپردازند و این به غیر از مالیاتی بود که به دولت پرداخت می‌کردند. اشتیاق کلیسای کاتولیک برای ثروت کار را به جایی رساند که شروع به فروختن توبه‌نامه کرد و گفتند هر کس با هر جرمی می‌تواند با خرید توبه‌نامه به بهشت برود. در این میان کسانی هم به نام گناهخور پیدا شدند که در واقع افراد فقیری بودند که حاضر می‌شدند گناه یک مرده ثروتمند را به گردن گیرند و در ازایش مبلغ ناچیزی دریافت کنند. البته همانطور که می‌دانی در اسلام هم چیزی شبیه این وجود دارد و با مردن یک مسلمان ثروتمند شخص دیگری می‌تواند با قبول مسئولیت به جا آوردن نماز و روزه او مبلغی را دریافت کند. اما در این میان یک کشیش آلمانی به نام مارتین لوتر با فروش توبه‌نامه مخالفت کرد و جنبش پروتستانیسم را به راه انداخت. اما آنچه موجب گسترش نظریات او شد این بود که در آن زمان تقریباً تمام پاپ‌ها ایتالیایی بودند و دوک‌ها، لردنشین‌ها و پادشاهی‌های ژرمن‌تبار شمال شرقی و شرق اروپای آلمانی که مخالف برتری ایتالیایی‌ها در جنوب و فرانسویان در غرب اروپا بودند، شروع به پیروی از مکتب لوتر کرده و پیرو مکتب پروتستانیسم شدند. اما در برابر لوتر، واتیکان و قدرت امپراتوری روم مقدس قرار داشت که تقریباً بر تمام اروپای غربی و شمال ایتالیا حکم فرمایی می‌کرد و به همین خاطر بود که جنگ بین پروتستان‌ها و کاتولیک‌ها شروع شد. در قرن 16 و 17 میلادی دو جنگ بزرگ روی داد که هر کدام چندین سال طول کشید و تعداد زیادی از مردم اروپا یا به طور مستقیم در جنگ کشته شدند و یا به خاطر قحطی‌های ناشی از جنگ جانشان را از دست دادند. نقطه اوج جنگ‌های مذهبی کشتار معروف روز سن بارتلمی در سال 1572 بود که در فرانسه روی داد و در آن 18,000 پروتستان کشته شدند. بعد از نزدیک به 70 سال جنگ در اروپا و صدمات زیاد به مردم و دولت‌ها، اگرچه جنگ مذهبی فروکش کرد، ولی جنگ عقیدتی همچنان ادامه داشت و حتی جنگ داخلی آمریکا هم ریشه در اختلافات پروتستان‌ها و کاتولیک‌ها داشت، چرا که بیشتر شمالی‌ها پروتستان و بیشتر جنوبی‌ها کاتولیک بودند. گفتم منظورت این است که در آن زمان پاپ خودش حکم فرمایی می‌کرد؟ جاماس، پاپ خودش یک کشور داشت که مستقیما بر آن حکومت می‌کرد، ولی تقریباً در تمام دوران 1000 ساله‌ای که امپراتوری روم مقدس بر غرب و جنوب اروپا حکم فرمایی می‌کرد، پادشاهان باید رضایت پاپ را جلب می‌نمودند و از او حکم پادشاهی می‌گرفتند. این جلب رضایت پاپ محدود به امپراتوری روم مقدس نبود، بلکه کشورهای دورتر مانند اسپانیا و انگلستان نیز باید تاییدیه پاپ را می‌داشتند، دقیقاً مانند پادشاهان کشورهای اسلامی که باید از خلیفه حکم می‌گرفتند. گفتم ممکن است بیشتر توضیح دهی؟ جاماس: بله، از سمرقند و بخارا در شرق امپراتوری اسلامی تا شمال آفریقا و مراکش در منتهای غربی امپراتوری اسلامی همه میبایست حکم پادشاهی خود را از خلیفه میگرفتند و سالیانه مبالغی به عنوان باج به خلیفه میپرداختند. در این میان وقتی که یعقوب لیث صفار قیام کرد تا ایران را از زیر یوغ اعراب خارج کند، چون حکم پادشاهی از خلیفه را نداشت، مورد حمایت عوام قرار نگرفت و کارش ناموفق ماند. گفتم چطور؟ جاماس: کلاً در 100 سال اولی که اسلام به ایران آمده بود، هرچه حاکمان محلی تلاش کردند با استفاده از نام ساسانیان علیه سلطه اعراب بجنگند، شکست خوردند، چون مردم دین اسلام را پذیرفته بودند و اعراب را به عنوان کسانی می‌دیدند که به پیامبر اسلام نزدیک هستند، چرا که پیامبر اسلام به آنان گفته بود که باید از اولوالامر یعنی حاکمان پیروی کنند وگرنه به دوزخ خواهند رفت. گفتم راستی مشکل ساسانیان چه بود که مردم از آنان روی گردانیدند و به سمت اسلام رفتند؟
جاماسب: دو مشکل اساسی داشتند. یکی این که ساسانیان به دلیل جنگ‌های مکرر با رومیان ضعیف شده بودند و توان مقاومت در برابر لشکر متحد و با ایمان عرب را که به عشق شهادت و رفتن به بهشت می‌جنگیدند نداشتند. دیگر اینکه اختلافات داخلی به حدی در حکومت ساسانی زیاد شد که 13 پادشاه در طی 5 سال یکدیگر را کشتند و بر تخت سلطنت نشستند و در نهایت کار به جایی رسید که پسر بچه‌ای پادشاه ایران شد. نکته جالب این بود که در میان این حاکمان 2 پادشاه زن نیز وجود داشت و انتخاب پادشاه زن از طرف ایرانیان در ذهن اعراب نشانه ضعف حکومت ایران به حساب می آمد، چرا که در نظر آنان زن مرتبه‌ای بسیار حقیر داشت. به علاوه در زمان ساسانیان مردم به 5 طبقه تقسیم می شدند و هیچ طبقه‌ای حق رفتن به طبقه دیگر را نداشت و عملاً راه پیشرفت مردم بسته بود. ولی در آموزه‌های اسلام چیزی به نام طبقات اجتماعی وجود نداشت، بلکه آیه قرآن چنین می گفت: با ارزش‌ترین شما کسی است که تقوا و ایمان بیشتری داشته باشد. گفتم فکر نمی‌کنم طبقاتی بودن جامعه محدود به دین زرتشتی باشد. جاماسب: بله درست میگویی، این طبقاتی بودن در بسیاری از ادیان و اجتماعات بوده و هست و اگرچه دولت‌ها آن را غیرقانونی اعلام کرده اند، هنوز در جامعه اعمال می‌شود. مثلا در هند مردم حق ازدواج با غیر از طبقه خود را ندارند و طبقات فرودست‌تر مورد تحقیر و بی‌احترامی طبقات بالاتر قرار می‌گیرند. در نقاط دیگر دنیا هم این مسئله کم و بیش وجود دارد. اگرچه کشورهای پیشرفته توانسته‌اند از شدت آن بکاهند، ولی هنوز هم می‌توانیم ردپای آن را ببینیم. مثلا مجلس لردها در انگلستان که کرسی مجلس به طور وراثتی از پدر به پسر می‌رسید. در روسیه هم تا انقلاب اکتبر 1917 با مردم کشاورز مثل برده برخورد می‌شد و تا زمانی که ارباب‌ها اجازه نمی‌دادند، کشاورزان که به آنها صرف می‌گفتند حق جابجایی از زمینی که روی آن کار می‌کردند را نداشتند و حتی برای ازدواج با فرد مورد علاقه خود باید رضایت ارباب را جلب می‌کردند. و اگر کتاب مردگان زرخرید که نگاهی طنزآلود به این موضوع کرده است را بخوانی، متوجه وخامت اوضاع می‌شوی. البته در اروپا انقلاب فرانسه و صنعتی شدن باعث شد که جامعه طبقاتی کم کم از بین برود، بدین صورت که با صنعتی شدن بسیاری از افراد طبقه پایین اجتماع شانس ثروتمند شدن را پیدا کردند و بعد از آن به وسیله روابط سببی و ازدواج خودشان را به طبقات بالاتر رساندند و بدین صورت کم کم آن اصالتی که در ذهن طبقات بالاتر بود و خود را برتر از دیگران می‌دانستند از بین رفت و خطوط فیمابین به مرور کمرنگتر شد. و اما در کشورهای اسلامی غیر مسلمانان هیچ حقوق اجتماعی نداشتند و همچنین مسلمانان غیر عرب هم علیرغم وعده‌های اسلام حقوق اجتماعی پایینتری نسبت به مسلمانان عرب داشتند. گفتم چطور؟ جاماسب: به مسلمانان غیر عرب موالی می‌گفتند و برای اینکه غیر عرب ها نتوانند از لحاظ اجتماعی پیشرفت کنند، قانونی گذاشته بودند که نماز باید با لهجه اصیل عربی خوانده شود و تا وقتی که یک عرب در جمع حضور داشته باشد، فرد غیر عرب حق ندارد پیش نماز شود و یا حتی در صف اول نماز بایستد. نکته دیگر این که مسلمانان غیر عرب می توانستند دخترانشان را به مردان عرب به زنی بدهند، ولی نمی توانستند از دختران عرب زن اختیار کنند. در جنگ‌ها هم همیشه اعراب سواره بودند و غیر عرب‌ها پیاده. از مسلمانان غیر عرب به عنوان صف شکن استفاده می‌شد و بیشترین کشته را آنها می‌دادند. همین قوانین سخت نسبت به غیر مسلمانان و مسلمانان غیر عرب سبب شد که آزاد اندیشان ایرانی که نتوانسته بودند با برگشت به دین اجدادی یعنی زرتشتی حمایت مردم را جلب کنند، به فکر استفاده از خود دین اسلام بیفتند تا بتوانند ایران را از حکومت خلفای عرب بیرون بکشند. بنابراین جنبش شعوبیه را به راه انداختند، بدین صورت که آیاتی را از خود قرآن گرفتند و گفتند اعراب کسانی هستند که بیشترین کفر و نفاق را می‌ورزند. همچنین با استفاده از آیه قرآن که میگفت ما مردم را از شعب و قبایل مختلف خلق کردیم و کسی نزد خدا با ارزش‌تر است که با تقواتر باشد، مردم را قانع کردند که قومیت عرب دلیل برتری نیست و بعد با کمک مردم اعتراضاتی به راه انداختند، اما به وسیله خلفای اموی سرکوب شدند تا اینکه افرادی مثل ابو مسلم خراسانی و ابو سلمه توانستند با داعیه به حکومت رساندن خاندان پیامبر جنبشی به راه بیاندازند و از نوادگان عباس عموی پیامبر خواستند که رهبری معنوی جنبش را به عهده بگیرد تا مردم آنها را حمایت کنند. این چنین بود که در سال 132 هجری قمری توانستند حکومت امویان را سرنگون و خلافت عباسی را جایگزین آنان سازند.
خلفای عباسی با غیر عرب‌ها، شیعیان و حتی غیر مسلمانان مدارا می‌کردند و هارون الرشید خلیفه‌ای بود که با کشورهای دیگر مثل چین، هند و کشورهای اروپایی داد و ستد می‌کرد و حتی مأمون فرزند هارون امام رضا را برای تصدی پست ولایت عهدی به مشهد فراخواند. و البته بلافاصله بعد از آن بستگان او که از خاندان بنی هاشم بودند به طمع گرفتن پست و مقام به سمت ایران روانه شدند. وقتی که 2 سال بعد از شروع ولایت عهدی امام رضا او را مسموم کردند و خاندان او را تحت تعقیب قرار دادند، این افراد به مناطق دوردست ایران گریختند، اما به خاطر نسبتشان با پیامبر مورد احترام قشر فرودست و ناامید جامعه قرار گرفتند و بعد به واسطه تعلیمات خود تعداد زیادی از مردم را شیعه کردند. ولی هنوز شیعیان نسبت به بقیه مسلمانان در اقلیت بودند. اکثر مسلمانان شیعیان را رافضی می شناختند و به طریق آنها را مسلمانانی می دانستند که به کفر نزدیک شده اند و آنان را مورد تحقیر و ستم قرار می دادند و این ادامه داشت تا زمانی که مغولان به ایران هجوم آوردند. در واقع مغولان حکم فرمایانی سکولار بودند و فقط فرمانبرداری مردم و پرداخت مالیات برایشان مهم بود. در نتیجه در دوران مغول‌ها شیعیان توانستند رشد کنند، اما هنوز بیش از 10 تا 15% جمعیت ایران را تشکیل نمی‌دادند. بنابراین شیعیان تا قبل از صفویه تاریخچه‌ای مانند یهودیان داشتند و همیشه مورد ظلم و ستم قرار می‌گرفتند. گفتم ولی مغول‌ها جنایات زیادی در ایران انجام دادند. جاماس: هر چرا که تاریخ میگوید باور نکن، چرا که در آن غلو وجود دارد. مثلا اینکه گفته می شود در نیشابور 1 میلیون نفر توسط مغول‌ها کشته شدند. غلط است، چرا که امروز ثابت شده نیشابور در آن زمان نمی توانسته جمعیتی بیش از 150,000 نفر داشته باشد. به علاوه مغول‌ها تمام صنعتگران، روحانیون و زنها و بچه‌ها را زنده نگاه می داشتند. و در واقع آنها کسانی را می‌کشتند که در شهر کاری برای انجام دادن نداشتند و قطعاً معلوم بود که آنها سربازان مزدور هستند. به علاوه در آن زمان بیش از 90% مردم در روستاها زندگی می‌کردند که رعیت حساب می‌شدند و مشکلی با مغولان نداشتند. حالا اگر مغولان می‌خواستند مثلا از جمعیت 150,000 نفری نیشابور 100,000 نفر را بکشند، آن وقت مالیات را از چه کسی می‌گرفتند؟ شهر بدون سکنه به چه کارشان می آمد؟ حداکثر تعداد کسانی که مغولان ممکن است در شهری به اندازه نیشابور کشته باشند 5 تا 10,000 نفر است. گفتم داستان حمله مغول به ایران واقعا تأسف انگیز است و به نظرم اگر سلطان محمد خوارزمشاه زودتر حکومت را به جلال الدین داده بود، شاید مغولان نمی توانستند به ایران صدمه بزنند. جاماس: در مورد حمله مغول بهتر است بدانی که علت آن کشتاری بود که قایرخان برادر زن سلطان محمد خوارزمشاه از تجار مغول کرد و اموال آنان را به یغما برد. قایرخان 500 بازرگان مغول را کشت و تمام اموالشان را مصادره کرد. اما با وجود این گستاخی چنگیز 3 نفر را فرستاد تا موضوع را بهتر بررسی کنند. 2 نفر از آنان نیز به وسیله نیروهای قایرخان کشته شدند و یکی زنده ماند تا خبر را به چنگیز برساند و بعد از آن بود که چنگیز تصمیم گرفت به ایران حمله کند. در واقع چنگیز تصور نمی‌کرد که بتواند با امپراتوری خوارزمشاه بجنگد، ولی وقتی که رگ غیرتش جنبید و خونش به جوش آمد تصمیم به این کار گرفت. اما باید اضافه کنم که خلفای عباسی هم در تحریک چنگیز برای جنگ با خوارزمشاهیان بی‌تقصیر نبودند، چرا که از قبل نمایندگانی نزد چنگیز فرستاده بودند و او را تحریک به این کار می‌کردند. اما در مورد جلال الدین باید بگویم که به این خاطر سلطان محمد خوارزمشاه حکومت را به او نداد، چون مادرش یک کنیز بود و ترکان خاتون همسر محمد خوارزمشاه اصیلزاده بود و با این کار مخالفت میکرد. اما در نهایت سلطان محمد مجبور شد حکومت را به او واگذارد، چون انتخاب دیگری نداشت. به علاوه همین جلال الدین خوارزمشاه با وجود شجاع بودنش در جنگ با مغولان مجبور شد با اسبش از طریق رود به هند فرار کند و در آنجا شروع به قتل عام هندیان کرد و اموال آنان را به تاراج برد و بعد از هند به ایران آمد و به ارمنستان رفت و مردم آنجا را به خاطر مذهبشان مورد قتل عام قرار داد. پس همانطور که می‌بینی بهتر از مغولان نبوده است. گفتم بعد از مغولان اوضاع چگونه بود؟ بعد از فروپاشی حکومت مغولان و تیموریان که آنها هم از نسل مغول‌ها بودند، ایران ملوک الطوایفی شد و هر حکمرانی بر قسمتی از آن فرمانروایی می‌کرد. در این میان شاه اسماعیل صفوی توانست با علم کردن مذهب تشیع نیروهای وفادار زیادی برای خود بیابد و به کمک آنان تبریز را تصرف کند و در آنجا به زور شمشیر و قتل 20,000 نفر مسلمانان سنی را مجبور کرد که شیعه شوند.
بعد از مدتی شاه اسماعیل اقدام به تصرف شهرهای دیگر نمود و بعد از تصرف هر شهری هیئت‌هایی به نام هیئت تبلایی و تبرایی به راه می‌افتاد و کارشان این بود که هر کس حاضر نمی‌شد به ابوبکر، عمر و عثمان 3 خلیفه اول مسلمانان غیر شیعه ناسزا بگوید را می‌کشتند. بنابراین مردم از ترس جان و مال خود شیعه شدند. شاه اسماعیل صفوی که خودش را نماینده خدا و شکست ناپذیر می‌دانست، می‌خواست خطه ایران را از سنی‌ها پاک کند و با کشتار آنان خشم امپراتوری عثمانی را برانگیخت و موجب جنگ شد. ولی با شکستی که در جنگ چالدوران از عثمانی‌ها خورد، افسانه شکست ناپذیری خود را به فراموشی سپرد و دائم الخمر شد و در 35 سالگی به خاطر شرب خمر جان داد. گفتم چرا همیشه شیعیان نسبت به سنی‌ها بدبین بودند؟ جاماس: البته سنی‌ها نیز نسبت به شیعه‌ها چنین بودند. چون شیعیان علی را تا جایگاه خدایی بالا برده و او را بالاتر از پیامبر می‌دانند و اعتقاد دارند که همه امامان تمام توانایی‌های خداوند به جز خلقت را دارند، بنابراین شیعیان از دید بقیه مسلمانان مشرک حساب می‌شوند، چرا که شیعیان اعتقاد دارند خداوند خلقت را انجام داده و بعد کنترل دنیا را به دست امامان سپرده است. گفتم اگر بعضی از فرقه‌های شیعه در مورد علی زیاده روی می‌کنند به خاطر این است که او شخص فوق‌العاده‌ای بوده. جاماس: چرا او را فوق‌العاده می‌دانی؟ مگر نه این است که اغلب تاریخ نویسان بی‌طرف او را قتال العرب می‌نامند؟ چرا که علی در 4.5 سال حکومتش بسیاری از یاران پیامبر و مؤمن‌ترین مسلمانان را به قتل رساند. علی حتی عایشه زن پیامبر را اسیر کرد و حتی تحت الحفظ به مدینه فرستاد. اما مهمتر از همه اینها این است که علی حتی انسان‌های بی‌سلاح را هم قتل عام می‌کرد. گفتم چطور؟ جاماس: بعد از قبول حکمیت توسط علی که 8 ماه بعد از جنگ صفین اتفاق افتاد، عده‌ای با این حکم مخالفت کردند و تجمعی مسالمت‌آمیز و بدون اسلحه تشکیل دادند. علی نام آنها را خوارج گذاشت و این مخالفان سیاسی را که فقط برای حرف زدن و ابراز عقیده جمع شده بودند قتل عام کرد. گفتم تاریخ میگوید که آنها 1 نفر را کشته بودند. جاماس: آن 1 نفر را هم تاریخ نویسان برای توجیه کار علی درست کرده اند و برای تراژیک‌تر شدن آن گفته‌اند که خوارج زن بارداری را شکم دریده‌اند و فرزند پسری را که در شکم داشته کشته‌اند. دکتر جان، می‌دانی که برای تراژیک‌تر شدن داستان چه چیزهایی باید به آن اضافه کرد؟ کشتن زن باردار و قتل فرزند پسری که در شکمش بوده نکته‌ای تراژیک‌تر است، چرا که در آن زمان برای اعراب ارزش پسر از 100 دختر بیشتر بوده. گفتم پس جریان چه بوده؟ جاماس: اجازه بده مثالی برایت بزنم. حدود 100 سال قبل در یکی از جنگ‌های بین بریتانیایی‌ها و زولوها در آفریقای جنوبی تعداد 170 بریتانیایی مسلح به تفنگ، مسلسل و توپ در مقابل 6000 زولوی مسلح به نیزه قرار گرفتند. همه بریتانیایی‌ها کشته شدند و 4000 نفر از زولوها هم به قتل رسیدند. حال حساب کن اگر خوارجی که برای مذاکره آمده بودند مسلح بودند، با توجه به اینکه در آن زمان تفنگ و مسلسل وجود نداشته و همه سلاح‌های مساوی داشتند، برای کشته شدن 4000 نفر از خوارج که با ایمان می‌جنگیدند، حداقل باید 4000 نفر از سپاه علی هم کشته می‌شدند. در صورتی که از سپاه علی فقط 4 نفر کشته شدند. بنابراین خوارج مسلح نبودند و این 4 نفر به وسیله خوارج کشته نشدند. در واقع خوارج حتی از خودشان دفاع هم نکردند، چرا که اگر هر کدام 1 سنگ پرت می‌کردند باید تعداد بسیار بیشتری از سپاه علی کشته می‌شد. گفتم آیا قبول داری که خلافت بعد از پیامبر حق علی بوده؟ جاماس: نه، به هیچ وجه. گفتم چطور؟ جاماس: محمد خودش نمی‌خواست فردی را به عنوان جانشین تعیین نماید، وگرنه می‌توانست در 2 ماه آخر بیماریش بزرگان اسلام را جمع کند و از آنها امضا بگیرد. حتی ساده‌لوح‌ترین پادشاهان تاریخ هم برای خود جانشین در نظر می‌گرفتند. مثلا ناصرالدین شاه قاجار پسرش را در 5 سالگی به عنوان ولیعهد معرفی کرد. چطور محمد با آن همه درایت نتوانست جانشین خود را مشخص کند و رضایت عامه را جلب نماید؟ گفتم پس جریان غدیر خم چه می‌شود؟ جاماس: جریان غدیر خم در رابطه با موضوع دیگری است. بعد از حمله علی به نقطه‌ای در یمن، علی یکی از زنان اسیر را به چادر خود برده و با او همبستر می‌شود، اما اجازه نمی‌دهد که دیگران از غنیمت‌ها و برده‌ها نصیبی ببرند. آن افراد در غدیر خم به محمد می‌رسند و از علی شکایت می‌کنند. محمد به خاطر اینکه نمی‌خواسته یار با وفایش در میان مردم تحقیر شود، با صدای بلند به همه می‌گوید که هر کس من را دوست دارد، علی را هم دوست داشته باشد.
در واقع اگر آنطور که شیعیان میگویند محمد میخواست جانشین خود را معرفی کند، باید این کار را در مکه انجام میداد که تمام مسلمین از نقاط مختلف کشور آنجا جمع بودند، نه موقع برگشت به مدینه و فقط برای عده‌ای خاص. گفتم پس آیاتی که در این رابطه گفته می شود به چه چیزی اشاره می کند؟ جاماس: روشی که شیعیان از این آیه استفاده می کنند دقیقاً مانند آن است که از صحبت‌های مختلف یک فرد یک فایل صوتی با مونتاژ درست کنی و چیزی خلاف واقعیت را نشان دهی. در چند آیه قبل از این آیه محمد چندین دستور در رابطه با خوراکی‌ها و حرام بودن گوشت مردار و خوک می‌دهد و بعد از آن می‌گوید اگر مجبور شدید اشکالی ندارد که این گوشت‌ها را بخورید. البته در جای دیگر هم محمد می‌گوید که خوردن گوشت انسان در صورت گرسنگی شدید و نبود غذا اشکالی ندارد و در نهایت می‌گوید امروز روزی است که دین شما را کامل کرده‌ام. در واقع اگر محمد می‌خواست جانشینی برای خود مشخص کند، در تمام 23 سال زندگیش به عنوان پیامبر این کار را انجام می‌داد. اما در مورد علی باید بگویم که معاویه او را خوب می‌شناخت که یک دنده و شرور است و به او گفت اگر بدانم تو از من بهتری کنار می‌روم و حکومت را به تو می‌سپارم. علی در طی 4.5 سال حکومتش 3 جنگ بزرگ به راه انداخت و نزدیک به 100,000 مسلمان را به کشتن داد. ولی ابوبکر هرگز در زندگی کسی را نیازرد و یار غار محمد بود و او را در نمدی پیچید و بر شانه گرفت و از مکه خارج کرد و نیز تمام اموالش را صرف گسترش اسلام نمود و تقریباً با محمد همسن بود. حال اگر شرایط علی با ابوبکر را مقایسه کنیم می‌بینیم که علی حدود 30 سال از او کوچکتر بوده و اخلاق تند و غیر عقلایی داشته. حتی امروزه در اغلب نقاط دنیا من جمله عربستان فرد عاقل و مسن رهبر مردم می‌گردد. گفتم در مورد جنگ‌ها باور نمی‌کنم که علی خودش آنها را به راه انداخته باشد. حتما او را مجبور به این کار کردند. جاماس: جنگ‌ها برای این بود که علی فردی لجباز و خودرأی بود. گفتم چطور؟ جاماس: در شورایی که بعد از مرگ عمر تشکیل شد، حاضرین به علی رأی ندادند زیرا که او را متکبر و خودخواه می‌دانستند و تصمیم گرفتند به جای او عثمان را به خلافت برسانند. به علاوه در مستبد بودن علی باید بگویم که جنگ‌های او به اعراب محدود نمی‌شد، چرا که در زمان او وقتی که در ناحیه‌ای از استخر فارس عده‌ای از ایرانیان شورش کردند، علی خونخوارترین فرمانده‌اش زیاد بن ابیه را به آنجا فرستاد تا مردم را قلع و قمع کند. و گفته می شود که زیاد بن ابیه 40,000 مرد را گردن زد و زنان و فرزندانش را به بردگی گرفت و البته می دانی که فرزند همین زیاد یعنی عبیدالله ابن زیاد حسین ابن علی را در کربلا کشت. خود علی حتی به فرزندان حاتم طایی خیر معروف رحم نکرد و در زمان محمد به خاطر پول دختر حاتم طایی را دست بسته از عراق تا مکه به دنبال شتر کشید. گفتم ولی علی مظلومانه شهید شد. این جملهش از خاطرم نمی رود که گفت فست و رب الکعبه، به خدای کعبه که رستگار شدم. جاماس: بله او واقعا رستگار شد، چرا که اگر زنده مانده بود تا چند ماه بعد به دست معاویه می افتاد و تحقیر می شد، چون مردم وقتی که خشونت علی را با خوارج که افرادی بی‌دفاع و بی‌سلاح بودند دیدند دست از حمایت او کشیدند و معاویه توانست شهرها را یکی پس از دیگری به تسخیر خود درآورد. چیزی نمانده بود که علی به دست او بیفتد و تحقیر و تمسخر شود. پس کشته شدن علی در آن زمان به سودش بوده و مانع اسارت تحقیرش شده. گفتم یعنی کشته شدن به سودش بود؟ گفت ببین عرب‌ها غیرتمند بودند و حتی وقتی که برای اولین بار در اسلام مسلمانان آب را در جنگ بدر بر دشمن بستند و آن را در حوضچه‌هایی برای خودشان جمع کردند و چاه‌های بدر را پر نمودند، یکی از قهرمانان قریش به نام اسود قسم خورد که یا از حوضچه‌های آب مسلمانان بخورد و یا جسد خونین خود را در آن بیاندازد تا مسلمانان نتوانند از آب آن بخورند. و او آنچنان شجاعانه جنگید و چندین نفر را کشت تا خود را به حوضچه رساند و بدن زخم خورده خویش را در آن انداخت. بنابراین غیرت و شجاعت و مرگ به خاطر عقیده از قبل از اسلام در اعراب وجود داشته است.
گفتم آیا قبول نداری که امام علی دشمنان زیادی داشت؟ جاماس: بله قبول دارم. علی دشمنان زیادی داشت. در حقیقت هیچ کس از او دل خوشی نداشت، زیرا خانواده ای نبود که یکی از اعضایش توسط علی کشته نشده باشد. گفته می شود که علی با دستان خودش حداقل 1400 نفر را کشته. گفتم به هر حال می توان قبول کرد که پیامبر دوست داشت علی جانشین او گردد. جاماس: نه به هیچ وجه. گفتم چطور؟ جاماس: چون مهمترین اتفاق در آن زمان اقامه نماز جماعت بوده و در 60 روز بیماری محمد اغلب ابوبکر به عنوان پیش نماز می ایستاده. در این 60 روز محمد فقط یک بار عبای ابوبکر را گرفته و اعلام می کند که خودش می خواهد پیش نماز بایستد. اما شیعیان این یک مورد را بزرگ کردند و میگویند محمد مخالف پیشنمازی ابوبکر بوده است. جاماس ادامه داد: علاوه بر محبوبیت ابوبکر نزد مردم، یکی از علل به خلافت رسیدن او زیرکی عمر بود، چرا که وقتی عمر ملاحظه کرد که برای جانشینی محمد بین مهاجرین و انصار اختلاف افتاده، بلافاصله با ابوبکر بیعت کرد و بقیه را ترغیب نمود که با او بیعت کنند. درست مثل زمانی که هاشمی رفسنجانی در مجلس خبرگان اعلام کرد که خمینی جانشینی خامنه‌ای را میپسندیده و او را رهبر بعدی اعلام کرد و به اختلافات در مجلس خبرگان پایان داد. البته عمر هم از این موضوع سود می‌برده، چون می‌دانسته که ابوبکر فردی ساده است و می‌توان به راحتی ذهن او را دستکاری کرد و در مدت 2 سالی که ابوبکر خلیفه بود تمام کارها با مشاوره عمر انجام می‌شد و در انتها هم ابوبکر عمر را به عنوان جانشین خود معرفی کرد. گفتم مگر این حدیث پیامبر که میگوید هر کس فاطمه را بیازارد مرا آزرده به ابوبکر اشاره نمی‌کند؟ جاماس: نه به هیچ وجه، چون در آن زمان که بین ابوبکر و فاطمه مشکلی نبوده. در واقع منظور محمد از این صحبت علی است. گفتم چطور؟ جاماس: چون علی میخواست همسران متعدد داشته باشد، اما فاطمه اجازه این کار را به او نمیداد. برای همین مرتب با هم بحثشان میشد و علی با ناراحتی از منزل بیرون میرفت و خاک بر سر میمالید. به همین دلیل است که به او لقب ابو تراب داده‌اند، یعنی پدر خاک. وقتی که محمد ناراحتی فاطمه را می‌بیند و از بحث‌های مکرر او و علی مطلع می‌شود، می‌گوید هر کس فاطمه را بیازارد مرا آزرده و بدین طریق به طور غیر مستقیم به علی می‌گوید که فکر زن گرفتن را از سر بیرون کند. علی هم که تحت امر محمد بود تا زمانی که فاطمه در قید حیات بود ازدواج رسمی دیگری نکرد، ولی گاهی با کنیزان هم بستر می‌شد. البته این کار علی در میان فرزندانش نیز رسم شد و اکثریت امامان شیعه به افرادی خوشگذران تبدیل شدند و از کارهای اداری و حکومت اجتناب می‌کردند. دلیلش هم این است که اگر می‌خواستند حکومت کنند، بالاخره در 250 سالی که 12 امام شیعه در قید حیات بودند، می‌توانستند برای به دست آوردن حکومت تلاش کنند. اما از میان امامان شیعه هیچ کس به جز حسین برای به چنگ آوردن حکومت تلاشی نکرد، در حالی که تقریباً تمام طوایف دیگر عرب، حتی اعراب بدوی، توانستند به حکومت دست یابند. مثلا قسمت‌هایی از کشور مراکش توسط بادیه نشین‌ها به پادشاهی تبدیل شد. در واقع امامان شیعه اهل تفریح بودند. به طور مثال وقتی امام حسن می‌خواست با معاویه سازش کند، شرط کرد که 6 میلیون درهم نقره خزانه کوفه را صاحب شود و مالیات سالانه دارابگرد را که معادل 100,000 سکه طلا به او تحویل دهند. معاویه هم شرط او را قبول کرد، چنان که تاریخ میگوید امام حسن هم با این پول بین 64 تا 304 زن گرفت. او مردی خوشگذران با هیکلی چاق و صورتی سرخ بود و مرتب به دنبال ازدواج با زنهای جدیدی میگشت. کار به جایی رسید که امام موسی کاظم برای اینکه توقعات زن قانونی برایش محدودیت ایجاد نکند، هرگز ازدواج نکرد و کارش این بود که به سرای برده فروشان رفته کنیزی می‌خرید و با او هم بستر می‌شد و از این بردگان 38 فرزند به دنیا آورد. در واقع 7 نفر از 12 امام شیعه مادرشان همین برده‌ها بودند. قطعاً چون امامان شیعه توانایی مالی خوبی داشتند، خوش‌سیماترین زنان را از بازار برده فروشان می‌خریدند و از آنان فرزند می‌آوردند. جاماس رو به من پرسید: در ضمن میدانی که اختلافات فاطمه و ابوبکر بر سر چه بوده؟ گفتم: بله، بر سر قلعه فدک.
جاماس: بله درست است. پس از فوت محمد، فاطمه به ابوبکر میگوید که پدرم این قلعه را به من داده. ابوبکر برای اثبات موضوع 2 شاهد میخواهد. فاطمه شوهر و کنیزش را معرفی میکند. ابوبکر به فاطمه ارفاق کرد و شهادت شوهر و کنیزش را قبول کرد، اما طبق شرع اسلام میبایست شهادت 2 مرد یا 4 زن واقع میشد تا ابوبکر بتواند مالکیت فدک را به فاطمه بدهد، ولی فاطمه شاهد دیگری نداشت. گفتم: پس اگر همه مردم طرفدار ابوبکر بودند، شیعه از کجا به وجود آمده؟ جاماس: کمتر از تعداد انگشتان دست از یاران محمد با خلافت ابوبکر مخالفت کردند. در واقع افرادی مثل مقداد و ابوذر علی را شایسته تر می‌دانستند، ولی اکثریت مسلمانان ابوبکر را می‌پسندیدند و البته مقداد فرد خیال پرداز بود و می‌توان شخصیت او را از حدیث‌هایی که نقل کرده و معجزاتی که به علی نسبت داده فهمید. ابوذر هم که دیوانه بود و در کوچه و خیابان راه می‌رفت و فریاد می‌کشید، به حدی که مجبور شدند او را به جای دوردست تبعید کنند. البته اختلاف بین شیعه و سنی اوایل زیاد نبوده. مثلا می‌بینیم علی پسرانی به نام ابوبکر و عمر و عثمان داشته که از این 3 ابوبکر و عثمان در کربلا با حسین شهید می‌شوند، اما بعداً به مرور شیعیان تبدیل به اپوزیسیون برای حکومت مرکزی شدند و هر کس که می‌خواست با حکومت مخالفت کند به سراغ آنها می‌رفت. گفتم: فکر می‌کنم موقعیتی پیش نیامده تا امامان شیعه حکومت را به دست گیرند. جاماس: موقعیت پیش آمد، ولی امامان شیعه درایت نداشتند. گفتم: چطور؟ جاماس: به نظر تو چرا امام حسین وقتی که خلأ قدرت در کوفه به وجود آمد و مردم نیاز به رهبری داشتند، به جای اینکه با چندین اسب سوار چالاک و شمشیرزن به سمت کوفه برود، با زن و بچه به راه افتاد و با این کار سفرش را طولانی کرد و دیر به کوفه رسید، در حالی که در همان زمان عبیدالله ابن زیاد با تعداد اندکی نیرو خودش را به کوفه رساند و حکومت را در دست گرفت و با خزانه کوفه برای خودش نیرو اجیر کرد. اگر تاریخ را خوانده باشی متوجه میشوی که آقا محمد خان قاجار که همه او را مورد تمسخر قرار میدادند از حسین درایت بیشتری داشته، چون وقتی دید که کریم خان زند در حال فوت است، قبل از بسته شدن دروازه‌های شهر از شیراز خارج شد و در طی 8 روز با استفاده از چند اسب خودش را به تهران رساند و از آنجا به گرگان رفت تا حکومت تشکیل دهد. اما امام حسین چون می‌خواست همبستری با زنانش را از دست ندهد، برای تصاحب حکومت تلاشی نکرد و در این مسافرت زنها و بچه‌هایش را نیز همراه خود برد. مورد دیگر این که وقتی ابو مسلم و ابو سلمه می‌خواستند علیه امویان قیام کنند، اول به سراغ امام صادق رفتند، اما او گفت: من فقط در صورتی حکومت را می‌پذیرم که شما کاملا مطیع من باشید و درخواست ایرانیان برای خودمختاری را قبول نکرد. و ایرانیان که نمیخواستند از زیر یوغ یک حاکم بیرون آمده و زیر یوغ حاکم بعدی بروند، با عباسیان به مذاکره پرداختند و وقتی که قول خودمختاری را گرفتند، زیر پرچم آنان شمشیر زدند و حکومت بنی امیه را منقرض نمودند. در حقیقت امام صادق میخواست که حکومتی مثل حکومت ولایت فقیه ایران تشکیل دهد و مردم فقط فرمانبردار او باشند. گفتم: شاید امام حسین با تأخیر به کربلا رسیده باشد، ولی شجاعانه جنگید. جاماس: آن هم زیر سوال است. گفتم: چطور؟ جاماس: وقتی که حسین نیروهای عبیدالله ابن زیاد را در مقابل خود دید، از آنها خواست که به او اجازه بدهند به مکه برگردد یا به گرگان برود و با ایرانیان کافر بجنگد و یا اینکه نزد یزید پسر عمویش برود. ولی عبیدالله ابن زیاد که حسین را به عنوان فردی شرور می‌شناخت، نمی‌توانست اجازه دهد که او آزادانه به هر کجا که می‌خواهد برود و از حسین خواست که اجازه دهد او را تحت الحفظ نزد یزید ببرد. اما حسین به خاطر غرورش این مسئله را نپذیرفت و ترجیح داد که کشته شود. دیگر اینکه جنگ امام حسین کار فوق‌العاده‌ای نبود. در طول تاریخ امثال او زیاد بوده. مثلا مقاومت اسپارتان‌های یونانی در مقابل ارتش ایران، یا مقاومت مردم قلعه آلامو در مقابل مکزیکی‌ها، و یا مقاومت یهودی‌ها در قلعه ماسادا در مقابل رومیان. همه این افراد تا آخرین نفر در مقابل دشمن جنگیدند و کشته شدند. گفتم: ولی جنگیدن مقابل 30,000 نفر شجاعت زیادی می‌خواهد. جاماس: این اعداد همه افسانه است. اصلا در آن زمان امکان تجهیز 30,000 نفر به این راحتی‌ها فراهم نمی‌شده. برای مثال حتی تا 100 سال پیش، وقتی که بعد از جنگ جهانی اول ملک فیصل پادشاه سوریه علیه فرانسوی‌ها اعلام جهاد کرد، نتوانست بیش از 3000 نیرو فراهم کند.
عددهایی که در تاریخ می‌خوانی را همیشه تقسیم بر 100 کن. مثلا زمانی که هرودوت میگوید 6000 نفر در اسب تروآ پنهان شده اند، در واقع منظورش 60 نفر بوده، چرا که امروزه مشخص شده در چنان اسبی حد اکثر بین 38 تا 50 نفر میتوانستند پنهان شوند. و یا مثلا در روزهای انقلاب شایع شده بود که در میدان ژاله تهران 6000 نفر کشته شدند، در حالی که بعداً مشخص گردید که تعداد کشته شدگان فقط 64 نفر بوده. جاماسب ادامه داد: اما در موردی که پرسیدی شیعه چگونه توانست گسترش یابد، باید بگویم که به هر حال در طول تاریخ مخالفین همیشه به دنبال دستاویزی موجه علیه حکومت مرکزی بودند و در ممالک اسلامی چه کسی بهتر از علی می توانست دستاویز مخالفین برای مقابله با حکومت‌های مرکزی که همه آنها سنی بودند باشد. در واقع سنی بودن قاطبه حاکمان مخالفین آنها را زیر علم تشیع متحد کرد. زیرا علی وقتی که پا به سن گذاشت در نظر مسلمانان فردی موجه شد، چرا که در 25 سالی که منتظر نوبت خلافتش بود سعی می‌کرد با مردم مظلوم همدردی کند و غیر عرب‌ها که در آن موقع اغلب یا اسیر بودند و یا به زور مسلمان شده بودند تحت تفقد علی قرار می‌گرفتند. البته همیشه و در همه جای دنیا چنین بوده و هست که مدعیان حکومت وقتی که دستشان به قدرت نمیرسد به سراغ محرومان میروند تا از حمایت آنها بهره‌مند گردند و هر حال چند سال طول کشید تا اولین بار شیعیان در قالب حکومت آل بویه بتوانند به قدرت دست یابند و آنان توانستند ایران را از زیر یوغ خلیفه عباسی برهانند. اما حکومت شیعیان دیری نپایید و با قدرت گرفتن سلطان محمود غزنوی که فردی سنی مذهب بود، حاکمان شیعه کنار زده شدند و عملاً تا حمله مغول‌ها شیعیان جرأت خودنمایی نیافتند. در زمان مغولان شیعیان از سکولار بودن آنان استفاده کردند و از سایه بیرون آمدند و بعد از فروپاشی حکومت مغولان بود که صفویان توانستند با قدرت شمشیر ایران را یکپارچه کنند. اما روحانیت شیعه اوایل قدرتی نداشتند و همه چیز را صفویان تعیین می‌کردند، ولی به مرور که از دره بقاء لبنان آخوند شیعه به ایران آوردند قدرت روحانیون زیاد شد، به طوری که یک آخوند در اصفهان دارای 2000 مغازه و چندین کاروانسرا بود و هر کس که خمس و سهم امامش را نداده بود حتی اگر دفن شده بود از قبر بیرون می‌کشید و تا 1/5 ثروتش را نمی‌گرفت اجازه دفن نمی‌داد. گفته می‌شود که او حدود شرعی را خود اجرا می‌کرده و بیش از 100 نفر را با دستهای خود کشته است. نکته جالب این است که بدانید در روحانیت شیعه هر کسی می‌تواند تابع یک مجتهد باشد و حتی مجتهدین می‌توانند با هم مخالف باشند و رأی‌های متفاوت بدهند و حتی می‌توانند حکم به مرگ یکدیگر بدهند و کسانی که در این راه کشته می‌شوند شهید خواهند بود. بد نیست بدانی یک روحانی که او را آخوند مجاهد می‌گفتند دولت قاجار را مجبور کرد که با دولت روسیه بجنگد و ثمره آن شکست ایران و از دست دادن سرزمین‌های زیادی در 2 قطع نامه گلستان و ترکمانچای بود. و در همین حال آخوند دیگری در تبریز به نام میرفتاح به سود دولت روسیه با نیروهای دولت ایران جنگید و دستور داد که توپچی‌های ایرانی را در تبریز بکشند و خود به استقبال ارتش روسیه رفت. به خاطر تفکر خاص مذهب شیعه، ارزش روحانیون شیعه آنچنان در نزد مردم زیاد شده بود که اگر آخوندی به حمام میرفت، مردم آب خزینه آن حمام را متبرک می‌دانستند و بین خود تقسیم می‌کردند و از آن می‌نوشیدند. و یا در مورد دیگر به گاوی که از دست سلاخش فرار کرده و کنار قبر یک امامزاده رفته لقب گاو امام زمان میدهند و حتی تاپاله او را به عنوان تبرک بر سر و صورت خود میمالند. البته این نکته را هم اضافه کنم که مسلمانان در هر نقطه از جهان برداشت خود را از اسلام دارند. مثلا سیاه‌پوستان آمریکا تصور می‌کنند که الیجا محمد که به تازگی در قرن 20 به عنوان یک رهبر مذهبی شناخته شد همان محمدی است که اسلام را آورده است. و یا اینکه در بعضی از کشورهای مسلمان آفریقا دستورات اسلام را با رسومات محلی تلفیق کرده‌اند. مثلا تصورشان بر این است که ختنه دختران جزئی از فرایض دین میباشد. در کشورهای مختلف اسلامی حلال و حرام‌های خوراکی را هر کس و یا هر گروهی بر اساس منطقه خود کم و زیاد می‌کند. مثلا در جایی گوشت اسب و خرگوش حلال و در جای دیگر آن را مکروه می‌دانند. گفتم نظرت راجع به کارهای داعشیان چیست؟ جاماسب: کارهایی که داعشیان می‌کنند در اسلام و حتی در دوره خود محمد اتفاق افتاده و محمد با آنها مخالفتی نکرده.
برای مثال 4 شقه کردن پیرزنی به نام ام قرفه و یا به قتل رساندن اسما بنت مروان در حال شیر دادن به فرزندش و یا قتل عام مردان و تجاوز به زنان مسلمانی که صدای اذان از خیمه‌هایشان شنیده نشده بود توسط خالد بن ولید و یا قطع دست و پا و کور کردن کسانی که شترهای محمد را دزدیده بودند توسط علی و یا شکنجه یهودیان توسط یاران محمد برای مشخص کردن محل اختفای طلاهایشان. بعد از محمد هم رسم شکنجه ادامه یافت و امام حسن با توسل به سنت جدش ابن ملجم مرادی را با شکنجه کشت و او را مسئله کرد. گفتم تا آنجا که میدانم محمد با اسرا خوب برخورد میکرده. جاماس: خیر، چنین نیست. محمد تنها اسرایی را نمیکشت که ثروتمند بودند و میتوانست از خانواده هایشان طلب فدیه کند. اگرچه در میان همین اسرای ثروتمند هم استثناءاتی وجود دارد. مثلا بلال از آنگوی محمد به محض دستیابی به امیه او را به قتل رساند و محمد او را توبیخ نکرد. کارهایی که داعشیان انجام میدهند هراس‌انگیز است، ولی تعداد مواردی که آنها کشته‌اند نسبت به قتل عامی که جمهوری اسلامی در سال 1988 کرد هیچ نیست. در تاریخ شیعه هم موارد زیادی از شکنجه و کشتار اسرا وجود دارد. مثلا در دوره صفوی هر کسی را که حدس می‌زدند کوچکترین دشمنی با پادشاه دارد جلوی محافظین شاه می‌انداختند و محافظان زنده زنده گوشت بدن او را با دندان می‌کندند و می‌خوردند. در دوره صفویه مردان سنی را به قتل می‌رساندند و زن‌هایشان را به کنیزی می‌بردند. حتی کشتن بچه‌های آنان مجاز بود. کار به جایی رسید که حتی قبرها را می‌شکافتند و جسدها را بیرون می‌آوردند و آتش می‌زدند. حتی در تحریرالوسیله خمینی و بهارالانوار مجلسی نوشته شده که اگر خطر جانی برایتان نداشته باشد هر جا که فرد سنی را یافتید بکشید. یا در قسمت دیگری ذکر می‌کند می‌توانید از مرز رد شوید و از کشور کافران یا سنی‌ها دزدی کنید و دوباره به کشور خود برگردید. حرفای جاماس برایم سنگین بود. دلم می‌خواست موضوع صحبتمان را عوض کنم. گفتم نظرت راجع به روح و آخرت چیست؟ جاماس: نه چیزی به نام روح وجود دارد و نه دنیای بعد از مرگ و نه آخرت. گفتم پس آن چیزی که ما در خود به عنوان روح احساس می‌کنیم چیست؟ جاماس: همه اینها توضیح فیزیولوژیک دارد. همه خاطرات و تصورات چیزی به جز فعال شدن یک سری سلول‌های عصبی نیست. گفتم در تعالیم اسلامی گفته می شود که در هنگام خواب روح از بدن جدا شده و به هر کجا که بخواهد می رود و به حقایقی دست می یابد و داستانی هم که در قرآن آمده دلیل آن است. جاماس: کدام داستان؟ گفتم آن داستان قرآن که میگوید فرعون در خواب دیده که 7 گاو لاغر 7 گاو چاق را خورده اند. فرعون برای تفسیر این خواب مجبور می شود یوسف را از زندان آزاد کند. جاماس: اولا گفتم که تمام داستان‌های قرآن از کتاب یهودیان کپی شده و اگر هم فرعون چنین خوابی را دیده باشد به خاطر این بوده که به موضوع فکر می‌کرده. همانطور که شما هم اگر راجع به موضوعی زیاد فکر کنید شب خواب آن را می‌بینید. در واقع فرعون اطلاعات قبلی خود را در خواب دیده. گفتم چطور؟ جاماس: کسی که قرار بوده فرعون شود از بچگی آموزش می‌دیده و می‌توانسته با نگاه کردن به انشعابی از رود نیل که از داخل کاخ رد می‌شده وقوع خشکسالی را پیش بینی کند و این پیشگویی چیز عجیبی نبوده و برعکس آنچه مسلمانان تصور می‌کنند خداوند عمدن این خواب را به فرعون تلقین نکرده تا به خاطر آن از یوسف که تعبیر خواب می‌دانسته استفاده کند. در واقع انسان در خواب چیز جدیدی به دست نمی‌آورد و اگر کسی تصور کند در خواب چیزی به او الهام شده و یا به اطلاعاتی دست یافته که قبلا نمی‌دانسته اشتباه می‌کند. در هنگام خواب ورود اطلاعات به مغز ما کم می شود. بنابراین معلوماتی که در زوایای پنهان مغز قرار گرفته شانس خودنمایی پیدا می کند و بر اساس اینکه خونرسانی به کدام قسمت مغز بیشتر باشد و چه اطلاعاتی شانس بروز پیدا کند ذهن انسان آنها را با هم ترکیب کرده و خواب را می سازد. برای همین است که در یک رویا ممکن است عواملی که با هم ترکیب می شوند الزاماً زمانبندی درستی نداشته باشند و یا عجیب و غریب به نظر بیایند. به علاوه اطلاعاتی که از طریق بدن انسان در هنگام خواب به او میرسد میتواند در رویای دیده شده تأثیر بگذارد. مثلا اگر موسیقی در محیط پخش شود یا نوری از پشت پلکا به چشم تابیده شود و یا مثانه فرد برد باشد میتواند بر خوابی که میبیند مؤثر باشد. در این لحظه جاماس لبخندی زد و ادامه داد: دکتر، تا به حال نشده که در خواب ببینی که به یک توالت عمومی رفته ای و به خاطر حضور مردم از ادرار کردن شرم میکنی؟ خندیدم و گفتم بله شده.
جاماسب: این همان زمانی است که مثانه‌ات پر شده و چون مغزت نمی‌خواهد اجازه بدهد که رخت خوابت را خیس کنی، در خواب می‌بینی که مردم حضور دارند و نمی‌توانی جلوی آنها اسباب ادرار کردنت را بیرون بکشی و مثانه‌ات را خالی کنی. چند لحظه‌ای با هم خندیدیم. سپس جاماسب ادامه داد: احساساتی که ما نسبت به افراد نشان می‌دهیم نیز به خاطر هورمون‌های مغزی است و می‌توان آن را به صورت کاذب ایجاد کرد و در واقع نقاط مختلف مغز احساسهای مختلف را بروز می‌دهند. مثلا اگر لوب فرونتال یا همان پیشانی صدمه ببیند، اعتقادات مذهبی فرد از بین می‌رود. حتی عشق شدید مادر به فرزند هم هورمونی است و به خاطر بالا رفتن هورمون اکسیتوسین به خصوص در ماه‌های آخر بارداری ایجاد می‌شود. در مورد عشق به جنس مخالف هم حس بویایی نقشی اساسی را ایفا می‌کند و اگر کسی حس بویایی خود را از دست بدهد، شانس عاشق شدنش بسیار کم خواهد بود. عشق از راه دور هم به این دلیل است که عکس معشوق عاشق را به یاد فردی می‌اندازد که بویش را دوست داشته. گفتم در مورد لوب فرونتال حرفت را تأیید می‌کنم، چرا که قبل از کشف داروهای روانپزشکی جدید روشی به نام پریفرونتال لوبوتومی، بریدن قسمتی از مغز در ناحیه پیشانی وجود داشت که بعد از آن انسان‌ها تقریباً تمامی احساسات خود را از دست می‌دادند و تبدیل به زامبی می‌شدند. اگرچه این تکنیک روش راحتی بود و در بسیاری از مشکلات روانی شدید هم تاثیرگذار بود، اما بعد از پیدا شدن داروهای روانگردان در دهه 50 و 60 میلادی این روش منسوخ گردید. جاماسب: راستی چند وقت پیش مطلب خنده‌داری خواندم که شاید برای شما هم جالب باشد. گفتم بفرما. جاماسب در حالی که لبخند به لب داشت گفت: یکی از جامعه شناسان اروپایی گفته بود بهتر است سنی‌ها به خاطر کشته شدن حسین توسط یزید یک عذرخواهی از شیعه‌ها بکنند و اختلاف را تمام کنند. خنده‌ام گرفت. گفتم چه جالب، نمی‌دانند داستان فراتر از این حرف است. جاماسب: راستش را بخواهی پیشنهاد بدی هم نبوده، ولی شاید بهتر باشد شیعه‌ها از سنی‌ها عذرخواهی کنند. گفتم چطور؟ جاماسب: میدانی که یکی از مهمترین اختلافات یزید و حسین به خاطر یک زن بوده؟ گفتم چگونه؟ یزید از زنی شوهردار به نام ارینب خوشش می آید و چون طبق شرع اسلام نمی توانست شوهر او را وادار به طلاق زنش کند، دختر زیبایی را به کمین شوهر می فرستد. دخترک شرط ازدواج با شوهر ارینب را طلاق ارینب می گذارد. شوهر ارینب بدون ذکر دلیل زنش را طلاق می دهد و با دخترک ازدواج می نماید و چون در شرع اسلام قرار ازدواج گذاشتن با زن مطلقه قبل از پایان عده‌اش حرام است، یزید تا پایان عده ارینب صبر می کند تا بتواند به او پیشنهاد ازدواج بدهد. اما وقتی که عده ارینب تمام می شود، قبل از اینکه یزید فرصت آن را بیابد که رسما از او درخواست ازدواج کند، حسین ارینب را به عقد خود در می آورد. این موضوع موجبات خشم یزید را که فرزند خلیفه اسلام بود برمی‌انگیزد و در حسرت آن دختر کینه حسین را به دل می‌گیرد. گفتم جالب است، نمی‌دانستم که امام حسین هم مانند جدش آنقدر به زنان علاقه داشته. جاماسب: البته که داشته. به علاوه بنا به روایتی حسین یک کنیز رومی داشت که نقش ستون پنجم امپراتوری بیزانس را در میان مسلمانان انجام می‌داده. گفتم یعنی جاسوس بوده؟ جاماسب: نه، ولی ارزش کاری که کرده از جاسوسی بیشتر است. گفتم چطور؟ مگر یک کنیز رومی چه کاری میتوانسته بکند؟ جاماسب: معلوم است از قدرت زنها بیخبر هستی. اجازه بده برایت بگویم. آن کنیز رومی به لطایف الحیلی دل حسین ابن علی را میبرد و او را تحریک میکند تا علیه یزید شروع به جمع‌آوری سپاه نماید. در واقع یزید از 4 سال قبل از واقعه کربلا و جنگ با حسین محاصره قسطنطنیه یعنی استانبول را شروع کرده بود و حتی برای فتح آن قلعه‌هایی نزدیک قسطنطنیه ساخته بود تا از آن به عنوان محل ذخیره تدارکات جنگی استفاده نماید. اما وقتی که حسین شروع به جمع‌آوری سپاه می‌کند، یزید مجبور می‌گردد که فتح قسطنطنیه را ناتمام گذاشته و نیروهایش را برای دفع فتنه حسین یعنی فتنه دوم به کربلا بفرستد. جاماسب ادامه داد: حال سوال دیگری دارم. گفتم بفرمایید. جاماسب: عمر متوسط یک انسان چقدر است؟
گفتم بستگی دارد. الان امید به زندگی نسبت به 100 یا 200 سال پیش بسیار تغییر کرده، ولی سن انسان تقریبا ثابت مانده است. چرا که وقتی فرد خطرات اوایل زندگی و بیماری‌های واگیردار را پشت سر گذاشت، معمولاً عمری طولانی می‌کند. جاماس: پس می توانیم حدود 75 تا 80 سالگی را سن معمول برای فوت در نظر بگیریم. گفتم بله. جاماس: به قول خودت امام زمان در سال 255 قمری به دنیا آمده، از 5 سالگی وارد غیبت صغرا شده و در سال 329 در سن 74 سالگی هم به غیبت کبرا رفته. درست است؟ گفتم بله درست است. جاماس: خب پس چرا نمیگویید مرده؟ جوابی نداشتم. جاماس ادامه داد: پس در واقع اگر امام 12می هم وجود داشته و به دنیا آمده، در 74 سالگی فوت کرده و دیگر نباید انتظار داشته باشیم که ایشان بعد از 1200 سال برگردد و به مدت 300 سال بر شیعیان حکومت کند و بعد از او هم علی بیاید و به مدت 60,000 سال حکومت نماید. حالا اجازه بده که وسیع‌تر نگاه کنیم. چیزی که به نام مهدی در اسلام گفته می شود از کل 93% مسلمانان یعنی سنی ها فرزند امام 11 شیعیان نیست، بلکه مثل تمام دین‌های قبل از اسلام فردی بوده که بشارت آن توسط پیامبر آن دین به پیروانش داده شده. برای اطلاعات بهتر است بگویم که در تمام ادیان وقتی مردم در ناامیدی به سر میبرند برای خود نجات دهنده‌ای میتراشند تا بدان طریق دل خود را آرام سازند و هر دین و آیینی برای خود نجات دهنده‌ای دارد. به علاوه از زمان غیبت امام 12 تا الان هزاران نفر به اسم امام زمان آمده اند که البته 65 نفر از آنها مشهور شدند و پیروانی برای خود پیدا کرده‌اند. حال تو به من بگو مسلمانان چگونه میتوانند تشخیص دهند که به کدام یک از آنان ایمان بیاورند؟ مثلا وقتی که جهیمان ابن محمد اعلام کرد علائمی را که محمد در رابطه با مهدی موعود گفته در فردی به نام محمد ابن عبدالله القحطانی پیدا کرده، مردم چگونه باید میدانستند که آیا او مهدی موعود هست یا خیر؟ یکی دیگر از امامهای زمان که زیاد هم از ما دور نیست فرقه احمدی پاکستان است و دیگری محمد ابن عبدالله المهدی جد صادق المهدی رئیس جمهور سابق سودان است. جالبانه است که المهدی که در 1870 قدرت را در دست گرفت در طی 13 سالی که با بریتانیایی ها و مصری ها می‌جنگید هرگز شکست نخورد و حتی توانست خارتوم را هم به تصرف خود درآورد. حال دکتر جان به من بگو که چگونه یک شیعه باید بین این افراد مهدی واقعی را تشخیص دهد؟ گفتم کسی که با شرایط ذکر شده در اخبار و احادیث جور در بیاید. جاماس: مگر عیسی با اخبار و احادیثی که در کتاب‌های یهودی ها وجود داشت جور در آمد؟ گفتم نه. جاماس: پس عیسی مسیح را قبول نداری؟ گفتم قبول دارم. جاماس لبخندی زد و گفت راستی شنیده‌ای که یک نفر دعوی خدا می‌کند و او را نزد خلیفه می‌برند و خلیفه از او می‌پرسد چگونه به خودت اجازه دادی که ادعای خدایی کنی؟ مگر نمی‌دانی پارسال یک نفر دعوی پیامبری کرد و ما او را کشتیم؟ آن فرد می‌گوید خوب کاری کردید چون من او را نفرستاده بودم. با هم خندیدیم. جاماس لطیفه دیگری تعریف کرد و گفت یک روز زنی را که ادعای پیامبری کرده به دادگاه میبرند و به او میگویند مگر نه اینکه رسول خدا فرموده که بعد از من نبی دیگری نمی آید؟ میگوید بله، گفته بعد از من نبی مذکر نمی آید، نگفته که نبی مؤنث دیگری نمی آید. با هم کمی خندیدیم و بعد گفت اجازه بده وارد بحث دیگری شویم. گفتم چه بحثی؟ جاماس: دعا یعنی چه؟ گفتم یعنی وقتی در کمال خشوع و فروتنی از خدا بخواهیم تا امورات ما را به گونه‌ای قرار بدهد که از آن رضایت داشته باشیم. جاماس: یعنی از خدا خواهش می‌کنید که آنچه را که قرار است اتفاق بیفتد تغییر دهد؟ گفتم تقریباً. جاماس: خب اگر منافع شما موجب از بین رفتن منفعت دیگری گردد، آیا این با عدل خدا سازگار است؟ گفتم نه. جاماس لبخندی زد و گفت مادر بزرگ من دعا میکرد خدایا نوه من را در کنکور قبول کن. یعنی با این دعا مادر بزرگم از خدا میخواست حق کس دیگری را که بیشتر از من درس خوانده و خود را برای کنکور آماده کرده بگیرد و به من بدهد. جاماس ادامه داد در تحقیقی بررسی کردند که پادشاهان انگلستان که تمام مردم بریتانیا هر روز برایشان دعا می‌کردند، عمری طولانی تر از بقیه مردم نداشتند. همچنین پادشاهان صفوی که مردم هر روز در نمازهای جماعتی که در مساجد برگزار می‌شد و همینطور در نماز جمعه برایشان دعا می‌کردند، نه تنها عمری بیشتر از مردم عادی نداشته‌اند، بلکه عمرشان از متوسط جامعه نیز کمتر بوده است. گفتم البته دعا باید از صمیم قلب باشد.
جاماس: اجازه بده برایت مثال دیگری بزنم. در تحقیقی مراجعه کننده های چندین زیارتگاه را مورد مطالعه قرار دادند و متوجه شدند که نسبت بهبودی بیمارانی که برای درمانشان به این مراکز مراجعه کرده اند با بقیه جمعیت یکسان است. گفتم: ولی معمولاً دعا روحیه را بهتر می کند و روحیه بهتر موجب تقویت سیستم ایمنی شده و بهبود را تسریع می بخشد. جاماس: اثرش مثل یک تلقین است و مانند پلاسبو عمل می کند، اما عده‌ای ادعا کردند که سرطانشان با دعا خوب شده. گفتم: البته قبول دارم که بعضی‌ها زیاده روی می‌کنند. مثلا من خودم تمام بیمارانی را که ادعا می‌کردند در طی 20 سال گذشته از چند امامزاده شفا گرفته‌اند بررسی کردم. اغلب آنها بیماری‌های سایکوسوماتیک داشته‌اند. اگرچه مواردی از بهبود سرطان هم بوده است، مثل سرطان غده فوق کلیوی یک کودک و یا سرطان خون کودک دیگر که چند ماه بعد از مراجعه به یکی از این زیارتگاه‌ها خوب شده‌اند. و البته این دو مورد سرطان مواردی هستند که شانس بهبود خود به خود دارند. جاماس: پس بهبود آنها ربطی به دعا نداشته و اگر دیدی یکی از سرطانها که شانس بهبود خود به خود ندارند مثل لوزالمعده، مری یا کبد در این عبادتگاه‌ها خوب شد، آن وقت می‌توانند بیایند ادعا کنند. جاماس لبخندی زد و ادامه داد: کلاً مردم قدرت‌های ماورایی و فرازمینی را دوست دارند. اجازه بده برایت مثالی بزنم. داستان کودکان فاطیما را شنیده‌ای؟ گفتم: چیزهایی شنیدم ولی کامل نمیدانم. جاماس: درست مثل زمان انقلاب ایران که عده زیادی ادعا کردند صورت خمینی را در ماه دیده‌اند، در این داستان هم مردمی که به دعوت کودکان روستای فاطیما برای دیدن معجزه به محلی خاص رفته بودند ادعا کردند که خورشید شروع به رقص در آسمان کرده است. در واقع دچار ماس هستریا شده بودند، چون افرادی که اعتقادات مذهبی نداشتند منکر دیدن آن معجزه شدند و کلاً آن را رد کردند. به علاوه هیچ کس جز آن سه کودک بانوی مقدس را ندیده. البته ظاهراً دو کودک کوچکتر هم به واسطه راهنمایی‌ها و القاءات دختر بزرگتر آن بانو را تجسم کردند، چرا که دختر بزرگتر بانو را بر روی چشمه‌ای مه‌آلود دیده، به آنها نشان داده و بعد برای دیگران ادعا کرده که به درخواست بانوی تسبیح باید در آن محل عبادتگاهی بسازند. جالبتر این است که تصویری که لوسیا دختر بزرگتر از بانو ارائه می‌دهد دقیقاً به شکل تصاویری از مریم مقدس بوده که بر در و دیوار کلیسایی که به آن می‌رفته دیده می‌شده است. روزی که تجمع همگانی برای دیدن معجزه بانو اتفاق افتاد، روزی بارانی و مه‌آلود بوده و در بین رفت و آمد ابرها و انعکاس نور خورشید از روی قطرات باران مردم تصور کردند که خورشید شروع به رقصیدن کرده، اما صحبت‌های آنان توسط خبرنگارانی که به محل رفته بودند مورد تایید قرار نگرفته است. حرفای جاماس منطقی بود. جوابی برایش نداشتم، اما دوست داشتم نظرش را راجع به موارد دیگر بدانم. گفتم: با توجه به تعریفی که از خدا ارائه می‌دهی و او را زایده ذهن بشر برای یافتن آرامش می‌دانی، آفرینش را چگونه توجیه می‌کنی؟ جاماس: مسئله آفرینش بحثی علمی است. جهان از ماده و انرژی تشکیل شده و رابطه بین این دو جهان را درست کرده است. این جهان نیازی به خدا ندارد، مخصوصاً خدایی که در ادیان تعریف شده است. گفتم: چطور؟ جاماس: ادیان اعتقاد دارند که خداوند جهان را خلق کرده و هر روز در آن دخالت می‌کند، در صورتی که نگهداری این دنیا احتیاجی به خدا ندارد. علمای دینی با مطرح کردن آفرینش وارد مغلطه جهل می‌شوند. در واقع چون نمی‌دانند که این سیارات و ستارگان چگونه به وجود آمده اند، آن را به موجودی غریب ربط می‌دهند. و البته داستان به اینجا هم ختم نمی‌شود. آنها برای موجودی که نمی‌شناسند چندین خصوصیت در نظر می‌گیرند و بعد چنین می‌پندارند که او در زندگی روزمره مردم دخیل است. من به شخصه به واجب الوجود اعتقاد دارم. یعنی چیزی باید در اول وجود داشته باشد تا بقیه چیزها از آن به وجود بیایند. حال آن واجب الوجود میتواند ماده یا انرژی اولیه بوده باشد، ولی ادیان واجب الوجود را هوشیار و هوشمند میدانند و میگویند که نقشی مؤثر در نگهداری دنیا در وضع فعلی دارد و عدم وجودش موجب نابودی دنیا میگردد. گفتم: یعنی باور نداری که چیزهایی از ماورا میتوانند بر زندگی ما اثر بگذارند؟ جاماس: تا ماورا را چه بدانی، مثلا اثر ستارگان و ماه بر روی بدن انسان امری بدیهی است و علم آن را ثابت کرده و همانطور که ماده میتواند روی جزر و مد دریا تاثیر بگذارد، میتواند روی دوران پریودی خانم‌ها نیز مؤثر باشد. اما این هم یک پدیده فیزیکی و قابل توجیه است و ربطی به ماورا ندارد، چون مجموعه ماده و انرژی در دنیا ثابت است و انرژی از خارج از این دنیا در آن وارد نمی شود. فکر این که این دنیا
باید هر روز نگهبانی داشته باشد، از این تفکر ناشی میشد که زمین سطحی صاف دارد و خداوند آسمان شیشه‌ای را نگاه داشته تا به زمین نیفتد و ستارگان به این سقف شیشه‌ای متصل هستند و ابرها پشت سقف شیشه‌ای قرار دارند و وقتی خدا بخواهد باران بر زمین ببارد، دریچه‌های آسمان را می‌گشاید تا باران از ابرها بر زمین فرود آید. حتی در قرآن هم وقتی که داستان معراج گفته می شود با همین تصور از آسمان صحبت می گردد. جاماسب لبخندی زد و گفت میدانی که وقتی رهبر بوکوهرام متوجه شد که دولت در کتاب‌های درسی بچه‌ها به آنها میگوید که باران به خاطر تبخیر آب دریاها و اقیانوس‌ها به وجود می‌آید و آب برای خودش چرخه دارد، آن را کفر قلمداد کرد و دست به اسلحه برد و شروع به جنگ با دولت کرد؟ گفتم تو قبول نداری که علم پیامبران و امامان خیلی پیشرفته‌تر از زمان خود بوده؟ جاماسب: نه اصلاً. گفتم چطور؟ جاماسب: اجازه بده نظر امام صادق راجع به زمین را برایت بگویم. او گفته زمین بر ماهی است و ماهی بر شاخ گاو. اما راجع به محمد باید بگویم که در هیچ جای قرآن راجع به گرد بودن زمین صحبت نشده، در حالی که اراتوسن 2000 سال پیش از میلاد مسیح با اختلاف 400 کیلومتر، یعنی با خطای کمتر از 1%، محیط زمین را محاسبه کرده و نیز زنی به نام هیپاتیا که در سال 390 میلادی در اسکندریه مصر زندگی می‌کرده گفته که خورشید در مرکز دنیاست، ولی محمد و امام صادق هیچ کدام از این موارد را نمی‌دانستند. در واقع چیزهایی که محمد و امامان میگفتند مسائل کلی و واضحی بوده که البته میتوانسته برای مردم بیسواد آن دوران جالب باشد. به طور مثال در مورد شهاب سنگ محمد گفته است اینها تیرهایی از آتش است که خداوند برای فراری دادن جنها از آن استفاده میکند. اجازه بده مورد دیگری برایت بگویم. در آن زمان تصور می شده که خشکی‌های زمین به هم متصل هستند و به صورت جزیره در وسط اقیانوس آب شور قرار دارند و هنگامی که اعراب مجبور بودند برای به دست آوردن آب شرب چاه‌های عمیق بکنند، محمد بر مردم منت می‌گذاشته و می‌گفته این لطف پروردگار است که آب ته چاه شیرین است و خداوند اجازه نمی‌دهد که این آب با آب دریایی که زیر آن است مخلوط شود و آب شرب شما شور گردد. البته این هم دلیل دیگری برای نشان دادن میزان اطلاعات محمد است، چرا که او فکر می‌کرده قطر خشکی‌های زمین به اندازه یک چاه عمیق یا کمی بیش از آن است. محمد حتی کوه‌ها را هم مثل لنگر کشتی تصور می‌کرده و فکر می‌کرده به واسطه آنهاست که جلوی حرکت زمین بر روی آب گرفته می‌شود. جاماسب لبخندی زد و گفت الان هم که عده‌ای پیدا شده اند و میگویند حمله به برج‌های دوقلوی نیویورک در 11 سپتامبر در قرآن پیش بینی شده است. اینها عددها و کلماتی را از قرآن پیدا می‌کنند، به هم ربط می‌دهند و نتایجی از آن می‌گیرند. حتی بعضی روی نقشه زمین ناحیه اندونزی و مالزی را به شکل نوشته محمد رسول الله می‌بینند. راستی می‌دانستی که یکی از غامض‌ترین مسائل جهان اسلام در 400 سال گذشته این بوده که اگر کشمش را در پلو بپزند آیا می‌تواند تولید الکل نموده و غذا را نجس نماید یا خیر؟ و یا مسائل بزرگتری که علمای اسلام با آن روبرو هستند مبحث آکل و مأکول است. گفتم مسئله آکل و مأکول دیگر چیست؟ جاماسب: میگویند که اگر بدن یک انسان مؤمن بعد از مرگ تجزیه شده و وارد گیاه و سپس وارد بدن انسان غیر مؤمنی گردد، آیا در روز قیامت که قرار است آن فرد غیر مؤمن مجازات شود، آن قطعه از بدنش که از بدن فرد مؤمن بوده مجازات می شود یا خیر، و یا برعکس همین موضوع؟ گفتم قبول کن که علم ابتدا در جهان اسلام رشد پیدا کرده، چرا که اسلام مردم را به دانش دعوت می کرده. جاماسب: قبول دارم که در دوره‌ای مسلمان‌ها از اروپاییان پیشرفته‌تر بودند که آن هم به دلیل سکولار بودن خلفای عباسی بوده. به طور مثال عینک از کشورهای اسلامی به اروپا راه پیدا کرد که بعداً با آن تلسکوپ و میکروسکوپ را ساختند، ولی اسلام اولیه و آنچه که در صدر اسلام گسترش پیدا کرد مخالف هر چیزی به جز قرآن بود و همانطور که گفتم قبلاً کتابخانه شهر اسکندریه که گفته می‌شود بیش از 1 میلیون جلد کتاب در آن بوده به وسیله مسلمانان سوزانده شد. نکته دیگر این که اسلام همیشه در رابطه با تشریح بدن انسان قوانین سختی داشته که مانع پیشرفت علم پزشکی می شده. گفتم به نظر من کلیسا هم آنچنان نظر مثبتی راجع به تشریح نداشته. جاماسب: بله، در مسیحیت هم این موضوع آسان نبوده است، ولی برای کسانی که به علم تشریح می پرداختند مجازات سختی در نظر نمی گرفتند. به همین دلیل کسانی مثل لئوناردو داوینچی و یا دیگر دانشمندان توانستند بدن انسان را تشریح کنند و به معلومات پزشکی بیفزایند. جاماسب چند لحظه‌ای ساکت شد.
چای ریختیم و با هم نوشیدیم. سپس رو به او کردم و گفتم: من برخلاف تو در رابطه با دعا مثبت اندیش هستم، چرا که همیشه با خواندن آیات قرآن و دعا به آرامش میرسم و احساس میکنم که در همان لحظه دعایم اجابت شده. جاماسب: درست است که به آرامش میرسی، ولی این صرفاً یک مسئله روحی است و هیچ دلیلی بر اینکه دعا اجابت می شود نداریم و اگرچه خدای محمد در قرآن می گوید که مرا بخوانید تا بلافاصله شما را اجابت کنم، ادعونی استجب لکم، ولی عملاً می بینیم که هیچ دعایی اجابت نمی شود و عده‌ای از علمای اسلامی برای توجیه عدم اجابت دعا چنین گفتند که سرعت حرکت دعا به سمت خدا به ایمان دعا کننده بستگی دارد و هرچه که ایمان و اعتقاد شخص بیشتر باشد، سرعت بالا رفتن دعایش نزد خدا بیشتر و احتمال موفقیتش بالاتر است. در واقع این گروه خدا را در گوشه‌ای از این دنیا تصور می‌کنند که باید دعا با سرعت خاصی به او برسد و این خلاف آیه دیگر قرآن است که خداوند را از رگ گردن به انسان نزدیکتر می‌دانند. گروهی هم ادعا می‌کنند که دعای مؤمن همیشه مستجاب می‌شود، اگرچه ممکن است خود او نتیجه آن را فوراً نبیند و برای اثبات ادعایشان مثالی می‌زنند که در قرن سوم میلادی راهب مؤمنی بوده که مردم او را مستجاب الدعوه می‌دانستند. پادشاهی او را به دربار احضار می‌کند و دستور می‌دهد که دعایی بکند و می‌گوید که اگر دعایش اجابت نشود جان او را می‌گیرد. راهب می‌پرسد چه دعایی بکنم؟ شاه به ستاره اشاره می‌کند و می‌گوید دعا کن که آن ستاره خاموش شود. آن راهب هم دعا می کند، اما ستاره خاموش نمی شود و پادشاه دستور قتل او را می دهد. حال بعد از گذشت 1800 سال آن ستاره اخیراً در آسمان خاموش شده و دانشمندان متوجه شده اند که نور آن ستاره تا رسیدن به کره زمین 1800 سال در راه بوده. پس دعای راهب در همان لحظه مستجاب شده و ما الان نتیجه دعای او را می بینیم. در مسیحیت هم گفته می شود که اگر با ایمان کامل دعا کنی می توانی یک کوه را جابجا کنی و یا بر روی آب راه بروی. جالب اینجاست که در این 2000 سال تا کنون کسی با ایمان کامل پیدا نشده که بتواند بر روی آب راه برود و یا کوه را جابجا کند. بحث جاماسب در مورد دعا آخرین بحث آن شبمان بود. خوابیدم، اما در خواب دوباره خاطرات چند روز قبل به سراغم آمد و مثل کابوسی بی‌پایان ذهنم را درگیر کرد. جنگجویان جهادی و کمدی الهی. نویسنده کوروش ب. تولید و پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. سپس شیپور چهارم نواخته شد و 1/3 روز و شب در تاریکی مطلق فرو رفت. مکاشفات یوحنا 12:8. برزخ روز 7. به محض ورود به بیمارستان و دیدن بیمارانم، عبدالحمید من را به مردی حدود 30 ساله با قدی کوتاه و صورتی چاق به نام قادر معرفی کرد و از من خواست که همراه او بروم. با قادر به راه افتادم. در راه مرتب نق می‌زد و از سختی کار شکوه می‌کرد. با آهستگی گام برمی‌داشت و به نظر می‌آمد فردی تنبل باشد. با هم به زیرزمین رفتیم و وارد بخش عجیب و غریبی شدیم که روز اول دیده بودم. از انتهای آن وارد راهرو دراز و باریکی گردیدیم که نور کمی آن را روشن می‌کرد. در دو سوی آن راهرو 2 ردیف اتاق قرار داشت و صدای زجه و ناله از پشت درب‌های قطور اتاق‌ها به گوش می‌رسید. کمی جلوتر به سالن کوچکی رسیدیم که دور تا دور آن حدود 10 مرد برهنه با دستان و چشمان بسته بر روی 2 پای خود نشسته بودند. بدنهایشان لاغر و استخوانی بود و لب‌های خشکیده و ترک خورده‌شان جلب توجه می‌کرد. از انتهای سالن با زاویه 90 درجه وارد راهروی دیگری شدیم که 2 طرف آن سلول‌های کوچکی قرار داشت و ابعاد آن به اندازه‌ای بود که زندانیان فقط می‌توانستند در آن بایستند. بوی ادرار و مدفوع فضا را پر کرده بود. در انتهای راهرو وارد اتاق بزرگی شدیم که به اتاق‌های بعدی راه داشت. اتاق بیشتر شبیه آزمایشگاه بود، اما چراغ و تخت اتاق عمل و ماشین بیهوشی نیز داشت. یک برانکارد چرخدار هم در کنار دیوار بود. در بعضی از قفسه‌های اتاق ستای عمل جراحی چیده شده بود و در قفسه‌های دیگر در شیشه‌های بزرگ و دردار قطعاتی از بدن انسان غرق در الکل به چشم می‌خورد. از در پشتی وارد اتاق شدیم. یک میز و چند مبل راحتی را دور تا دور چیده بودند. مردی با قدی متوسط حدود 35 ساله با سبیل و ریش تراشیده
و لباس اتاق عمل بر تن آنجا ایستاده بود. قادر به محض دیدن آن مرد پاهایش را جفت کرد و سلام نظامی داد و آن مرد با عصبانیت به او گفت: تا حالا کجا بودی؟ و شروع به تحقیر و سرزنش او نمود. اما وقتی که من را دید صدایش را آهسته کرد و آرام شد. سپس دستش را جلو آورد و با من دست داد و گفت: من دکتر مأمون هستم. سپس پانسمانی را که روی صورتش گذاشته بود باز کرد و بینی شکافته‌اش را نشانم داد. زخم بینی مأمون تا روی صورتش کشیده میشد و کبودی تا زیر چشمانش گسترش یافته بود. گفت: دکتر جان، به شما زحمت دادم که زخم صورتم را ترمیم کنید. گفتم: در خدمت هستم، ولی این زخم چگونه ایجاد شده؟ مأمون: یکی از مجرمین با سر به بینیم زده. و ادامه داد: فکر می‌کنید چقدر طول بکشد؟ می‌خواهم ظریف دوخته شود. گفتم: حدود نیم ساعت. مأمون: جناب دکتر، اگر برایتان مشکلی نیست چند دقیقه استراحت کنید تا من کار نیمه تمامم را سر و سامان بدهم و بعد از آن در خدمت شما باشم. با تکان سر نشان دادم که منتظرش میمانم. مأمون رو به قادر کرد و گفت: برای آقای دکتر قهوه حاضر کنید. و سپس خودش وارد اتاق پشتی شد. از دری که باز بود می توانستم او را ببینم. دستکشی پوشید و به سمت بیماری که روی تخت خوابیده بود رفت. پاهای بیمار را از جایی که نشسته بودم به راحتی می دیدم. مأمون زیر چشمی نگاهی به من انداخت و وقتی که چشمان مشتاق و شگفت زده من را دید با دست اشاره کرد که به سمتش بروم. برخاستم و وارد اتاقش شدم، اما صحنه ای را که می‌دیدم باور نمی‌کردم. دست و پاهای مردی را که روی تخت بود با تسمه بسته بودند و حوله‌ای بین دندانهایش قرار داده بودند و مأمون بدون آن که به او بی‌حسی بزند با سرنگ 50 سیسی و نیدل بلند اسپاینال مشغول تزریق آب مقطر در زیر پوست او بود و در حین کارش از او سوالاتی می‌پرسید. دستیار مأمون که جوانی لاغرندام بود هر چند دقیقه یک بار حوله را از لای دندانهای مرد بیرون می آورد تا او بتواند حرف بزند. متوجه شدم که در حال بازجویی هستند و مأمون می خواهد که اثری از شکنجه روی فردی که او را مجرم می شناسد باقی نماند. مأمون هر دفعه حجم مایع تزریقی را اضافه می نمود. می دانستم که زدن آب مقطر در زیر پوست سوزشی وحشتناک دارد. چند دقیقه‌ای گذشت اما مرد مقر نیامد. به اشاره مأمون دستیارش دارویی به آن مرد تزریق کرد و بلافاصله ماهیچه‌های آن مرد شروع به لرزش نمود و نفسش قطع گردید و دستیار مأمون به سرعت آمبو را روی دهان او گذاشت و شروع به هوا دادن کرد. سپس مأمون با چاقوی کوچک در کنار ناف زندانی برش کوچکی ایجاد کرد و لوله لیپوساکشن 30 میلیمتری را که طول آن حداقل 20 سانتی متر بود از آن سوراخ وارد کرده و چند بار زیر پوست شکم چرخاند. معلوم بود که مرد مجرم بیهوش نیست و درد دارد، چرا که دستگاه پالس اکسیمتری که به انگشت او وصل بود ضربان قلبش را حدود 140 نشان میداد و عرق سرد از سر و رویش جاری بود. چند دقیقه بعد نفس مرد مجرم برگشت و چشمانش را باز کرد. معلوم بود که کاملا هوشیار است. احتمالاً دستیار مأمون به مجرم داروی سوکسینیل کولین داده بود. مأمون دوباره شروع به پرسیدن سوال کرد. تحمل دیدن شکنجه را نداشتم. با دست اجازه گرفتم و از اتاق خارج شدم و در اتاق مجاور روی مبل نشستم. قادر بلافاصله برایم قهوه ریخت، اما میل نداشتم. قادر که معلوم بود از توهین‌های مأمون عصبانی است، همانطور که کنارم نشسته بود زیر لب گفت: این بیچاره که دارد زیر دست مأمون شکنجه می شود یک تاجر است و بیخود به او تهمت زدند که با تروریست ها همکاری می کند و چیزی ندارد که بگوید و در واقع مأمون بیشتر به خاطر حسادت به ثروت و مکنت اوست که وی را تحت شکنجه قرار داده و کوتاه هم نمی آید. به نظرم او را از قبلتر می شناسد، گویا قبل از اینکه دکتر شود در یکی از شرکت‌های این مرد راننده بوده است. 20 دقیقه طول کشید تا مأمون کارش را تمام کند و نزد من بیاید و در حالی که کنار من می نشست با خنده گفت: چه حکایتی داریم ما؟ اگر خودشان مقر بیایند ما مجبور نیستیم این کارها را بکنیم. اینها تروریست هستند و باید از آنان اطلاعات گرفت. با چشمان متعجب به او می نگریستم اما حرفی نمی زدم. برای خودش قهوه‌ای ریخت و با شیر و عسل نوشید. سپس گفت: البته اینها خیلی خوششانس هستند که زیر دست من میافتند. من صدمه دائمی به آنها نمیزنم. همکاری به نام منیر داریم که اعتقاد دارد باید جوری به کف پای زندانی کابل زد که پوست را بشکافد، گوشت را بدرد و استخوان را بشکند.
ولی من با مهربانی با آنها برخورد میکنم. اما این پدر سگ به جای اینکه قدر مهربانی من را بداند با سر به بینیم زد. سپس با خنده ادامه داد: خب دکتر جان، من آماده ام، ولی اجازه بده اول یک جوک برایت تعریف کنم. گفتم بفرمایید. ممنون. میگن یکی از این تروریست ها داشته یک بمب رو توی یک ماشین کار میذاشته که دستیارش ازش میپرسه اگه الان این بمب منفجر بشه چی کار کنیم؟ جواب میده نگران نباش، یکی اضافه توی کیفم دارم. سپس مأمون با صدای بلند زیر خنده زد و من که هنوز به خاطر دیدن آن صحنه‌های هولناک ناراحت بودم به زور لبخندی بر لب آوردم. چند دقیقه بعد مأمون برخاست و روی تخت دراز کشید. زخم صورتش را با نخ نایلون بسیار ظریف ترمیم کردم و بعد اجازه گرفتم و به اتاق عمل رفتم و سپس به اقامتگاه برگشتم. عبدالحمید به من گفت که مأمون اصلا دکتر نیست، بلکه یک تکنسین اتاق عمل بوده که قبلا به خاطر دزدیدن داروی مخدر از اتاق عمل زندانی شده و 3 ماه از دوره محکومیتش را که می‌گذراند در ازای همکاری با سیستم امنیتی او را آزاد می‌کنند و عادتش این است که در انتهای شکنجه به بیمارانش آمپول اکسیتوسین تزریق می‌کند و معتقد است که این موجب می‌شود تا آنها نه تنها از او دلگیر نباشند بلکه به او علاقه‌مند هم شوند. همه اینها را برای جاماسب گفتم و جاماسب گفت من فکر می‌کنم که مأمون چیزی راجع به اثر هورمون اکسیتوسین بر عشق در جایی خوانده و آن را روی بیماران امتحان می‌کند. و ادامه داد به یاد جوزف منگله افتادم، دکتر نازی که در اردوگاه اسیران آشویتس بر روی کودکان دوقلو آزمایش‌هایی انجام می‌داد که اغلب موجب مرگ یکی از آنها یا هر دویشان می‌شد. آن شب را به قدم زدن گذراندیم و زودتر از شب‌های دیگر با خوردن قرص خوابیدم. هر کسی که با شمشیر زندگی کرد با شمشیر خواهد مرد. انجیل متی 51:26. برزخ روز 8. برنامه بیمارستانم مثل روزهای قبلی بود و بعد از ظهر که به اقامتگاه برگشتم جاماسب را دیدم که در حال مطالعه کتاب است. من هم کتابی برداشتم و شروع به مطالعه کردم. ناگهان صدای چند انفجار توجهمان را جلب کرد. جاماسب گفت صدای گلوله توپ بود و حدوداً 15 کیلومتر با ما فاصله داشت. با تعجب نگاهی به او انداختم و گفتم چطور آنقدر دقیق می‌دانی؟ مگر در مورد اسلحه‌ها اطلاعی داری؟ جاماسب یک چیزهایی بلدم. گفتم خب پس خوشحال می‌شوم از این معلومات استفاده کنم. جاماسب بزرگترین توپی که تاکنون در دنیا ساخته شده توپ گوستاو بوده که نازی‌ها آن را قبل از جنگ جهانی دوم ساختند. وزن توپ 1350 تن بوده و می توانسته گلوله‌های 7 تنی را تا فاصله 47 کیلومتری پرتاب کند. گفتم به نظرم آلمانی‌ها همیشه در ساخت اسلحه پیشرو بودند. جاماسب بله، آلمانی‌ها بودند که توانستند صنعت ساخت موشک را در جنگ جهانی دوم توسعه دهند و همانها بودند که توانستند اولین موشک‌های بالستیک را بسازند و با آن به لندن حمله کنند. البته اولین موشک‌های کروز را هم آنان ساختند و جالب آن است که سازنده موشک‌های بالستیک ورنر وون براون بعد از جنگ به اسارت آمریکایی‌ها درآمد و آنها را برای ساخت موشک‌های فضاپیما یاری کرد. نکته دیگر این که موشک‌هایی که ون براون برای آلمان نازی می‌ساخت توسط اسرای جنگی ساخته می‌شدند و حدود 15,000 نفر از اسرا در مراحل ساخت، آزمایش و شلیک موشک‌های ون براون کشته شدند. در واقع نازی‌ها از اسرای متفقین استفاده می‌کردند تا موشک بسازند و آن را به سوی متفقین پرتاب کنند. گفتم پس با پرتاب آنها صدمات زیادی به متفقین زده‌اند. جاماسب بله، ولی نه آن اندازه که تصور می‌کنید، چرا که آن موشک‌ها حدود 10,000 نفر از مردم انگلستان را کشتند، اما در مقایسه با بمباران‌های هواپیمایی‌های آمریکایی و انگلیسی بر روی شهرهای آلمان تلفات ناچیزی داشتند. گفتم عجب. جاماسب می‌دانستی که در جنگ جهانی اول خلبان‌های جنگی 30% مرگ و میر داشتند؟ گفتم چرا؟ جاماسب چون خلبان‌ها میبایست از فاصله نزدیک با یکدیگر می‌جنگیدند و با کلت کمری و یا مسلسل‌هایشان به هم تیراندازی می‌کردند. البته بعضی از اینها خیلی کارشان بهتر از بقیه بود و به آنها آس‌های هوانوردی می‌گفتند. به طور مثال یک آلمانی به نام بارون قرمز، رد بارون، توانست 80 هواپیمای فرانسوی را ساقط کند و بعد از او یک خلبان فرانسوی بود که توانست 75 هواپیمای آلمانی را سرنگون سازد. به هر حال رقابت بین خلبانان دو طرف برای به دست آوردن پیروزی هوایی تبدیل به رقابتی شورانگیز شده بود.
به علاوه پیشرفت در ساخت مسلسل‌هایی که روی هواپیما نصب می‌شد و می‌توانست از بین ملخ هواپیما شلیک کند، موجب شد که دقت تیراندازی بالاتر رفته و تلفات خلبانان دو طرف بیشتر گردد. از میان آس‌های هوایی فردی که بعداً مقام بالایی گرفت هرمان گورینگ بود که در زمان هیتلر فرمانده نیروی هوایی آلمان لوفتوافه شد. متوسط عمر خلبان‌های جنگی در جنگ جهانی اول 40 تا 60 ساعت عملیات جنگی بود و شانس زنده ماندن سربازان پیاده بسیار بیشتر از آنان بود. در ضمن چتر نجات هم اولین بار در جنگ جهانی اول استفاده شد. گفتم: راستی بمباران شهرها را در جنگ جهانی دوم کدام طرف آغاز کرد؟ جاماس: در جنگ جهانی دوم حمله به شهرها را اول بریتانیا شروع کرد. بعد از چند ماه آلمان هم شهرهای بریتانیا را مورد حمله قرار داد. ولی چون متفقین در جنگ پیروز شدند، کسی بازخواستشان نکرد و برای همین بود که هرمان گورینگ در دادگاه نورنبرگ گفت: مسئله این است که ما شکست خوردیم و اکنون شما دادگاه را برگزار می‌کنید و اگر ما پیروز شده بودیم، الان ما آن طرف میز بودیم و شما این طرف میز و شما باید به ما جواب میدادید که چرا شهرهای ما را بمباران کرده اید. گفتم: حرف جالبی زده، اما راستی چه چیزی باعث شروع جنگ جهانی دوم در اروپا شد؟ جاماس: چند عامل دست به دست هم دادند تا این جنگ اتفاق بیفتد. یکی تأخیر آلمانی‌ها بعد از جنگ جهانی اول و از دست رفتن 13% از مساحت کشورشان. اما علت دیگر نژاد پرستی و یهودی ستیزی بود که از 70 سال قبل از جنگ جهانی دوم در اروپا شیوع یافته بود و در واقع آلمانی‌ها نژادهای دیگر را پست می‌شمردند و یهودیان را موجب شکست خود در جنگ جهانی اول می‌دانستند و می‌گفتند آنها بودند که با منع تجارت با آلمان باعث کمبود غذا شدند و ارتش آلمان را که چیزی نمانده بود تا پاریس را تصرف کند به خاطر کمبود آذوقه مجبور به ترک مخاصمه نماید. گفتم: یعنی یهودی ستیزی از قبل از جنگ جهانی در آلمان وجود داشته؟ جاماس: بله، نه تنها از قبل از جنگ جهانی بلکه در تمام طول تاریخ و نه تنها در آلمان بلکه در تمام اروپا و آمریکا از یهودیان متنفر بودند و آنها را تحقیر می‌کردند. گفتم: فکر می‌کنم هنوز هم یهودی ستیزی وجود داشته باشد. جاماس: بله، هنوز هم وجود دارد ولی کمتر شده و علت آن این است که بعد از جنگ جهانی دوم و کشتار یهودیان توسط هیتلر، یهودیان توانستند با استفاده از فیلم‌هایی که از اردوگاه آشویتس گرفته بودند و در آنها جنازه‌های یهودیان لاغر و نحیف به وضوح نشان داده می‌شد، قلب اروپاییان و آمریکاییان را نسبت به یهودیان نرم کنند. بعداً هم با ساخت فیلم‌های پی در پی توانستند ذهنیت مردم را تغییر دهند. گفتم: کشتار یهودیان توسط نازی‌ها چه موقع شروع شد؟ جاماس: وقتی که حزب نازی در سال 1933 به قدرت رسید، شرایط برای یهودی‌ها شروع به بد شدن کرد. در اولین اقدام دولت نازی پست‌ها و مقام‌های اصلی کشور را از یهودیان گرفت و شرایط شغلی آنها را سخت و پیچیده کرد و کم کم آنان را مجبور نمود که در مناطق خاصی از شهر زندگی کنند. البته این کارشان جدید نبود، چرا که در طول تاریخ در اکثر نقاط دنیا یهودیان مجبور بودند که از بقیه جدا باشند. تصور می‌کنم نمایشنامه تاجر ونیزی اثر شکسپیر را خوانده باشی که نشان می‌دهد یک تاجر یهودی برای اینکه حق داشته باشد بدون تحقیر و توهین بقیه مردم زندگی کند، حاضر شد وام زیادی به یک تاجر ونیزی بدهد. گفتم: بیچاره یهودیان همیشه آواره بودند. جاماس: وقتی که در حدود سال 600 قبل از میلاد بخت النصر پادشاه بابل یهودیان را شکست داد و آنان را به اسارت گرفت و معبد سلیمان را در اورشلیم نابود کرد، یهودیان آواره شدند و عده‌ای از آنان تا 60 سال بعد زمانی که کوروش بابل را گرفت در اسارت بودند، اما بعد از آزادیشان توسط کوروش توانستند به کشورشان برگردند و معبدشان را با کمک‌های مالی او بازسازی کنند. ولی از آن به بعد هم تقریباً 50 بار شهر اورشلیم مورد حمله قرار گرفت و در نهایت به تصرف رومیان درآمد و دوباره یهودیان آواره شدند و به کشورهای مختلف کوچ کردند و چون همه جا از داشتن زمین محروم بودند، به مشاغل خدماتی پرداختند و درآمد حاصل را به صورت ربا در اختیار یهودیان قرار می‌دادند تا غیر یهودیان با پولشان کار کنند و سودش را به آنها برگردانند. آنها همچنان به صورت گروه‌های کوچک در نقاط مختلف دنیا زندگی می‌کردند. در اواخر قرن 16 میلادی، یهودیانی که از اسپانیا اخراج شده بودند، از پادشاه عثمانی امان خواستند و پادشاه عثمانی به آنان اجازه داد که به سرزمین اصلیشان در ناحیه فلسطین که همان اسرائیل فعلی است، برگردند. به جز اسپانیا، نقطه دیگری که تجمع یهودیان در آنجا زیاد بود، لهستان بود.
تعداد زیادی از آنان هم بعد از حمله ارتش آلمان در جنگ جهانی دوم قبل از آن که اسیر نیروهای نازی شوند فرار کردند و به سرزمین فلسطین وارد شدند. در واقع از سال 1870 که کنفرانس جهانی یهود برگزار شد، یهودیان اقدام به گردآوری پول کردند و از آن برای خرید زمین در کشور فلسطین استفاده نمودند. اما دولت عثمانی اجازه نمیداد که هر یک از مالکین مسلمان بیش از 30 هکتار از زمین خود را به یهودیان بفروشد، اگرچه استثناءاتی هم وجود داشت و فرماندهان ارتش امپراتوری عثمانی به طور غیرقانونی زمین‌های بیشتری به آنها می‌فروختند. اما حکومت عثمانی تا زمانی که قدرت داشت اجازه نمیداد تعداد مهاجران و زمین‌هایی که در اختیارشان بود از حد مشخصی تجاوز کند. ولی سقوط امپراتوری عثمانی در جنگ جهانی اول و تصرف فلسطین توسط دولت بریتانیا باعث شد که بریتانیا در آن ناحیه تصمیم گیرنده اصلی باشد و زمین‌های دولتی را به کسانی بدهد که بیشترین مالیات را می‌پرداختند. بنابراین سهم یهودیان که حمایت مالی آژانس یهود را نیز داشتند از زمین بیشتر شد. گفتم قبل از اینکه بقیه داستان یهودیان را برایم بگویی ممکن است توضیح دهی که چگونه امپراتوری عثمانی متلاشی شد؟ عثمانی‌ها با غیر مسلمان‌ها مشکل داشتند و فشار زیادی بر آنها می‌آوردند و هرچه حکومت عثمانی ضعیف‌تر می‌شد، نه تنها با غیر مسلمانان بلکه با غیر ترک‌ها هم دچار مشکل می‌گشت و اقلیت‌ها را مورد تحقیر و سوء استفاده قرار می‌داد. همین امر موجب درگیری‌های داخلی گشت و حکومت عثمانی ضعیف‌تر شد. نهایتاً با دول محور یعنی امپراتوری پروس، آلمان و امپراتوری اتریش و مجارستان در جنگ جهانی اول همراه شد و از متفقین شکست خورد و تجزیه گردید. گفتم ممکن است کمی راجع به چگونگی شروع جنگ دوم برایم توضیح دهی؟ جاماس، بعد از جنگ جهانی اول اقتصاد آلمان دچار فروپاشی شد، به طوری که هر روز از ارزش پول آنان کاسته میشد. این جریان به جایی رسید که از اسکناس به عنوان زغال برای روشن کردن اجاق استفاده می‌کردند. جرم و جنایت هم در آلمان افزایش یافت و بیشترین قاتل‌های زنجیره‌ای در این برهه تاریخی آلمان به وجود آمدند. اما مردم آلمان به دنبال امید بودند و هیتلر این امید را به آنان داد و با مطرح کردن برتری نژادی به آنها قول داد که عظمت و شکوه قوم ژرمن را به آنان باز می‌گرداند. همین مسئله باعث به قدرت رسیدن نازی‌ها شد، اما چیزی از به دست گرفتن قدرت نازی‌ها نگذشته بود که هیتلر و یارانش تمام نازی‌هایی را که دیدگاه محافظه‌کارانه‌تری داشتند در شبی که به نام شب چاقوهای بلند معروف است قتل عام کردند و حزب نازی را یکپارچه ساختند و بعد از آن شروع به تقویت احساسات ناسیونالیستی کرده و به دور از چشم کشورهای اروپایی سلاح و مهمات زیادی ساختند و وقتی که تبدیل به ابرقدرت شدند شروع به دستاندازی به کشورهای کوچک مجاورشان کردند. دول بزرگ اروپایی هم در ابتدا با هیتلر مدارا کردند. حتی چمبرلن نخست وزیر بریتانیا اجازه داد که هیتلر نه تنها اتریش بلکه بخشی از چکسلواکی را ضمیمه کشورش سازد. اما حرص هیتلر تمامی نداشت. او سودای کشورگشایی و به دست آوردن سرزمین‌های بیشتر برای توالد و تناسل نژاد ژرمن را در سر می‌پروراند. در این میان یهودیان را هم آزار می‌دادند. اما اوج آزار یهودیان وقتی شروع شد که کاردار سفارت آلمان در فرانسه توسط یک جوان یهودی کشته شد. بعد از آن نازی‌ها مردم را تحریک کردند که به یهودیان هجوم برده آنان را بکشند و مغازه‌هایشان را تخریب و غارت نمایند. در واکنش به این اتفاق چند ژرمن تبار در لهستان توسط یهودیان کشته شدند و سیستم تبلیغاتی نازی از این موضوع استفاده کرد و عکس‌های کشته شدگان ژرمن تبار را بهانه‌ای ساخت تا مردم را به جنگ با لهستان ترغیب کند. پس از مدتی کوتاه نیروهای اطلاعاتی ارتش نازی با لباسهای مبدل لهستانی یک پایگاه رادیویی آلمان حمله‌ای ساختگی کردند و روز بعد ارتش آلمان به این بهانه حمله به لهستان را آغاز نمود. البته قبل از حمله آلمان و شوروی با هم به توافق رسیده بودند که لهستان را بین خود تقسیم کنند و آلمان قسمت غربی این کشور را صاحب شود. در واقع یکی از اهداف میهن پرستان آلمانی از این حمله تصاحب بندر دانزیگ گدانسک امروزی بود که اکثریت جمعیت آن را ژرمن تبارها تشکیل می‌دادند. تصرف بخش غربی لهستان در سال 1939 اتفاق افتاد. با حمله به لهستان، فرانسه و بریتانیا به آلمان اعلام جنگ کردند، اما جنگ آنها با آلمان به جز چند درگیری کوچک چیز دیگری نبود. آلمان که از تصرف لهستان خیالش راحت شده بود، یک سال بعد به بهانه همان حمله‌های کوچک که از سوی نیروهای فرانسه و بریتانیا به سرزمینش انجام شده بود، به فرانسه حمله کرد و با طرح ریزی ژنرال‌های بزرگی مثل
مانشتاین و گودریان، وارد شدن از جنگل‌های غیرقابل عبور آردن و دور زدن نیروهای فرانسوی و بریتانیایی توانست فرانسه را به اشغال خود درآورد. جالب اینجاست که اولین بار بود که در ارتش از قرص‌های آمفتامین استفاده می‌شد تا راننده‌های تانک آلمانی بتوانند 3 شبانه روز بدون اینکه پلک برهم بزنند به مسیرشان ادامه دهند. در نهایت ارتش آلمان نیروهای بریتانیا و فرانسه را به محاصره درآورد و بیش از 1 میلیون سرباز فرانسوی و بریتانیایی را به اسارت گرفت. حدود نیم میلیون سرباز متفقین هم توانستند از طریق بندر دانکرک با صدها کشتی که چرچیل برای آنها فرستاده بود فرار کنند. بعد از تسلیم فرانسه، دیگر هیچ قدرتی در اروپا نمیتوانست جلوی آلمان را بگیرد و تقریباً تمام اروپای شمالی به تسخیر ارتش نازی درآمد. اما آتش حرص هیتلر خاموش نمیشد. او با راهنمایی غلط ژنرال کاناریس که بعدها معلوم شد از جاسوسان بریتانیا بوده، به روسیه حمله کرد. در واقع چرچیل توانست 2 گربه وحشی را به جان یکدیگر بیاندازد و خودش از دور تماشاگر باشد، چرا که قبل از آن کشورهای کاپیتالیستی هم از نازی‌ها می‌ترسیدند و هم از شوروی و بدین ترتیب بود که 2 ابرقدرت اروپا ضعیف گردیدند. و بعد از آن بود که بریتانیا با کمک آمریکا و سربازانی که از کشورهای تحت اشغال هیتلر فرار کرده بودند توانست به اروپا وارد شود. در حقیقت هیتلر باید در 3 جبهه می‌جنگید: در شرق با شوروی و در شمال غربی و جنوب با متفقین. نهایتاً بعد از 4 سال جنگ با شوروی و 1 سال جنگ با متفقین، نیروهای نازی شکست خوردند و ناچار شدند بدون قید و شرط تسلیم شوند. پس از آن برلین به چند قسمت تقسیم شد. در واقع با کارشکنی‌هایی که جاسوسان شوروی به سود ارتش سرخ و علیه نیروهای متفق انجام دادند، عملیات موسوم به مارکت گاردن شکست خورد و متفقین نتوانستند به نقاطی که از پیش تعیین شده بود در کشور آلمان برسند و سهم ارتش سرخ بیشتر شد، به طوری که ارتش سرخ 160 کیلومتر از برلین جلوتر رفت و همین موضوع سبب شد بعداً که آلمان به 2 بخش غربی و شرقی تقسیم گردید، برلین 160 کیلومتر در آلمان شرقی قرار گیرد، در حالی که نصف برلین متعلق به آلمان غربی بود. به هر حال جنگ جهانی دوم در سال 1945 تمام شد، اما نیروهای شوروی و 3 کشور دیگر در برلین حضور نظامی داشتند. 1-2 سال بعد از جنگ جهانی دوم اکثر نیروهای متفقین از شهر خارج شدند و مردم برلین شرقی که تمایلی به زندگی سوسیالیستی نداشتند شروع به مهاجرت به سمت غرب نمودند. کار به حدی بالا گرفت که در سال 1948 ارتش سرخ تمام راههای ارتباطی برلین غربی را با آلمان غربی قطع کرد و شهر را محاصره نمود و مردم را در تنگنا قرار داد و وضع به حدی بد شد که ارتش آمریکا مجبور گردید برای مردم برلین غربی با هواپیما غذا بفرستد. البته محاصره بعداً برداشته شد، ولی همچنان مردم آلمان شرقی به سمت غرب می‌رفتند و در چند سال بعدی حدود 2 میلیون نفر از مردم آلمان شرقی به آلمان غربی رفتند. ولی این مهاجرت برای کسانی که می‌خواستند آن را به صورت قانونی انجام دهند بدون هزینه نبود و به ازای هر نفر مبلغی حدود $2000 به حاکمان آلمان شرقی می‌پرداختند. اما با کم شدن نیروی کار در آلمان شرقی نهایتاً دولت آن کشور مجبور شد در سال 1961 دیواری بین شرق و غرب برلین بکشد. گفتم پس چالش زیادی بین شوروی و کشورهای غربی وجود داشته. جاماس: بله، از زمان انقلاب شوروی در سال 1917 کمونیست‌ها سعی می‌کردند هر گونه تمایل به غرب را از بین ببرند. کار به حدی بالا گرفت که در سال 1938 استالین دستور داد تعداد زیادی از افسران ناراضی را به بهانه غربگرایی قتل عام نمایند. اما این کشتار برای شوروی گران تمام شد، چرا که هیتلر با علم به اینکه تعداد زیادی از افسران عالی رتبه ارتش سرخ پاکسازی شده اند تصور کرد که میتواند شوروی را به تصرف خود درآورد و در سال 1941 به آن کشور حمله کرد. گفتم در تعجبم که چگونه سوئیس توانست در جنگ دوم بی‌طرف بماند ولی ایران نتوانست. جاماس: به خاطر اینکه از 4 میلیون جمعیت سوئیس 800,000 نفر داوطلب خدمت در ارتش شدند. به علاوه سوئیس ارتش مکانیزه و قوی داشت و صعب العبور بود و بی‌طرفی را رعایت کرد و نیز توپ‌های ضد هوایی قوی ساخت و توانست هواپیماهایی را که از مرزش عبور می‌کنند ساقط کند، در صورتی که ایران از لحاظ اسلحه ضعیف بود و رضا شاه فکر می‌کرد می‌تواند با 60 تیر جلوی ورود نیروهای خارجی را بگیرد.
به علاوه سیاستمداران آن دوره همه غرق در فساد و رشوه بودند و تمایلی به جنگ نداشتند. همچنین خود رضاشاه یک دیکتاتور بود و محبوبیتی بین مردم نداشت. گفتم جنگ‌های مهم بعد از جنگ جهانی دوم کدام‌ها بودند؟ جاماس: جنگ کره و جنگ ویتنام. گفتم جنگ کره چه زمانی اتفاق افتاد؟ جاماس: جنگ کره بین سالهای 1951 تا 1953 بود که کره شمالی با برداشتن علم اتحاد به کره جنوبی حمله کرد و آمریکا مجبور شد به کمک ارتش کره جنوبی برود. این جنگ برای آمریکا 35,000 کشته به جا گذاشت و البته اگر دخالت چین و تهدید به استفاده از بمب اتمی توسط شوروی نبود، حکومت کمونیست کره شمالی برای همیشه از بین میرفت. گفتم پس آمریکا در جنگ کره موفق بود؟ جاماس: بله. گفتم ولی در جنگ ویتنام شکست خورد. جاماس: بله و تلفات زیادی داد. گفتم چطور؟ جاماس: جنگ ویتنام چند مرحله داشت. در اولین مرحله فرانسوی‌ها بعد از عملیات دین بین فو و تلفات 12,000 نفری مجبور به خروج از ویتنام شدند. مرحله بعدی ورود آمریکا بود که به اسم مقابله با کمونیسم و حمایت از کشور ویتنام جنوبی انجام شد و بعد از 10 سال جنگ با تلفاتی نزدیک به 60,000 نفر برای آمریکاییان به اتمام رسید. کم‌سن‌ترین سرباز آمریکایی که در جنگ ویتنام کشته شد پسری 15 ساله بود که با دستکاری در شناسنامه خود به سربازی رفته بود. ویتنامی‌ها هم 2 میلیون کشته دادند. گفتم پس چرا آمریکا در کره موفق شد ولی در ویتنام شکست خورد؟ جاماس: چون مردم کره شمالی و جنوبی کلاً دو قوم متفاوت هستند و در طول تاریخ مردم جنوب کره خود را از مردم قسمت شمالی جدا می‌دانستند و حتی حاکمان متفاوتی هم داشتند. نیمه شمالی کره اغلب تحت الحمایه چین بود و نیمه جنوبی آن در طول قرن‌های مختلف مورد اشغال و استعمار دولت‌های مختلف بوده است. و همین دلیل فرهنگ کره شمالی و جنوبی تفاوت زیادی با هم دارد و آنها این تفاوت دو کشوری را به راحتی پذیرفتند، ولی ویتنام همیشه کشوری متحد بوده است. عوامل دیگری هم بر شکست آمریکایی‌ها و متحدینشان در جنوب ویتنام تأثیر داشته است. به طور مثال، رئیس جمهور ویتنام جنوبی نگودین دیم کاتولیک بود و با وجود اینکه مسیحیان کمتر از 1 میلیون نفر از جمعیت 20 میلیونی ویتنام جنوبی را تشکیل می‌دادند، حکومت را به دست مسیحیان دادند و با مخالفان به شدت برخورد کرد. همین موضوع سبب نارضایتی گسترده مردم ویتنام جنوبی گردید و موجب شد بوداییان که اغلب جمعیت ویتنام جنوبی را تشکیل می‌دادند با حکومت مرکزی مخالف شده و با نیروهای ویتنام شمالی همکاری کنند. در واقع برخورد جانبدارانه مذهبی یکی از عوامل عدم مقبولیت دولت ویتنام جنوبی بود. از دیگر عوامل می‌توان به نقش رسانه‌ها اشاره کرد. گفتم چطور؟ جاماس: در زمان جنگ کره تلویزیون عمومی نشده بود و مردم گزارش‌های جنگ را می‌توانستند در روزنامه‌ها بخوانند و یا در سینماها قبل از شروع فیلم ببینند. اما در زمان جنگ ویتنام تلویزیون بخشی از زندگی مردم شده بود و در طول جنگ نیز روزنامه‌نگاران و فیلمبرداران زیادی به این کشور رفتند و عکس‌ها و فیلم‌های آنان تأثیر زیادی بر افکار عمومی مردم آمریکا گذاشت، به طوری که تعداد زیادی از مردم شروع به راهپیمایی و مخالفت با جنگ کرده و دولت را مجبور نمودند که به ترک مخاصمه رضایت دهد. گفتم بله، در مورد رسانه‌ها درست میگویی. من به شخصه به یاد دارم که بعد از دیدن صحنه شلیک گلوله با کلت کمری توسط رئیس پلیس سایگون به سر یک چریک ویتنامی تا چند روز ناراحت بودم. جاماس: البته در مورد آن فیلم باید بگویم فردی که کشته شد خودش یک جنایتکار بود. او کسی بود که یک روز قبل از دستگیریش یک خانواده را به طور کامل به جرم همکاری با دولت ویتنام جنوبی قتل عام نموده و از جان بچه‌ها هم نگذشته بود. گفتم اوه، نمیدانستم. آیا میدانی که سرنوشت آن رئیس پلیس چه شد؟ جاماس: به آمریکا مهاجرت کرد و یک رستوران کوچک تأسیس نمود. گفتم جالب است. همیشه فکر می‌کردم آدم‌های جنایتکار در همین دنیا مجازات می‌شوند. جاماس: خب این فکرت اشتباه بوده. چند دقیقه سکوت بینمان حاکم شد. سپس گفتم باعث تأسف است که یهودیان در جنگ جهانی دوم قتل عام شدند. من همیشه از یهودی‌ها خاطرات خوبی داشتم. جاماس: چطور؟ گفتم یادم میآید که در بچگی هر وقت می‌خواستیم یک چیز اصیل و غیر تقلبی بخریم، با پدرم روزهای شنبه به بازار می‌رفتیم و مغازه‌هایی را که تعطیل بودند نشان می‌کردیم تا روز بعد برویم و از آنها خرید کنیم. جاماس لبخندی زد و گفت بله، یهودی‌ها در تجارت منصف هستند. گفتم بله، تجربه این را به من ثابت کرده. جاماس: چطور؟ گفتم من در شیراز ملکی را برای واگذاری به یک خیریه معامله کردم.
و در قرارداد اولیه فقط 10% از مبلغ آن را پرداخت نمودم. قرار بود که بقیه پول را در طی 1 سال بپردازم. طرف معامله هم یهودی بود. چند ماه بعد از قرارداد اولیه و قبل از اینکه ملک به نام خیریه زده شود، قیمت ملک رشد زیادی کرد و تقریباً 2 برابر شد. اگر فروشنده می‌خواست می‌توانست با پرداخت جریمه فسخ معامله که معادل 5% قیمت ملک بود، معامله را فسخ نماید، ولی این کار را نکرد. جاماسب: جالب است. گفتم: راستی برایم نگفتی که چرا دنیا در مورد کشتار یهودیان سکوت کرد. جاماسب: به چند دلیل. یکی این که اغلب مردم آلمان نمی‌دانستند که در اردوگاه‌ها چه می‌گذرد و فکر می‌کردند که اردوگاه‌ها محل استقرار اسرا و کارگران است و قرار است که آنها از بقیه جامعه جدا باشند. دیگر اینکه سیستم تبلیغاتی آلمان که زیر نظر جوزف گوبلز کار می‌کرد بسیار قوی بود. آنها قسمت‌هایی از اردوگاه‌ها را مجزا کردند و فیلم‌هایی ساختند که در آن نشان می‌داد خانواده‌هایی که در اردوگاه هستند به خوبی زندگی می‌کنند. لباس‌های خوب می‌پوشند و تمام وسایل تفریح را دارند و اگر صلیب سرخ می‌خواست از اردوگاه‌ها بازدید نماید، آنها را به این قسمت‌ها می‌بردند. گفتم: چرا نازی‌ها به جای استفاده از نیروی کار یهودیان آنها را می‌کشتند؟ جاماسب: در واقع تا مدتی از نیروی کار آنها استفاده کردند، اما بعد از سال 1943 تصمیم گرفتند که پروژه راه حل نهایی را به اجرا بگذارند. گفتم: راه حل نهایی؟ جاماسب: بله، پروژه‌ای که در آن سران نازی تصمیم گرفتند یهودیان را به طور کلی نابود نمایند تا نسلشان ریشه‌کن گردد. گفتم: چطور می‌خواستند این کار را بکنند؟ جاماسب: نازی‌ها از سال 1943 شروع به جمع‌آوری یهودیان و فرستادن آنها به اردوگاه‌های کار اجباری نمودند و به دلیل اینکه نمی‌خواستند غذای اضافی صرف کسانی که قدرت کار ندارند بشود، در بدو ورود تمام بچه‌ها و افراد ناتوان و سالخورده را از افراد سالم جدا می‌کردند و آنها را مستقیما به حمام می‌فرستادند و مردم شادمان به حمام می‌رفتند، غافل از اینکه حمام‌ها آب نداشتند، بلکه فضای بزرگ و بسته‌ای بودند که از سقف آن کپسول آفتکش زیکلون به داخل انداخته می‌شد تا این افراد در طی 15 تا 20 دقیقه بمیرند. البته بعد زجر زیاد و زمانی که نازی‌ها از مرگ آنها مطمئن می‌شدند، از مردان یهودی قوی هیکل می‌خواستند تا اجساد مردگان همکیش خود را از حمام‌ها خارج ساخته و در کوره بسوزانند. یکی از نگهبانان اردوگاه آشویتس در این باره گفته بود: ترس کار خودش را می‌کرد. ما 4 نفری هر مرتبه صدها یهودی را به حمام می‌فرستادیم و بعد از اتمام کار اجساد آنها را به وسیله یهودیان دیگر می‌سوزاندیم. هیچ کس هم اعتراضی نمی‌کرد. گفتم: چه اعتراضی می‌توانستند بکنند؟ جاماسب: به نظر من می‌توانستند خرابکاری کنند، اما در طول چند سالی که مردم را در اردوگاه‌ها می‌کشتند، فقط یک بار عده‌ای توانستند یکی از کوره‌های آدمسوزی را منفجر کنند که بعد از آن تاوانش را هم دادند و تمامشان کشته شدند. شاید هر کس دیگر هم بود مانند آن مردان قوی هیکل یهودی که می‌دانستند تا زمانی که کار می‌کنند کشته نخواهند شد، برای دیگران دل نمی‌سوختند. از شنیدن این حرفها بسیار متأثر شدم. چند لحظه سکوت کردم و بعد پرسیدم: یعنی واقعاً 6 میلیون یهودی کشته شدند؟ جاماسب: من هم اوایل شک داشتم، اما تحقیق کردم و فهمیدم که بسیاری از کشتارها در همان شهرهای تحت اشغال انجام شده. مثلا در شوروی حدود 1 میلیون نفر به طور مستقیم با گلوله و یا به وسیله کامیون‌های گاز کشته شدند. گفتم: کامیون‌های گاز؟ جاماسب: بله، کامیون‌هایی که اتاقکی در عقب آن قرار داشت و آنها را طوری ساخته بودند که دود اگزوز کامیون به داخل اتاق می آمد و در طی نیم ساعت موجب مرگ زندانیانی میشد که در حال انتقال از محلی به محل دیگر بودند. گفتم: تصور اینکه یک انسان نیم ساعت زجر بکشد تا بمیرد خیلی دردناک است. جاماسب: بله، دقیقاً. گفتم: چرا یهودیان قبل از اینکه توسط نازی‌ها دستگیر شوند فرار نمی‌کردند؟ جاماسب: تعدادی پنهان شدند و یا به خانه دوستان و آشنایان غیر یهودی رفتند و از مرگ نجات یافتند، اما شدت برخورد با کسانی که به یهودیان پناه می‌دادند آنقدر زیاد بود که کمتر کسی جرأت این کار را می‌کرد. تعدادی از یهودیان هم فرار کردند و به کشورهای دیگر رفتند. این افراد چند گروه بودند. بعضی توانستند خود را به کشورهای امن برسانند،
اما بعضی در اروپا باقی ماندند و دوباره به علت اشغال آن کشورها به دست نازیها افتادند و کشته شدند. اما نکته جالب این است که یهودی‌های ثروتمند خیلی قبل از اینکه مجبور شوند به گتوها بروند از کشور خارج شده بودند و اکثر کشته شدگان از یهودیان فقیر بودند. بعد از اعلان جنگ هیتلر به آمریکا در سال 1941 دولت آمریکا از ترس اینکه در بین مهاجران جاسوس نازی به کشورش وارد شود دیگر به آلمانی‌ها ویزا نمیداد. برای کشورهای دیگر هم که با آلمان در جنگ بودند جریان به همین منوال بود. بریتانیا هم فقط توانست 600 کودک را نجات دهد و کار بیشتری نکرد. حتی بریتانیا در کشور فلسطین که تحت قیمومیتش قرار داشت قوانینی برای منع ورود یهودیان وضع کرد و اجازه نمیداد که سالانه بیش از حد معینی یهودی به آن کشور وارد شود. اما به هر حال مهاجرت به سمت فلسطین زیاد شد و علیرغم مخالفت بریتانیا مهاجرین توانستند با تهدید به انفجار کشتی و خودکشی رضایت فرماندار بریتانیایی فلسطین را جلب کرده و وارد این کشور شوند. البته از کشتی‌هایی که مهاجرین یهودی را به فلسطین می‌برد، چند کشتی هم به خصوص توسط روس‌ها مورد حمله اشتباهی قرار گرفتند و چندین هزار نفر از مهاجران یهودی کشته شدند. گفتم این بیچاره‌ها همیشه تحت فشار بوده‌اند. جاماس: درست است. گفتم راستی چرا بریتانیا اجازه نمیداد یهودیان به فلسطین مهاجرت کنند؟ جاماس: به خاطر مخالفت اعراب. گفتم چطور؟ جاماس: از اواخر قرن 19 یعنی زمانی که سرزمین فلسطین هنوز در اختیار امپراتوری عثمانی بود، آژانس جهانی یهودی تصمیم گرفت سرزمین‌هایی در کشور فلسطین بخرد و یهودیان را به آنجا بفرستد و این کار را کرد و تعداد یهودیان در آنجا زیاد شد و کار به آنجا رسید که 1 سال قبل از فروپاشی امپراتوری عثمانی اعلامیه جهانی بلفور به تصویب دولت بریتانیا رسید که در آن قول تأسیس کشور مستقل در سرزمین فلسطین به یهودیان داده شده بود. فروپاشی عثمانی این کار را تسهیل کرد و مهاجرت تسریع شد. ولی این مهاجرت با مخالفت اعراب مواجه گشت به حدی که اعراب میهن پرست و روحانیونی مانند قسام دست به اسلحه بردند و شروع به مبارزه با امپراتوری بریتانیا کردند. و این مبارزه تا قبل از شروع جنگ جهانی دوم ادامه داشت. اما در طول جنگ دوم که بریتانیا نمیخواست خودش را درگیر جبهه جدیدی کند و نیروهایش را گرفتار جنگ با اعراب سازد، اجازه نمیداد که یهودیان به صورت گسترده به فلسطین مهاجرت کنند. بد نیست بدانی که یهودیان مهاجر از ترس فلسطینیان مسلح مجبور بودند در مجتمع‌هایی به نام کیبوتس زندگی کنند. به علاوه به محض خروج ارتش بریتانیا، مسلمانان فلسطینی و ارتش اردن نقاط استراتژیک را در دست گرفتند و 100,000 یهودی ساکن اورشلیم را تحت محاصره قرار دادند. به حدی که غذا در آنجا کمیاب شد و نزدیک بود که همه از گرسنگی بمیرند و اگر سرهنگی یهودی که بازنشسته ارتش بریتانیا بود و افراد تحت امرش جاده‌ای فرعی برای کمک رسانی به مردم یهودی بیت المقدس نمی ساختند، همه آنها از گرسنگی هلاک می شدند. گفتم راستی در دیر یاسین چه گذشت؟ جاماس: اهالی روستای دیر یاسین با روستای مجاورشان که یهودی نشین بود قرارداد بسته بودند که به هیچ وجه به افراد مسلح اجازه ورود ندهند. ولی چریک‌های مسلمان در روستای دیر یاسین پنهان شدند و برای یهودیان کمین گذاشتند و در نتیجه کماندوهای یهودی مجبور شدند به آنجا حمله کنند. البته در جنگ غیر نظامیان هم کشته می شوند و در دیر یاسین حدود 140 نفر کشته شدند، ولی سر و صدایی که ایجاد کرد موجب مهاجرت و فرار مسلمانان از آن ناحیه گردید. یهودیان از فرصت پیش آمده در جنگ جهانی دوم استفاده کرده و نفراتشان را برای فراگیری و آموزش‌های نظامی در اختیار ارتش بریتانیا قرار دادند و اجازه دادند که ارتش بریتانیا از نیروی آنها برای جنگ علیه حکومت نازی استفاده نماید. بنابراین بعد از جنگ نیروهای آموزش دیده یهودی در فلسطین زیاد شدند و همین امر زمینه تشکیل گروه‌های مسلح یهودی را در آن کشور فراهم کرد. بعد از جنگ دوم جهانی هم گروه‌های مسلح یهودی تلاش کردند که حکومت بریتانیا را مجبور به تشکیل کشور یهودی نمایند و برای رسیدن به اهدافشان شروع به عملیات مسلحانه کردند و حتی هتل پادشاه داوود را منفجر نمودند. این گروه‌های مسلح آنقدر تندرو بودند که حتی بعد از استقلال اسرائیل
کنت فولک برنادوت که یک سوئیسی بی‌طرف و واسطه صلح در جنگ اعراب و اسرائیل بود را ترور کردند. گفتم این عملیات نظامی نتیجه‌ای هم داشت؟ جاماس: بله، در سال 1947 دولت بریتانیا اعلام کرد که دیگر قادر به قیمومیت فلسطین نیست و در نتیجه حل مسئله فلسطین را به سازمان ملل ارجاع داد و سازمان ملل هم رأی به تقسیم فلسطین به 2 کشور مستقل داد. گفتم خب بعد چه شد؟ جاماس: یهودیان تقسیم بندی و تفکیک فلسطین را به 2 کشور قبول داشتند، اما اعراب از این موضوع خشمگین شدند و با قاطعیت به مخالفت با آن پرداختند و شروع به جنگ علیه اسرائیل نمودند و در واقع چند ماه بعد از استقلال اسرائیل، اعراب به رهبری ملک عبدالله پادشاه اردن در سال 1948 به اسرائیل حمله کردند، اما شکست خوردند و قسمت‌هایی از سرزمین تحت تصاحب خود را هم از دست دادند. اما جنگ‌های اعراب و اسرائیل به همینجا ختم نشد و بعد از حمله اول 3 جنگ بزرگ دیگر نیز بین آنها اتفاق افتاد و در تمامشان اسرائیل پیروز از کار بیرون آمد. در واقع همیشه شروع کننده جنگ اعراب بودند، اگرچه در سال 1967 اسرائیل چند ساعت در شروع حمله پیش دستی کرد و توانست نیروی هوایی سوریه و مصر را قبل از اینکه بتوانند از آن استفاده نمایند نابود کند. جالب است که بدانی تسلیحات و نفرات ارتش‌های عرب همیشه چند برابر اسرائیل بوده، اما اسرائیلی‌ها همواره با ایمان جنگیده و پیروز شده‌اند و تلفاتی چند برابری به دشمنانشان وارد کرده‌اند و در اغلب جنگ‌ها بابت کشته شدن هر سرباز یهودی حدود 15 سرباز عرب کشته شده‌اند. اما نکته جالبتر این است که در طی 70 سال گذشته 11 میلیون مسلمان خودشان یکدیگر را کشتند، اما اسرائیل تنها 35,000 مسلمانان را کشته و خود 27,000 کشته داده که اغلبشان به خاطر فعالیت‌های تروریستی اعراب بوده است و نه در جنگ مستقیم. یکی از علل پیروزی اسرائیلی‌ها شجاعت و دیگری درایت آنها بوده است. مثلا در جنگ 6 روزه نیروهای آنها که خود را برای جنگ در صحرا آماده کرده بودند و از ساعتها قبل از ورود به جنگ آب زیادی نوشیده بودند تا در صحرای سینا گرمازده نشوند، توانستند ارتش مصر که سربازانش را با یک قمقمه کوچک آب به صحرا فرستاده بود به زانو درآورند، چرا که اغلب سربازان مصری به خاطر صحرا دچار گرمازدگی و خشکی بدن گردیدند و نتوانستند از اسلحه‌های خود برای دفاع استفاده کنند و خود را تسلیم سربازان اسرائیلی کردند. سپس جاماس خندید و گفت: راستی یک جوک یادم آمد، اجازه بده قبل از ادامه بحث برایت تعریف کنم. گفتم بفرمایید. جاماس: یک روز مسابقه ای را بین CIA و موساد و وزارت اطلاعات ایران گذاشتند و از آنها خواستند تا 3 خرگوش را که در جنگل‌های آمازون رها کرده بودند پیدا کنند. بعد از چند روز همه برگشتند. مأمورین CIA و موساد هر کدام 1 خرگوش در دست داشتند. از مأمور CIA پرسیدند که چطور پیدایش کردی؟ جواب داد: با ماهواره و ردیابی دقیق. همین سوال را از مأمور موساد پرسیدند. گفت: ما 1 خرگوش ماده را در جنگل رها کردیم تا خرگوش شما که نر بود را به سمت خود جلب کند و سپس او را گرفتیم. نوبت به مأمور وزارت اطلاعات ایران رسید و از او پرسیدند که چرا 1 خرس زخمی را به جای خرگوش آورده‌ای؟ گفت: نه، این خرس نیست، این همان خرگوش است که خودش را به شکل خرس درآورده و ما هم از او اعتراف گرفته‌ایم که خرگوش است. زیر خنده زدم. برایم جالب بود، چرا که با رفتار وزارت اطلاعات ایران آشنایی داشتم. دوباره به بحث اصلی برگشتیم. گفتم: به نظرم در جنگ‌های اعراب و اسرائیل آمریکا به اسرائیل کمک می‌کرده. جاماس: بله، البته آمریکا کمک‌های تسلیحاتی به اسرائیل می‌کرده، ولی نه به اندازه‌ای که روی آن تبلیغ شود. به طور مثال در جنگ سال 1973 آمریکا تنها 15 تانک برای اسرائیل فرستاد که در مقابل صدها تانک مصری تعداد قلیلی بود. گفتم: پس به خاطر این جنگ‌ها بوده که اسرائیل زمین‌های اعراب را غصب کرده؟ جاماس: اجازه بده برایت بگویم که یهودیان 93% از زمین‌هایی را که در اختیار دارند به طور قانونی خریده‌اند و فقط 7% از آنچه که امروزه در اختیار آنان است از طریق جنگ به دست آمده و آن هم ثانویه به حمله اعراب بوده. دیگر اینکه اگر نسبت سرانه زمین قابل کشت را حساب کنیم، هنوز سرانه فلسطینیان از اسرائیلی‌ها بیشتر است. جنگجویان جهادی و کمدی الهی. نویسنده کوروش ب.
تولید و پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com مجسمه بزرگی که سر آن از طلا، سینه و بازوهایش از نقره و شکمی از برنز و ساقهایی از آهن داشت با یک سنگ نابود شد. کتاب دانیال. برزخ، روز نهم. بحث روز نهم ما با مسئله جنگ‌ها و فتوحات مغولان آغاز شد. گفتم شنیدم که بسیاری از مغول‌ها هم مسلمان شده اند. جاماس. مغول‌ها بعد از نشستن بر مسند حکومت، سیاستمداران محلی را به کار گرفتند و برای راضی نگه داشتن مردم به دین آنها گرویدند. بدین ترتیب مغول‌ها می توانستند با حمایت مردم محلی اعلام جهاد کنند. مثلا سلسله مغول در شمال هند که توسط بابور گورکانی و با حمایت صفویان به وجود آمده بود، چون مسلمان بودند هر وقت می‌خواستند کشورگشایی کنند اعلام جهاد می‌کردند. اما نکته دیگر این که خوی مغولان با اسلام تضادی نداشت، چون به راحتی می‌توانستند به اسم اسلام به کشورهای دیگر حمله ور شده قتل و غارت کنند و مردم را به اسارت بگیرند و زنان را مورد تجاوز قرار دهند و تاریخ هند در زمان حکومت مغولان مسلمان پر از این گونه رفتار بوده است. گفتم راستی علت موفقیت مغولان در جنگ‌هایشان چه بود؟ جاماس. 2 علت داشت، یکی اسب و دیگری کمان مرکب. گفتم تیر و کمان که قبل از آنها هم استفاده می شده. جاماس. بله، 50,000 سال است که بشر تیر و کمان را می شناسد و آن را از چوبهای انعطاف پذیر و روده حیوانات می ساخته. اما مغولان برای اینکه بتوانند به راحتی از روی اسب تیر را پرتاب کنند، کمان را کوتاه کردند و برای جلوگیری از کم شدن قدرتش از ترکیباتی مانند شاخ گاو در بدنه آن استفاده نمودند و آن را به صورت کمان مرکب با 2 تا شدگی در 2 جهت مخالف ساختند. بدین ترتیب می توانستند تیرهایشان را با سرعت 130 کیلومتر در ساعت تا فاصله 400 متری پرتاب کنند. در واقع تنها کمانی که می توانست به اندازه کمان مرکب مغول‌ها تیر را پرتاب کند، کمان‌های بلند 2 متری انگلیسی بود که البته در حال سواری نمی‌شد آنها را استفاده کرد. گفتم کاش راجع به تاریخچه سلاح‌ها کمی بیشتر برایم بگویی. جاماس. بشر حدود 400,000 سال پیش با بستن سنگ‌هایی که لبه‌های تیزی داشتند به انتهای چوب از آنها به عنوان نیزه استفاده کرد. حدود 150,000 سال پیش زوبینی ساخته شد که آن را روی چوب دیگر می‌گذاشتند و پرتاب می‌کردند. 50,000 سال پیش هم تیر و کمان را ساختند و حدود 5,000 سال قبل از مس و مفرق سلاح‌هایی درست کردند. اما تقریباً 3200 سال پیش بود که شمشیرهای فولادی برای اولین بار ساخته شد. گفتم سلاح‌های گرم کی درست شدند؟ جاماس. باروت را اولین بار چینی‌ها در قرن 9 میلادی ساختند و از آن برای آتشبازی استفاده کردند. بعداً توپ‌هایی ساختند که زوبین پرتاب می‌کرد. خمپاره را هم چینی‌ها ساختند. بدین ترتیب که باروت را در کوزه سفالی می‌ریختند و فتیله‌ای روی آن می‌گذاشتند و آن را آتش می‌زدند و پرتاب می‌کردند. اوایل پیشرفت در ساخت اسلحه به کندی انجام می‌شد و در واقع اولین توپی که در تاریخ ثبت شده مربوط به نبرد عین الجالوت است که مملوک‌ها از آن علیه مغول‌ها استفاده کردند و توانستند مانع غارت سرزمینشان گردند. توپ بزرگ دیگری که در تاریخ مشهور است، توپی است که در محاصره قسطنطنیه مورد استفاده قرار گرفت و در نتیجه آن سلطان محمد فاتح توانست شهر را به تصرف خود درآورد و امپراتوری بیزانس را مضمحل سازد. اولین تفنگ‌های فتیله‌ای در قرن 14 در ایتالیا ساخته شد و کیفیت آن به مرور بهبود یافت. در قرن 17 لوله‌های تفنگ‌ها را خواندار کردند که سبب افزایش دقت و برد آنها از 100 متر به 400 متر شد. اما تفنگ‌های خواندار به خاطر رسوب باروت سیاه نیاز به تمیز کردن مداوم داشتند و به همین دلیل سربازهای معمولی از تفنگ بدون خوان استفاده می‌کردند. اوایل کسی رغبتی به تفنگ نداشت،
چون یک کماندار مجرب می توانست 17 تیر در دقیقه بیاندازد، اما با یک تفنگ نمیشد بیش از 2 یا 3 گلوله در دقیقه شلیک کرد. ولی حسن تفنگ این بود که استفاده از آن احتیاج به تجربه زیادی نداشت و میشد با آموزش‌های چند روزه به راحتی افراد را به خدمت گرفت و از آنها به عنوان نفرات پیاده استفاده کرد، در حالی که کمانداران میبایست سالها تمرین میکردند و تمرینات آنها آنچنان شدید بود که بازوانشان صبر میگشت و در همه جا قابل تشخیص بودند. تفنگ‌های اولیه با فتیله کار می‌کردند، اما کم کم برای ایجاد جرقه سنگ چخماق استفاده شد تا اینکه چاشنی انفجاری اختراع گردید. تا قبل از به وجود آمدن باروت‌های بدون دود مجبور بودند که گلوله پرتاب شونده را به صورت گرد بسازند و اندازه آن را کوچکتر از لوله در نظر بگیرند تا مجبور نباشند مرتب لوله را تمیز کنند. ولی با این وجود بعد از شلیک چند گلوله تیراندازان مجبور می‌شدند که در لوله تفنگ خود ادرار کرده و با آن باقی مانده باروت را تمیز نمایند. کوچکتر بودن گلوله‌های کروی از لوله تفنگ سبب بالا رفتن خطای تفنگ‌ها شده و سربازان مجبور بودند برای افزایش دقت تیراندازی تا فاصله 100 متری هدف پیش بروند. اما به وجود آمدن گلوله‌هایی به نام مینیه موجب افزایش دقت تیراندازی شد. پس از آن تفنگ‌هایی به وجود آمدند که از کمر پر می‌شدند و سرباز مجبور نبود برای پر کردن اسلحه سر پا بایستد، بلکه می‌توانست به صورت خوابیده شلیک کند. کم کم بالون هم به ابزار جنگی تبدیل شد که بیشتر از آن به عنوان دیدبانی و کمتر برای حمله به دشمن استفاده می‌گردید. گام بعدی ساختن گلوله تمام فلز بود که در اواخر جنگ داخلی آمریکا مورد استفاده قرار گرفت. مرحله بعدی اختراع مسلسل در اواخر جنگ داخلی آمریکا بود. گام بعدی هواپیما و تانک بودند که در جنگ اول جهانی مورد استفاده قرار گرفتند. سلاح‌های شیمیایی هم اولین بار در جنگ جهانی اول توسط آلمانی‌ها استفاده شد و بعد کشورهای دیگر از آن استفاده کردند. ولی بین جنگ جهانی اول و دوم قوانینی برای منع استفاده از سلاح‌های شیمیایی و بیولوژیکی توسط دول اروپایی وضع گردید و هیتلر که خودش مصدوم سلاح‌های شیمیایی در جنگ اول بود، در جنگ دوم به سراغ سلاح‌های شیمیایی نرفت. ساخت سلاح‌های اتمی گام بعدی بود که دنیا را به جنگ سرد وارد کرد و اگرچه بمب‌های اولیه مثل بمب پسر کوچک لیتل بوی که روی هیروشیما انداخته شد و ماده انفجاری آن اورانیوم بود و 16 کیلوتن قدرت داشت و بمب مرد چاق فتمن که بر روی ناکازاکی انداخته شد با قدرت 21 کیلوتن و هسته مرکزی پلوتونیوم، بمب‌های بعدی به مراتب قوی‌تر بودند و شوروی بمبی را در سال 1961 ساخت که به نام بمب تزار که 50 مگاتن قدرت داشت. پیشرفت بعدی بمب‌های لیزری و هواپیماهای رادارگریز بودند. آن شب بحثمان در همین جا تمام شد و من روی تخت دراز کشیدم و صحبت‌های جاماس و آنچه بر من گذشته بود را مرور کردم. دچار تناقض شده بودم. تمام اعتقاداتم زیر سوال رفته بود و نیز در انگیزه‌ام برای آمدن به سوریه دچار تردید شده بودم. احساس کردم بتی را که در طی سالها از مذهب و دین برای خود ساخته‌ام در حال فروپاشیدن است. آگاه باش از پیامبران دروغین، چرا که در ظاهر خود را بره می‌نمایند ولی در داخل گرگ هستند. انجیل متی 7:15. برزخ، روز 10. بحث روز 10 ما با نحوه قدرتگیری و گسترش سوسیالیسم بعد از جنگ جهانی دوم شروع شد. جاماس در توجیه علت آن گفت: آمریکا به دلیل اینکه می‌خواست کشته‌های کمتری بدهد با شوروی هماهنگ کرد که دقیقاً 3 ماه پس از تسلیم آلمان‌ها به ژاپن حمله کند. همین موضوع سبب شد که قسمت‌های زیادی از آسیا به دست ارتش سرخ بیفتد و حکومت‌های کمونیستی تقویت شوند. این موضوع سالها بعد نزدیک به 100,000 کشته روی دست آمریکایی‌ها گذاشت، اگرچه ارتش سرخ برای به دست آوردن آن مواضع فقط 10,000 کشته داده بود. گفتم: چطور؟ جاماس: وقتی شوروی به قسمتی از چین که در دست ژاپن بود حمله کرد و نیروهای ژاپنی را شکست داد، تمام تسلیحاتی را که از ژاپنی‌ها باقی مانده بود در اختیار نیروهای کمونیست چین قرار داد. کمونیست‌ها با راهپیمایی طولانی و بزرگ مائو که نزدیک به 9,000 کیلومتر بود، توانستند مردم را با خود همراه کرده و اسلحه‌هایی که شوروی به آنان میداد را در اختیار مردم قرار دهند و با حکومت چیان کایچک بجنگند و او را شکست دهند و کمونیست را بر چین حاکم سازند.
طبق آرمان کمونیست باید به کشورهای مجاور نیز کمک می‌کردند. بنابراین کمونیست‌های چین شروع به ارسال اسلحه برای کمونیست‌های ویتنام و کره نمودند و در نتیجه شمال ویتنام و شمال کره به دست آنان افتاد. در جنگی که بعد از قدرت گرفتن کمونیست‌ها در کره اتفاق افتاد، آمریکا توانست با دادن 35,000 کشته مانع تصرف قسمت جنوبی کره توسط کمونیست‌ها گردد، ولی در ویتنام حتی با وجود از دست دادن 58,000 نفر، آمریکا نتوانست جلوی کمونیست‌ها را بگیرد و آنان توانستند تمام ویتنام را به تسخیر خود درآورند. گفتم نظرت راجع به استالین چیست؟ جاماس: اگرچه استالین یک دیکتاتور بود، ولی اگر در اعمالش دقت کنی متوجه میشوی که برای آن دوره شوروی مناسب بوده، چرا که قبل از انقلاب اکتبر روسیه کشوری ارباب و رعیتی بود و رعیت‌ها هیچ حقوقی نداشتند و بعد از انقلاب هم اگر واکنش‌های تند بلشویک‌ها نبود، روس‌های سفید آنها را شکست داده و دوباره رعیت‌ها را بر خود می‌کردند. انقلاب بلشویکی اکتبر 1917 آنقدر در دنیا تاثیرگذار بود که هزاران نفر از اقصا نقاط دنیا، حتی آمریکا و اروپا، به شوروی مهاجرت کردند تا در آرمان شهر خود زندگی کنند که البته به آنچه تصور می‌کردند نرسیدند و بعدها سیستم اطلاعاتی شوروی از هویت و پاسپورت‌های بسیاری از آنان برای فرستادن جاسوس به آمریکا و اروپا استفاده کرد. بعد از انقلاب اکتبر شورش‌های کارگری در همه نقاط دنیا به راه افتاد و اگر سرمایه‌داران آمریکایی و اروپایی ریفرم‌هایی برای بهبود وضعیت کارگران و ایجاد اتحادیه‌های کارگری انجام نمی‌دادند و تأمین اجتماعی را درست نمی‌کردند، ممکن بود که حتی در آمریکای کاپیتالیست انقلاب کمونیستی به راه بیفتد. البته در اروپا کمونیست‌ها فعال بودند و احزابی تشکیل دادند و مثلا در اسپانیا توانستند قدرت را به دست بگیرند، ولی آنقدر تندروی کردند و با کلیسا در افتادند و مردم متدین را کشتند که بهانه‌ای برای ژنرال فرانکو شد تا کودتا کند و با حمایت هیتلر و موسولینی حکومت اسپانیا را به دست بگیرد و تعداد زیادی از کمونیست‌ها را بکشد. در یونان کمونیست‌هایی که از حمایت شوروی برخوردار بودند تا بعد از جنگ جهانی دوم به مبارزات خود ادامه دادند، اما بعداً حکومت مرکزی با حمایت دول غربی توانست کمونیست‌ها را شکست دهد. در ایتالیا به خاطر مذهبی بودن کشور، کمونیست‌ها نتوانستند پیشرفت زیادی داشته باشند و در نهایت تبدیل به یک حزب سیاسی شدند. بد نیست بدانی که حدود 50 سال قبل از انقلاب کمونیستی شوروی، یعنی در سال 1870، اولین حکومت کمونیستی در پاریس به وجود آمد و چند ماه قدرت را در دست داشت. گفتم اختلاف استالین و تروتسکی بر سر چه بود؟ استالین برخلاف تروتسکی اعتقاد داشت که اول باید صنایع و پایه اقتصادی را تقویت کند و بعد به گسترش کمونیسم بپردازد، اما تروتسکی معتقد بود که برای حمایت از انقلاب‌های کارگری باید بلافاصله به کشورهای دیگر نیرو، اسلحه و مهمات فرستاد و همین باعث شد که با استالین درافتد و به تبعید برود و درست در شروع جنگ جهانی دوم در مکزیک به وسیله یکی از مأمورین شوروی به قتل برسد. گفتم البته این کار از استالین بعید نبوده، چرا که 9 میلیون انسان بیگناه را کشته است. جاماس: این 9 میلیون و یا حتی اعداد بیشتری که گفته می شود اغلب کسانی بودند که به اردوگاه‌های کار اجباری در سیبری فرستاده می شدند و همانها در دراز مدت سبب رشد اقتصادی آن ناحیه گشتند. البته عده‌ای هم بیگناه کشته شدند، ولی اگر استالین نبود الان وضعیت تمامی کشورهای آسیای میانه و آسیای صغیر مثل افغانستان بود، چرا که وقتی حکومت کمونیستی معلم‌ها را برای آموزش مردم در تاجیکستان، قرقیزستان و نقاط دیگر می‌فرستاد، مردم تحت تأثیر حاکمان محلی خود معلم‌ها را می‌کشتند و از مدرسه رفتن فرزندانشان جلوگیری می‌کردند. دقیقاً مثل الان که در نواحی تحت کنترل طالبان اجازه مدرسه رفتن به بچه‌ها، به خصوص دختران، داده نمی شود و طالبان حتی اجازه واکسینه کردن اطفال را هم نمی دهد. گفتم پس استالین خوششانس بود که گرفتار افغان‌ها نشد. جاماس: در آن زمان وضعیت کشورهای آسیای صغیر و آسیای میانه هم بهتر از افغانستان نبود، ولی خوششانسی استالین این بود که در آن زمان اسلحه‌های اتوماتیک فراگیر نشده بود و مخالفین اغلب تفنگ‌های سربر و یا غیر اتوماتیک داشتند. بنابراین شکست دادن آنها برای حکومت مرکزی که مسلح به مسلسل، توپ، تانک و هواپیما بود، کار پیچیده‌ای نبود. جاماس ادامه داد:
همه از بدیهای استالین میگویند و هیچ کس از محاسن او حرفی نمیزند، در حالی که در زمان حکومت استالین طول عمر و کیفیت زندگی مردم افزایش پیدا کرد. تحصیل و خدمات درمانی و پزشکی به صورت رایگان در اختیار عموم قرار داشت و همه شانس آن را داشتند که تا آخرین مدارج دانشگاهی تحصیل رایگان داشته باشند. گفتم نظرت راجع به استعمار چیست؟ جاماس: استعمار در اغلب موارد نتیجه مثبتی داشته، چرا که کشور استعمار کننده به خاطر منافع خودش و بهره بردن از منابع طبیعی کشور استعمار شونده مجبور بوده زیرساخت‌هایی مثل جاده و راه آهن بسازد و این خود در پیشرفت‌های بعدی آن کشور مؤثر بوده. به طور مثال با دقت به وضعیت هند و کشورهای آفریقایی تحت استعمار متوجه می‌شوی که جایگاه فعلی آنها از کشورهای همسایه و مشابه خود که تحت استعمار نبوده‌اند بهتر است و حتی دموکراسی دارند. بحث‌هایمان آن شب در اینجا تمام شد. آخر شب پیامکی از مهدی دریافت کردم که در آن نوشته بود خود را آماده تغییر جا کنم. القریتین، شهری در دل صحرا. مثل همیشه صبح زود به بیمارستان رفتم و بیمارانم را دیدم. سپس در راهروی بیمارستان متوجه حضور مهدی شدم که منتظرم ایستاده بود. بعد از سلام و احوالپرسی گفت محل مأموریت شما را عوض کردند. بدون اینکه اعتراضی کنم و یا دلیل جابجایی‌ام را بپرسم قبول کردم. بعداً فهمیدم که به خاطر کنجکاوی‌ام مسئولین خواستند که من از آن بیمارستان بروم. محل کار مرا شهر القریتین تعیین کرده بودند، شهری که حدود 150 کیلومتر از دمشق فاصله داشت. لوازمم را جمع کردم و به خوابگاه رفتم. جاماس برخلاف همیشه در اتاق بود. کمک کرد تا وسایل مختصرم را در کیفم بگذارم. با هم خداحافظی کردیم و مرا تا اتومبیلی که برای رفتنم در نظر گرفته شده بود بدرقه کرد. سوار ون شدم. چند نفر دیگر هم در اتومبیل بودند. به راه افتادیم. رفتن به مکان جدید مضطربم کرده بود. نمیدانستم آنجا چه چیزی انتظارم را میکشد. به یاد دوران نوجوانیم افتادم. زمانی که بدون اطلاع از اینکه چه سرنوشتی در انتظارم است، برای امدادگری به جبهه رفتم. چراغ عشق کمک به هم نوع که از بچگی در وجودم روشن شده بود و با گذشت زمان نورانی و نورانی تر می شد. من در خانواده این مذهبی بزرگ شده بودم. از 6 سالگی به کلاس قرآن می رفتم و از همان موقع انجام واجبات برایم در اولویت بود. هرگز نماز و روزه هم قطع نشده بود، حتی آن سالی که برای کنکور درس می خواندم. علیرغم مخالفت اطرافیانم روزه‌ام را گرفتم و در مقابل آنان که برای بهتر درس خواندن سعی می کردند که مرا مجبور به افطار روزه‌ام نمایند مقاومت می کردم و می گفتم اگر قرار است دانشگاه رفتن من منوط به این باشد که روزه‌ام را نگیرم، ترجیح می دهم که به دانشگاه نروم. همان ماه رمضان از افطار تا اذان صبح درس می‌خواندم و بعد از نماز صبح روی یک مبل تک نفره می‌نشستم و 1 ساعت می‌خوابیدم. می‌دانستم که اگر دراز بکشم احتمالاً از خستگی چندین ساعت بعد بیدار خواهم شد و زمان مفید درس خواندنم را از دست خواهم داد. می‌خواستم بعد از ظهر که گرسنگی و تشنگی مانع تمرکزم می‌شود کمبود خوابم را جبران کنم و بعد از نماز ظهر تا لحظه افطار بخوابم. موقع افطار با شنیدن صدای اذان قلبم گواهی میداد که زحماتم بی نتیجه نمیماند. در واقع قلبم درست گواهی داده بود. رتبه‌ام در کنکور سراسری ایران 2 رقمی شد و به راحتی توانستم در رشته‌ای که دوست داشتم ادامه تحصیل دهم. مدت‌ها از آن دوران می‌گذشت. اکنون من یک پزشک با چندین سال سابقه کاری بودم که خود را به دست تقدیر سپرده و خواست خدا را بر خواست خود ترجیح داده بودم تا مرا به هر کجا که برایم صلاح می‌داند بفرستد. دمشق را پشت سر گذاشتیم. تا چند کیلومتر بعد از دمشق رنگ سبز درختان و زمین‌های کشاورزی خیلی بیشتر از سایر رنگ‌ها قابل رؤیت بود. کم کم به کوهستان رسیدیم و از آن عبور کردیم. در راه مسافران دیگر یک به یک پیاده شدند. فقط من ماندم و راننده. احساس تنهاییم 2 برابر شد و شروع به دعا کردم و از ته دل خدا را صدا زدم و از او خواستم که همیشه همراهم باشد. بعد از عبور از کوه وارد صحرای وسیعی شدیم و حدوداً 1 ساعت رفتیم تا سواد شهر القریتین را دیدیم. شهر غبار گرفته و خسته به نظر می رسید. زمین زراعی در اطراف شهر به وفور دیده می شد، اما تعداد باغ‌ها بیشتر بود.
کمی بعد راننده از بزرگراه خارج شد و به سمت شهر رفت. فاصله زیادی تا بیمارستان نبود. از درب بزرگ ورودی بیمارستان گذشتیم و وارد محوطه شدیم. محوطه درختکاری شده بود و فضای نسبتاً سرسبزی داشت. وقتی جلوی ساختمان اداری رسیدیم، راننده ترمز کرد و رو به من گفت: همینجاست آقای دکتر. از ون پیاده شدم و با راهنمایی فردی که به پیشوازم آمده بود به سمت اتاق رئیس بیمارستان حرکت کردم. رئیس بیمارستان با خوشرویی به استقبالم آمد. کاملا مشخص بود که از حضور من بسیار خوشنود شده. چشمهایش برق میزد و لبخندی بر لب داشت. بعد از سلام و احوالپرسی من را به نشستن دعوت کرد و بعد دستور داد که برایم چای و شیرینی بیاورند. سپس با لبخند گفت: تعریف مهارت شما را شنیدم. خیلی خوشحالم که اینجا هستید. متواضعانه لبخندی زدم و گفتم: چندان هم ماهر نیستم. شما لطف دارید. رئیس: چند روزی می شود که جراح بیمارستان ما رفته. مردم محروم منطقه واقعاً به یک جراح نیاز داشتند. بعد از نوشیدن چای، رئیس از راهنمایم خواست که محل اقامتم را به من نشان بدهد. حدود 100 قدم آن طرفتر از بیمارستان منزلی یک طبقه به من دادند که حیاط نسبتاً بزرگی در جلو و حیاط خلوتی در پشت داشت و پرده نسبتاً قطوری پنجره‌های آن را پوشانده بود. راهنمایم خداحافظی کرد و رفت و من روی تخت خواب یک نفره‌ای که در یکی از اتاق‌ها بود دراز کشیدم. در آن اتاق فرشی بود که با نقش‌های ریز و رنگ‌های سرمه‌ای و قرمز و زردش چشم را می‌نواخت. کمی بعد برخاستم و خانه را ورانداز کردم. یخچال کوچک کهنه‌ای در آشپزخانه بود که داخل آن خوراکی‌ها و نوشیدنی‌های متنوعی گذاشته بودند. یک بطری آب را برداشتم و لاجرعه سر کشیدم و دوباره روی تخت خوابیدم و به لوستر ساده و زیبایی که به سقف آویزان بود نگریستم. نوری که از کنار پرده به داخل می آمد توسط کریستال‌های لوستر شکسته شده و رنگین کمانی را روی دیوار درست می کرد. در قسمت‌های تاریک‌تر دیوار شکل‌های جور و جوری به چشم می‌آمد و به راحتی می‌شد تصویر پرنده‌ای با بال‌های گشوده و غزالی با چشمانی زیبا را در آن یافت. همیشه از دوران کودکیم یافتن سایه‌ها یکی از سرگرمی‌هایم بوده و هر وقت که فرصتی می‌یافتم سایه‌ای را پیدا می‌کردم و در آن به جستجوی شکل‌های مختلف مشغول می‌شدم و این عادت به طرز عجیبی به من آرامش می‌داد. آشنایی با پرسنل. بعد از ساعتی استراحت وسایلم را از چمدانم بیرون آوردم و در کمدی که در کنار تختم قرار داشت چیدم و از منزل خارج شدم و به بیمارستان رفتم. بیمارستان ساختمانی قدیمی داشت ولی آن را تا حدودی بازسازی کرده و دیوارهای داخلی را با سرامیک‌های سفید و براق پوشانده بودند. طبق گفته رئیس بیمارستان من و یک متخصص اطفال تنها پزشکان متخصص بیمارستان بودیم. همانطور که در بیمارستان قدم می زدم، پرسنل خودشان را به من معرفی می کردند. کم کم به اتاق عمل رسیدم و وارد شدم. تمام پرسنل یک به یک جلو آمدند و خوش آمد گفتند. در میان آنان مردی تقریباً همسن و سال خودم با لبخندی گرم توجهم را جلب کرد. اسمش جورج بود و قدی حدود 175 سانتی متر داشت. چشمان سبز رنگ و گیرایش و همراه صورت کشیده و ریش مرتبی که داشت چهرهش را خوشایندتر می کرد. ابروان پرپشت مشکی و بینی قلمیش رنگ چشمانش را بیشتر مشخص می نمود. پیراهن آستین کوتاه اتاق عملی که به تن کرده بود اندام خوش فرم و برزیده و دستان قوی و برمویش را به نمایش می کشید. مهربانی در چشمانش موج می زد. با دیدنش احساس کردم که یکی از دوستان قدیمیم را دیدم. سنت الیان. روز اول کاریم در اتاق عملی بیمارستان را با دبریدمان، زخم چند بیمار سوختگی و جا انداختن و گچ گرفتن شکستگی ساعد یک پسر بچه شروع کردم. در تمام عملها جورج همراهم بود و ناخواسته مهارت خود را نشانم میداد. بعد از اتمام عملها با جورج به خوشوبش پرداختم و به او گفتم لهجه‌ات با مردم اینجا متفاوت است. جورج: بله، من در اصل لبنانی هستم. گفتم پس اینجا چه کار میکنی؟ جورج:
قرار بود مدت کوتاهی در شهرستان کار کنم تا در دمشق کاری برایم پیدا شود، ولی این مدت تا الان 6 سال طول کشیده. در واقع من تکنسین هم نیستم، بلکه ادبیات عربی خوانده‌ام و کار تکنسیانی را به طور تجربی یاد گرفته‌ام. گفتم ولی به نظر می آید که خیلی ماهر باشید. لبخندی زد و گفت این لطف شماست. گفتم حالا راضی هستید جورج؟ بله راضیم. گفتم چطور؟ جورج 1-2 سال اول برایم سخت بود، ولی کم کم عادت کردم. البته سنت الیان هم بی تأثیر نبود. گفتم کی؟ جورج قدیس الیان. گفتم اسمش را شنیده بودم. جورج یکی از شهدای مسیحی است که مدفنش در این شهر قرار دارد. با چشمان کنجکاو به او نگریستم. جورج ادامه داد در این شهر کلیسا و نیز دیری به نام سنت الیان وجود دارد که مکانهای روحانی و زیبا هستند. گفتم چه جالب، همیشه از این جور جاها خوشم می آمده. جورج اگر دوست دارید سر فرصت با هم به آنجا می رویم. گفتم بله حتما، خوشحال هم می شوم. جورج مسیحی مارونی بود و شخصیت جالبی داشت و صداقت کلامش مرا به سوی خود می کشید. وقتی که از سنت الیان صحبت می کرد برق شادی در چشمانش دیده می شد. روز بعد پس از اتمام عملها با اتومبیلی که جورج آورده بود به سمت کلیسای سنت الیان رفتیم. 5 دقیقه راه بیشتر نبود و در راه جورج برایم تعریف کرد که سنت الیان فرزند یک افسر رومی بوده و وقتی که پدرش از گرویدن او به مسیحیت مطلع می شود او را تحت فشار می گذارد تا از مسیح اعلام براءت کند. اما الیان زیر بار نمی رود و توسط پدرش محکوم به مرگ می گردد. کلیسای سنت الیان درب بزرگی داشت و داخل آن با نوری که از شیشه پنجره ها به داخل می آمد نور پردازی شده بود و تصویر حضرت مسیح در حالی که کتاب مقدس را در دست داشت بر روی دیوار خودنمایی می کرد. تصاویر قدیسان نیز به زیبایی بر دیوارهای بلند کلیسا نقش شده بود. طاق بلند فیروزه‌ای و لوسترهای بزرگ به زیبایی فضای داخلی کلیسا می افزود. نیمکت‌های چوبی در قسمت جلوی کلیسا درست در مقابل پیکره عیسی مسیح به ردیف شده بود و مقبره خود سنت الیان در یکی از حجره‌های فرعی بود. روی یکی از نیمکت‌ها دختر بچه‌ای به همراه مادرش مشغول عبادت بود. جورج هم نشست و به دعا مشغول شد. به دعایی که می‌خواند گوش فرا دادم و در میان زمزمه‌هایش کلمات طبیب و تشفیع را شنیدم. نیایش جورج که تمام شد با لبخندی بر لب به من نگریست. گفتم دعایی که می‌خواندی را قبلا در جایی نشنیده بودم. جورج بله این دعا مخصوص سنت الیان است. گفتم اگر اشتباه نکنم صحبت از طبابت و شفا بود. جورج بله سنت الیان طبیب بوده و بیماران را شفا می‌داده. لبخندی زدم و گفتم اینجا حال عجیبی دارد. هر لحظه احساس می‌کنم که قلبم می‌خواهد سینه‌ام را بشکافد و بیرون بیاید و به سجده بیفتد. زانوانم از دیدن فضای معنوی اینجا سست گردیده و دیگر تحمل وزنم را ندارد. اشک در چشمان جورج جمع شد و پیشانیم را بوسید و دستم را گرفت و روی نیمکتی نشاند و کنارم نشست و با لبخند گفت پس حالا من را درک می‌کنی؟ با لبخند جوابش را دادم. چند دقیقه بعد برخاستیم و با هم شروع به گردش در کلیسا کردیم و جورج یک به یک نگاره ها را برایم شرح داد و از سرگذشت قدیسان برایم گفت. ساعتی گذشت. نمی توانستم بیش از این از بیمارستان دور بمانم. با هم از کلیسا بیرون آمدیم. اما به محض خروج احساس کردم قطعه‌ای از روحم را در آنجا جا گذاشتم. با هم به بیمارستان رفتیم و به بیماران سر زدیم. چند روزی اوضاع به راه بود. اما کم کم تعداد مجروحینی که به بیمارستان مراجعه می کردند بیشتر شد و مردم با پیشروی نیروهای داعش از شهرهایشان فرار کرده و به سمت ما می آمدند. همه مدل مجروح داشتیم. برخی به خاطر اثرات مستقیم جنگ و صدمه با گلوله و خمپاره و بعضی به دلیل تصادف رانندگی و اضطراب و عجله ناشی از جنگ. از همان روز اول اکثر وقتهای آزادم را با جورج می‌گذراندم و هم او بود که یک روز مرا به داخل شهر برد تا دیر سنت الیان را نشانم دهد
و گفت که ساختمان دیر قبل از کلیسا ساخته شده است. درب ورودی دیر فلزی بود و محوطه نسبتاً بزرگی داشت. دیوارها را از سنگ ساخته بودند. داخل عمارت اصلی نقاشی‌هایی از عیسی مسیح و مریم مقدس و بعضی از بزرگان مسیحیت و نوشته‌هایی به زبان عربی و یونانی به زیبایی روی دیوار دیر نقش شده بود. نامه‌ای که در دست یکی از نقاشی‌های روی دیوار بود توجهم را جلب کرد. جورج که متوجه نگاه من شده بود با صدای بلند شروع به خواندن آن نامه کرد. ای خداوندی که به مسیح همان که فرزندت است گوش می‌کنی، بر من رحم کن که من خطاکارم. کمی بعد با هم از دیر بیرون آمدیم و در شهر شروع به گشتن کردیم. جورج گفت که هر روز از جمعیت شهر کاسته شده و شهر مخوفتر به نظر می رسد و نیز گفت که نیروهای داعش با ما حدود 80 کیلومتر فاصله دارند ولی نیروهای دولتی توانستند جلوی پیشرفت آنان را بگیرند. پرسنل اتاق عمل. آن روزها جو اتاق عمل به گونه‌ای بود که به ندرت خسته می شدیم و پرسنل با بخش صوت موسیقی که اغلب ملایم بود می گذاشتند. ولی گاهی در بین آنها موزیک‌های شاد و تند هم پخش می شد و ما هم تکانی به کمر و بدنمان می دادیم تا خستگیمان برطرف شود. حتی دخترها هم از رقصیدن ابایی نداشتند. فضای اتاق عمل گرمتر و صمیمیتر از بقیه بیمارستان بود و من در همان چند روز اول کاملا با نقاط ضعف و قوت پرسنل آشنا شده بودم. یکی از پرسنل لیلا بود که در اتاق عمل سیر کلاری می کرد. او دختر جوانی بود که در همان نگاه اول می شد فهمید روحیات لطیفی دارد و از وسواسی که برای تمیز نگه داشتن لباس اتاق عملش به خرج می داد معلوم بود که از آن دخترهای لوس و ظریفی است که دست روزگار او را به دینجا کشانده و بر اندام ریز نقشش لباس جراحی پوشانده است. شیطنت خاصی در چشمانش موج می‌زد که هر کسی را وادار می‌کرد سر به سرش بگذارد تا چند جیغ کوتاه دخترانه را از ته گلویش بیرون بکشد و من هم از این قاعده مستثنا نبودم. یک روز 2 عمل متوالی داشتیم و عمل دوم گلوله خوردگی به شکم بود. بعد از اتمام عمل و در موقع بستن شکم لیلا گفت که یک گاز استریل کم دارد و اصرار داشت که از 20 گازی که به ما تحویل داده فقط 19 گاز را باز پس گرفته. دوباره نگاهی به داخل شکم انداختم و پشت کبد و طحال و بین روده ها را گشتم اما چیزی نیافتم. بنابراین دستور رادیولوژی پورتابل را دادم تا محل گاز را در عکس مشخص کنم. در حال انتظار برای رسیدن دستگاه پورتابل رادیولوژی بودیم که احسان، تکنسین بیهوشیمان که جوانی حدود 30 ساله بود، از جایش برخاست تا دستگاه بیهوشی را چک کند. زمانی که پشتش به سمت ما بود، جورج لحظه‌ای به چشمانم چشم دوخت و وقتی که فهمید توجه من را جلب کرده، با چشم و ابرو به باسن احسان اشاره کرد. نگاهی انداختم و دیدم که گاز گم شده پشت شلوار احسان چسبیده. گفتم: احسان، اون چیه چسبیده پشت شلوارت؟ احسان نگاهی به من انداخت و دستش را پشت شلوارش کشید و گاز را جدا کرد و با چشمانی شرمین جلو آمد و گاز را به ما نشان داد. بله، همان گاز خدداری بود که نیم ساعت به خاطرش معطل شده بودیم. از اینکه بیش از نیاز مریض را در بیهوشی نگاه داشته بودیم ناراحت شدم و جورج که متوجه ناراحتی من شده بود سرش را نزدیک گوش احسان برد و به آرامی گفت: احسان، اینجا پشت پرده قایم شدی جلق میزنی؟ آخه اینجا جای جلق زدنه. چند بار بهت گفتم اگه میخوای کاری کنی برو حمام، حداقل دستمال کاغذی برمی داشتی. بی انصاف. آخه گاز خددار رو برداشتی خودتو خشک کردی. با وجود عصبانیت خنده هم گرفت. نتوانستم جلوی خودم را بگیرم و قاه قاه خندیدم و بقیه پرسنل که نمیدانستن قضیه از چه قرار است متعجبانه به من نگاه کردند. احسان لبخندی زد و بعد اشک در چشمانش جمع شد و چند بار به خاطر اشتباهی که کرده بود عذرخواهی کرد. بیچاره عینکش را با آن گاز تمیز کرده بود. هرگز آن صورت مهربانش که از خجالت سرخ شده و آن چشمان طیله‌ای‌اش که از شرم در اشک غرق گردیده بود را فراموش نمی‌کنم. در واقع تقصیر خودمان بود. آنقدر عجله داشتیم که بسته گاز کامل را روی سینه بیمار گذاشته بودیم و یکی از آنان به پایین لغزیده بود و احسان نادانسته از آن استفاده کرده بود.
وقتی که از تعداد گازها مطمئن شدم، بستن شکم را به جورج سپردم و خود از کنار تخت عمل دور شدم. نگاهی به دستکش خونی هم کردم و نقشه ایشون در ذهنم نقش بست. به سمت لیلا رفتم و وانمود کردم که میخواهم دستم را با لباسش تمیز کنم. ابتدا چیزی نگفت. انگار باور نمیکرد که جدی هستم، اما وقتی نگاه شیطنت‌آمیز مرا دید، خودش را از من دور کرد و دور اتاق عمل به راه افتاد. همانطور که تند قدم برمی داشت تا از دستم فرار کند، گفتم: ببین، هیچ جا نمیتونی فرار کنی دختر. تکنسین نشدی که از خون بترسی. وقتی میای اتاق عمل یعنی اگه مجبور شدی باید با خون دوش بگیری. لیلا که مضطرب شده بود و سعی میکرد از من دور بماند، همزمان با فرار به گوشه اتاق عمل میخندید. کم کم به نفس افتاد و گفت: نه، تو رو خدا آقای دکتر، به خدا خیلی روی این لباس کار کردم، نباید کثیف بشه. گفتم: ببین، اصلا سخت نیست. چند بار که دست خونیمو روی لباست بمالم درست میشه. عادت میکنی. کم کم وسواست هم برای داشتن لباس آن کادر از بین میره. خودش یک راه درمانه. جورج و 2 تکنسین دیگر که در اتاق بودند میخندیدن. کمی به دنبالش دویدم. دخترک همچون غزال گریزپا بود. وقتی که فهمیدم به اون نمیرسم، ایستادم و گفتم: بیا دختر، کاری باد ندارم. سپس دستکشایم را درآوردم و در سطل مخصوص انداختم و از اتاق خارج شدم. فرشته در شیپور 5 دمید و ملخ‌ها به مردم هجوم آوردند. آنها نیش عقرب، صورت انسان و دندانهای شیر دارند و موی آنان مانند زنان بلند است. مکاشفات یوحنا 10:12. دوزخ اولیا. دوزخ طبقه اول. حمله داعش. صبح روز بعد که برای خرید به شهر رفته بودم، همین که چند قدم از بیمارستان دور شدم، عده‌ای از مردم را دیدم که در خیابان به هر سو می‌دویدند و در بین آنان مردی حدود 40 ساله نوزادی را در آغوش گرفته بود و پسر بچه 3-4 ساله ای را به دنبال خود می‌کشید. تند گام برمی داشت، اما پسر بچه نمی‌توانست به سرعت او حرکت کند. مرد ایستاد و او را بغل کرد و به راه رفتن ادامه داد. اما دیری نپایید که به نفس افتاد. نمی‌توانست هر 2 بچه را با خود حمل کند. ایستاد و پسر بچه را از بغلش پایین آورد و در پیاده رو گذاشت و با محبت و اندوه دستی بر سر و رویش کشید و چند لحظه بعد شروع به دویدن کرد. اما موقع دویدن گاه برمیگشت و به عقب نگاه می‌کرد و سپس دوباره با نوزادی که در بغل داشت به مسیرش ادامه می‌داد. پسرک مات و مبهوت به پدر در حال فرارش خیره مانده بود و زمانی که مطمئن شد او را رها کرده، بغضش ترکید و آنقدر گریه کرد که زانوانش خم شد. نزدیکتر رفتم و او را بغل کردم و با خود به بیمارستان بردم و به سرپرستار بیمارستان تحویل دادم تا فکری برایش کند. و سپس به اورژانس رفتم. آن موقع نمی‌دانستم که پسرک چقدر شیرین زبان است. بعداً کم کم دوستمان شد و برایمان شعر می‌خواند و همیشه منتظر بود و امید داشت که پدرش هر چه زودتر به دنبالش بیاید و او را با خودش ببرد. چندین مورد تصادفی را به اورژانس آورده بودند و در بین آنان بیماری بود که جمجمه‌اش در اثر تصادف متلاشی شده و در دم جان باخته بود. جورج هم در اورژانس مشغول احیای یکی از بیماران بود. کمی که دستش خلوت شد به سمتم آمد و گفت: انگار قیامت است. میگویند نیروهای داعش به 10 کیلومتری شهر رسیده اند و نیروهای دولتی در حال عقب نشینی هستند. رئیس و مدیر بیمارستان هم فرار کرده اند. سر و صدای بمب و خمپاره 1 ثانیه قطع نمیشد و من و جورج مشغول رسیدگی به مجروحان بودیم که یکی از پرسنل زایشگاه با عجله به سمتم آمد و گفت: آقای دکتر، یک مورد سزارین اورژانسی داریم. به زایشگاه رفتم و زائو را دیدم که فریاد میزند. کیسه آبش پاره شده و مکونیوم در آن دیده میشد، اما بچه‌اش پایین نمی آمد. ضربان قلب بچه افت کرده بود و لازم بود که سزارین شود. اما من شهامت عمل سزارین را نداشتم، چرا که مدتها بود آن کار را نکرده بودم.
عرق سردی بر پیشانیم نشست. جورج که حالا نزدم آمده بود وقتی تغییر حالتم را دید، دستی بر شانه‌ام زد و گفت: مشکلی نیست دکتر جان، عملش می‌کنیم. سرم را نزدیک گوش جورج برجم و به طوری که بیمار و ماما نشنوند گفتم: خیلی وقت است که این کار را نکرده ام. جورج دستم را فشرد و با لبخند گفت: انجامش می‌دهیم. وقتی که اطمینان را در صورت جورج دیدم دلم قرص شد و از ماما خواستم که زائو را به اتاق عمل بفرستد و با جورج به اتاق عمل رفتیم. حین ورود احسان تکنسین بیهوشیمان را دیدم که در حال خروج از اتاق عمل است. جورج جلویش را گرفت و گفت: کجا می روی؟ احسان گفت: همه رفتند، ما هم داریم می رویم. جورج: ولی یک سزارین داریم، بچه وضعش خراب است. احسان دچار تردید شد. لحظه ای مکث کرد و به صدای غرش توپ و قمپاره گوش داد. سپس بر تردیدش غلبه کرد و به اتاق عمل برگشت. در این اثنا سر و کله لیلا هم پیدا شد و گفت: من هم هستم. تیممان کامل شده بود. همگی لباس اتاق عمل پوشیدیم. زائو همچنان فریاد می‌کشید و اشک می‌ریخت. با کمک دوستان او را به روی تخت عمل منتقل کردیم. احسان بعد از ضد عفونی کردن کمر زائو داروی بی‌حسی نخاعی را تزریق کرد. سپس از زائو خواست که چند لحظه سر جایش بنشیند و بعد او را روی تخت خواباند. سر تخت را کمی بالا آورد تا سطح بی‌حسی از کمر بالاتر نرود. سپس برای زائو ماسک اکسیژن را وصل کرد. تا لیلا محل برش و اطرافش را ضد عفونی می‌کرد و پارچه‌های مخصوص عمل را می‌انداخت، من و جورج هم کلاه و ماسکمان را زده بودیم و دست شسته کنار تخت بیمار حاضر شدیم. وگان و دستکش پوشیدیم. جورج وسایل را آماده کرد و چاقو را به دستم داد. اول برای بریدن دل می‌کردم، اما وقتی جورج دستش را روی دستم گذاشت دوباره دلم گرم شد. برشی عرضی پایین شکم زائو زدم و بعد لایه‌های شکم را یک به یک باز کردم. اول سر و بعد بقیه بدن بچه را بیرون آوردیم. بلافاصله جورج بینی و دهان نوزاد را تمیز کرد. بند نافش را برید و او را تحویل لیلا داد. سپس جفت را از رحم خارج کرد و بعد از پاک کردن رحم با هم شروع به دوختن آن کردیم. اگرچه این عمل را فقط یک بار آن هم سالها پیش انجام داده بودم، اما عمل به خوبی پیش رفت و زیاد هم طول نکشید. در حال بخیه زدن بودیم که صدای فریاد و دویدن از راهروی بیمارستان به گوش رسید. لحظه ای بعد در به اتاق عمل با لگد باز شد و 2 نفر مسلح وارد شدند و اسلحه‌هایشان را به سمت ما گرفتند. نگران شدم و نگاهی به جورج انداختم. اما او بدون توجه به این موضوع مشغول بخیه زدن بود. یکی از مسلحین چند قدم به سمت ما برداشت، اما لیلا سد راهش شد و با صدایی لرزان از او خواست که جلوتر نیاید. و بچه را که در پارچه سبزی پیچیده بود نشانش داد و سپس آن را نزد مادر برد. نوزاد دختر زیبایی بود که مرتب گریه می‌کرد، انگار بی‌تاب مادرش بود. و وقتی او را دید آرام شد. 2 فرد مسلح به خواهش لیلا در گوشه‌ای ایستادند تا عملمان تمام شود. و زمانی که پانسمان زخم را گذاشتیم و بیمار را منتقل کردیم از ما خواستند که به همراه آنان برویم و ما هم اطاعت کردیم. سپس من و جورج را در اتاقهای جداگانه حبس نمودند. از لای در اتاقی که در آن محبوس بودم نظری به بیرون انداختم و متوجه شدم که تک تک پرسنل بیمارستان را جهت بازپرسی می‌بردند. بلافاصله فکری به ذهنم خطور کرد. نگهبانی را که پشت در اتاق ایستاده بود صدا زدم و از او خواستم که اجازه دهد وضو بگیرم و نماز بخوانم. چند دقیقه طول کشید تا از فرمانده‌اش اجازه این کار را بگیرد و سپس درب اتاق را باز کرد و اجازه داد تا به سرویس بهداشتی رفته و وضو بگیرم. وضو را به روش اهل سنت گرفتم و سپس به اتاق برگشتم و مانند اهل سنت به نماز ایستادم و پس از اتمام نماز روی سجاده به ذکر مشغول شدم.
همان موقع بود که در اتاق باز شد و مردی 4 شانه و خوش سیما با ریشی نه چندان بلند وارد شد. اول به او توجهی نکردم و خود را مشغول دعا نشان دادم. اما کمی بعد رویم را به سمت او برگرداندم و سلام کردم. جواب سلام را داد و به سمتم آمد و گفت: من ابوبشیر هستم. و ادامه داد: آیا شما اهل سنت هستید؟ من که تازه از سجاده برخاسته و مشغول جمع کردن آن بودم گفتم: من مسلمانم. ابوبشیر: دوستان گفتند که به روش اهل سنت وضو گرفته و نماز خوانده اید. شما سنی هستید؟ برای اینکه دروغ نگفته باشم سرم را پایین انداختم و پاسخی ندادم. سعی می‌کرد با من ارتباط چشمی برقرار کند، اما تلاشش بی‌نتیجه بود. معلوم بود آدم باهوشی است. نمی‌خواستم فکرم را از چشمانم بخواند. گفت: ما به افرادی مثل شما نیاز داریم. سرم را بالا آوردم و گفتم: من در خدمت همه بیماران هستم. خوشحال شد و نزدیکتر آمد و مرا در آغوش گرفت و گفت: شما برادر ما هستید. کمی دلگرم شدم. چند لحظه بعد دستم را گرفت و در حالی که از اتاق بیرون می برد برایم توضیح داد که باید مجروحین آنها را درمان کنم. به او گفتم که بدون دستیارانم چنین چیزی امکان پذیر نیست. مرد فهمیده ای بود. بلافاصله دستور داد که تمام پرسنل اتاق عمل و بیمارستان را آزاد کنند. دقایقی بعد جورج و احسان به من ملحق شدند. اگرچه فهمیده بودند که جورج مسیحی است. چند روز اول مجبور بودیم که فقط مجروحین داعش را درمان کنیم، اما در فرصت‌های بعدی رضایت ابوبشیر را برای درمان مردم عادی هم گرفتم و شرط آن این بود که برای درمان مجروحین داعشی هیچ چیز کم نگذارم. برای اینکه بتوانم بر تخت‌های بیمارستان بیفزایم با کمک جورج و بعضی از پرسنل، انباری را که بلا استفاده بود خالی کردیم و از تخت‌های اسقاطی چند تخت برای بستری مردم عادی ساختیم. همان روزهای اول بود که ابوبشیر دفتر رئیس بیمارستان را در اختیار گرفت و بیشتر ساعات خود را در آنجا می‌گذراند. او مسئول گردان بهداری نیروهای داعش در منطقه بود و اطلاعات پزشکی خوبی داشت. ولی معاونی داشت که کمتر در بیمارستان پیدایش می‌شد. می‌گفتند 3 همسر دارد و گرفتار آنان است. او مردی چاق و فربه بود و در پرخوری شهرت داشت و بعضی می‌گفتند که دار و دسته‌ای تشکیل داده و به همراه آنان از خانه‌هایی که بدون سکنه هستند غنیمت جمع می‌کند و می‌گفتند که هر یک از همسرانش را در منزلی جای داده و وسایل مجللی برای آنان فراهم کرده است. طبق دستور ابوبشیر برای رعایت موازین شرعی، پرستارهای زن را به بخش زنان و زایمان منتقل کردیم و کارهای مجروحین مرد را به پرسنل مرد سپردیم. من هم اگر می‌خواستم زنی را معاینه کنم و یا حتی نبضش را بگیرم، باید آن کار را از پشت پرده و یا با استفاده از آینه و پوشیدن دستکش انجام می‌دادم. با افزایش تعداد مجروحین، بیمارستان دچار کمبود نیرو شد. از طرفی از جورج شنیده بودم که تمام مسیحیان را بازداشت کرده‌اند. به بهانه کمبود نیرو موقعیت را مناسب دیدم و از ابوبشیر خواستم تا اجازه دهد از مسیحیان بازداشتی که اکنون آنان را غلام می‌نامید در کارهای خدماتی بیمارستان استفاده کنم و نیز اجازه دهد که از نیروهای خودش و داوطلبانی که در شهر حضور دارند چند نفر را آموزش پرستاری دهم تا بتوانند در ارائه خدمت به مجروحان کمک نمایند. این کار به نظر جورج مناسب بود، چرا که موجب می‌شد جیره غذایی بردگان مسیحی یا همان غلامان بیشتر گردد و به کمک همانها بود که تخت‌های کهنه را سرهم می‌کردیم و اگر نیاز به تعمیر و جوشکاری داشتند انجام می‌دادیم. من هم کلاس‌های آموزش‌های کمک‌های اولیه را به راه انداختم و اولین چیزی که به دانشجویانم یاد دادم بازنگاه داشتن مجرای هوایی و استفاده از تورنیکه برای جلوگیری از خونریزی بود. مهارت جورج. یک روز که من با یکی از کارآموزان مشغول شستشوی زخم باز استخوان ساق پای مجروحی بودم، بیماری را با تنگی نفس به اورژانس آوردند. گلوله به گلویش اصابت کرده و در حال خفه شدن بود. جورج که دستش آزاد بود بلافاصله خودش را به بالای سر او رساند و چند آنژیکوت کلفت را در گردنش در ناحیه تراکیا فرو کرد و سوزن آن را بیرون کشید تا از آن طریق بیمار بتواند نفس بکشد.
همزمان خون جمع شده در ناحیه گردن بیمار را با دهان می‌مکید و به داخل سطل می‌ریخت. چرا که دستگاه ساکشن در آن لحظه در اختیارش نبود. پانسمان زخم را سریع تمام کردم و بیمار را به اتاق عمل برده و برای او لوله تراکه استومی گذاشته و رگ خونریزی دهنده را بستم. بعد از اینکه وضعیت بیمار ثابت شد، به جورج گفتم: کاری که برای این بیمار کردی من را به یاد داستانی انداخت. جورج: چه داستانی؟ گفتم: در یکی از جنگ‌ها تیری به گردن چنگیزخان اصابت کرده و رگ گردن او را پاره می‌کند و چنگیزخان به حال خفگی می‌افتد و همه اطرافیان دست و پایشان را گم می‌کنند، اما یک نفر از میان سربازان چنگیز جلو می‌آید و شروع به مکیدن خونهایی می‌کند که زیر پوست گردن او جمع شده بود و در میان تعجب همگان او را از مرگ نجات می‌دهد. جورج: داستان جالبی بود. گفتم: جالبتر این که چنگیزخان وقتی که ارتش دشمن را شکست می‌دهد از فرمانده شکست خورده می‌خواهد تیراندازی را که به او زخم زده تحویل دهد و فرمانده شکست خورده تیرانداز را دست بسته نزد چنگیزخان می‌فرستد و تیرانداز که می‌دانسته کشته خواهد شد با افتخار و بدون هیچ ترسی نزد چنگیز حاضر می‌شود. جورج: حتما چنگیز بلافاصله او را می‌کشد. گفتم: نه، چنگیزخان به خاطر شجاعت آن تیرانداز او را عفو می‌کند و به دلیل مهارتش او را فرمانده گردان تیراندازان خود می‌نماید. جورج: عجب، چه سرگذشت جالبی. جنگجویان جهادی و کمدی الهی. نویسنده کوروش ب. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. اقامتگاه مسیحیان. تقریباً چند هفته ای طول کشید تا من و جورج بتوانیم به اندازه ای با مجاهدان و فرمانده صمیمی شویم که مجوز دائمی و عبور و مرور بگیریم و بعد از آن دیگر می توانستیم آزادانه هر وقت که بخواهیم از بیمارستان خارج شده و در شهر گردش کنیم. یک روز جورج من را به مدرسه‌ای که اسرای مسیحی در آن بودند برد و با اجازه تردد مخصوصی که داشتیم وارد شدیم. مدرسه حیاط بزرگی داشت و بچه‌ها در سنین مختلف در حیاط آن مشغول بازی بودند. در صورت بچه‌های کوچکتر شادی موج می‌زد، اما بچه‌های بزرگتر انگار به دنیای اطرافشان مشکوک بودند و با صورتی بیروح در گوشه و کنار قدم می‌زدند. به سمت ساختمان رفتیم و مردم را دیدیم که در هم می‌لولیدند. تمام کلاس‌ها را پرده کشیده بودند و به خوابگاه تبدیل کرده بودند و در هر کلاس 2 یا 3 خانوار زندگی می‌کردند. امکانات ضعیف بود و آنقدر دچار وخامت وضع بهداشتی شده بودند که عده‌ای با روغن خوراکی و خاکستر زغال برای خود صابون می‌پختند. جورج با چند نفر از بزرگسالان مشغول به صحبت شد و من را به ایشان معرفی نمود. یکی از آنان که مردی حدود 60 ساله بود گفت: کاش می توانستیم به سر کارهایمان در شهر برگردیم. بقیه با او هم صدا شدند و از جورج خواستند که کاری برای آنان کند و جورج قول داد که نهایت تلاشش را خواهد کرد. موقع برگشتن رو به جورج کردم و گفتم: چگونه می‌خواهی به قولت جامه عمل بپوشانی؟ جورج گفت: تلاشمان را می‌کنیم. شاید فرمانده از نفوذش استفاده کرد و اجازه داد که مردم سر کارهایشان برگردند. به محض رسیدن به بیمارستان نزد ابوبشیر رفتیم و با او صحبت کردیم و وضع بهداشتی ساکنین مدرسه را گفتیم. صحبت‌های ما را که شنید واکنش نشان داد، اگرچه از اول مردد بود، اما بالاخره قبول کرد که با مافوقش صحبت کند. چند روز بعد جواب آمد و قرار شد که مردان به سر کارهایشان برگردند و نیز اجازه داشته باشند از داخل شهر خرید کنند، مشروط به اینکه پارچه‌ای سفید رنگ که روی آن با رنگ قرمز حرف نون به معنی نصاری نوشته شده باشد.
به بازوهایشان ببندند و روی درب مغازه‌هایشان نیز حرف نون را با رنگ قرمز بنویسند. ولی زنها و بچه‌ها میبایست در مدرسه میماندند. در بیمارستان تقریباً تمام کارهای خدماتی را مسیحیان انجام میدادند و قانون بود که مسیحیان در مقابل مسلمانان همیشه سر به زیر باشند و به زمین خیره شوند و وقتی مسلمانی از مقابلشان عبور میکرد میبایست به کناری رفته و راه را باز میکردند. مجروح داعش و پیرزن مسیحی. یک روز که در اورژانس مشغول ویزیت بیماران بودم، یک رزمنده داعشی را دیدم که با سر و وضعی مرتب و ریش‌هایی شانه شده روی برانکارد خوابیده. زخمش را با پارچه تمیزی بسته بودند. از اینکه می‌دیدم به جای گاز و باند استریل از پارچه سفید استفاده کرده اند تعجب کرده بودم. از پرستار خواستم پانسمانش را باز کند و نگاهی به ساق پایش که زخم سوختگی چند روزه‌ای داشت انداختم و با تعجب دیدم که هیچ عفونتی ندارد. پس از معاینه کامل متوجه شدم از کمر به پایین فلج است. رو به او کردم و گفتم چه کسی زخم‌هایت را پانسمان کرده؟ هر که بوده کارش را بسیار عالی انجام داده است. لبخندی زد و گفت یک پیرزن. بیمار که خودش را ابو سعید معرفی می کرد گفت در شهر مشغول گشت زنی بودم که ناگهان بمبی کنارم منفجر شد و موج انفجار من را به فاصله دوری پرت کرد و دیگر چیزی نفهمیدم و زمانی که به هوش آمدم و چشمانم را باز کردم متوجه شدم که روی پله های یک زیرزمین افتاده ام. اول سعی کردم که از جایم بلند شوم اما نتوانستم. انگار کمرم شکسته بود. کمی بعد پیرزنی به سراغم آمد و سر و صورتم را تمیز کرد و به سختی من را به داخل زیرزمین کشید و شروع به پرستاری از من کرد. هر روز زخمهایم را با آب نمک جوشیده و خنک شده می شست و با پارچه تمیز و اتو شده پانسمان می کرد. و چند بار در روز به من غذا می داد. از محبت هیچ در حقم کم نگذاشت. انگار که فرزندش بودم. اما زیاد سخن نمی گفت و با من حرف نمی زد. بیشتر در خودش بود و زندگی خودش را می کرد. کمرش خمیده بود و به سختی راه می رفت و همیشه تسبیحی در دست داشت و ذکر می گفت. از صلیبی که به دیوار اتاقش آویزان بود فهمیدم مسیحی است. چند عکس خانوادگی نیز در تاقچه داشت. چند روزی گذشت تا به خودم اجازه دهم و راجع به عکس‌ها از او بپرسم. و پیرزن با مهربانی گفت که 2 دخترش ازدواج کرده اند و پسر بزرگش را در حادثه رانندگی از دست داده و از پسر کوچکش چند روزی است که بیخبر است. ابو سعید چند لحظه سکوت کرد و سپس ادامه داد. پیرزن خیلی برایم زحمت کشید، حتی برایم لگن هم می‌گذاشت و مرتب لباسایم را می‌شست و مرا حمام می‌کرد. اوایل از اینکه بدنم را ببیند شرم داشتم، اما چاره ای نبود. کم کم عادت کردم. پیرزن لباسهای پسرش را برایم می‌آورد و بر تنم می‌پوشاند. چند روزی گذشت تا پریروز که دیدم پیرزن بیش از روزهای عادی از زیرزمین خارج می شود. علت کارش را نمی دانستم تا اینکه سحرگاه امروز 2 نفر وارد زیرزمین شدند و من را روی برانکاردی گذاشته و از پله ها بالا آوردند و در تاریکی برانکارد من را از کوچه پس کوچه ها عبور داده و پشت در بیمارستان بر زمین گذاشتند و رفتند. آفتاب که زد پرسنل بیمارستان مرا یافتند و اینجا آوردند. حرفهای ابو سعید برایم جالب بود. مشتاق شدم پیرزن را ببینم تا هم از او تشکر کنم و هم بپرسم مراقبت از زخم را از کجا یاد گرفته است. چند روز بعد ابو سعید را برای پیوند پوست به اتاق عمل بردیم و از ران چپش پوست نیمه ضخامتی برداشته و روی ساق پای راستش که زخمی کاملا تمیز داشت گذاشتیم. و بعد از آن محل برداشت پوست را زیر لامپ گرمازا قرار دادیم تا خشک شود. قرار شد پانسمان ساق پای راستش را هم بعد از 6 روز باز کنیم تا پوست پیوند شده فرصت چسبیدن به بافت زیرین را داشته باشد. چند روز بعد مرد جوانی را با گانگیرن پا
قانقاریا به بیمارستان آوردن. عفونت به خونش زده بود و تب بالایی داشت. گانگرین هم تا بالای زانو رسیده بود. بلافاصله بعد از شروع آنتیبیوتیک او را به اتاق عمل برده و پایش را از بالای ران قطع کردم و بیمار را به بخش فرستادم. روز بعد پیرزنی را دیدم که بالای سر آن جوان ایستاده و مرتب از وضعیت فرزندش می‌پرسد. از کلماتی که استفاده می‌کرد متوجه شدم که قبلاً در بیمارستان کار می‌کرده و شاید هم پرستار بوده است. بعداً متوجه شدم که جوان مجروح هنگام فرار توسط نگهبانان داعش مورد اصابت گلوله قرار گرفته و با همان وضع زندانی شده و زمانی که در زندان بوده پایش عفونت می‌کند و به خاطر بوی تعفن پا او را از زندان بیرون برده و در مخروبه‌ای رها می‌کنند تا بمیرد. اما چند شهروند عادی او را می‌یابند و به بیمارستان می‌رسانند و یکی از پرسنل مسیحی بیمارستان او را می‌شناسد و به مادرش خبر می‌دهد. فردای آن روز بود که به من اطلاع دادند جوان دچار ایست تنفسی شده. به سرعت خودم را به او رساندم و عملیات احیا را شروع کردم. چند دقیقه بعد هم جورج به من ملحق شد. طبق قانون موقع احیا بستگان بیمار را از اتاق خارج می کردیم. نیم ساعتی مشغول احیا بودیم اما نتیجه ای نداد و مرد جوان فوت کرد. بقیه کار را به پرستاران واگذار کردیم و من و جورج از اتاق خارج شدیم. به حیاط بیمارستان که رفتیم پیرزن را دیدم که در کنار دیوار قدم می‌زند. از آنجا که دوست نداشتم خبر فوت کسی را به بستگانش بدهم وظیفه این کار را به جورج سپردم. جورج به سمت پیرزن رفت و درست مقابل او ایستاد و شروع به صحبت کرد. عصای پیرزن از دستش بر زمین افتاد و زانوانش خم شد و اگر به دیوار پشت سرش تکیه نداده بود خودش نیز نقش بر زمین میشد. لحظه‌ای بعد به سختی هر دو دستش را بالا آورد و جلوی صورتش گرفت. ولی دیری نپایید که دستانش را پایین آورد و تلاش کرد محکم بر روی پاهایش بایستد، اما نتوانست. جورج دست او را گرفت و روی نزدیکترین نیمکت نشاند. لیوانی آب برای پیرزن بردم و به دستش دادم. موقع گرفتن لیوان دست لرزانش را پشت دستم گذاشت و تشکر کرد و سپس قطره قطره آب را نوشید. انگار پایین نمی رفت. شاید هم می خواست این آخرین غمش را به آهستگی فرو دهد تا بتواند آن را هضم نماید. ساکت نشسته بود. صورتش دریای غم بود. اما اشکی نداشت که ببارد. دقایقی بعد خودش را جمع جور کرد و از روی نیمکت برخاست و به آهستگی سراغ عصایش رفت و آن را از روی زمین برداشت و ستون بدن کرد و به سمت درب خروجی بیمارستان به راه افتاد. مات و مبهوت مانده بودم از عظمت روح آن پیرزن. چند لحظه بعد برای سر زدن به بیمارانم به داخل ساختمان رفتم و وارد اتاق ابوسعید شدم. دیدم که نیمخیز شده و از پشت پنجره به حیاط بیمارستان چشم دوخته. وقتی متوجه حضورم شد، صورتش را به سمت من برگرداند و با عجله و اضطراب گفت: دکتر جان، ممکن است از شما خواهشی کنم؟ گفتم بفرمایید ابوسعید. ممکن است کسی را بفرستید تا آن پیرزن که در حال خروج از بیمارستان است را به اینجا بیاورد؟ گفتم چطور؟ مگر او را میشناسی؟ ابوسعید: بله میشناسم، خودش است، همان کسی که از من پرستاری کرد. در عجب مانده بودم از چرخش روزگار و دست سرنوشت. نمیتوانستم چیزی بگویم. بلافاصله از اتاق بیرون رفتم و به سوی پیرزن دویدم و از او خواهش کردم که نزد ابوسعید بیاید. پیرزن سلانه با من نزد ابوسعید آمد. ابوسعید نیمخیز شد و دست او را گرفت و بوسید. پیرزن سر ابوسعید را در میان بازوانش گرفت و هر دو شروع به گریه کردند. کمی بعد با پیرزن و جورج بالای سر جوان فوت شده در سردخانه رفتیم و جورج شروع به دعا کرد و در دعایش چند بار نام سنت استفان و سنت لوسیا را برد.
و گفت میبینم که درهای بهشت باز شده و پیشوای مردم سمت راست خدا ایستاده و شهدا به او ملحق میشوند. پیرزن چند بار صورت خوش‌سیمای پسرش را بوسید و از سردخانه خارج شد. جوان کرد و عملیات انفال. یکی از روزها مردی حدوداً 50 ساله قد بلند با سینه ای ستبر و ریش و سبیل پرپشت به سراغم آمد و جویای حال یکی از بیمارانم به نام ابوجعفر گشت. ابوجعفر جوان کرد حدود 32 ساله‌ای بود که به علت اصابت ترکش خمپاره به روده‌هایش مجبور شده بودم قسمتی از روده بزرگ را به طور موقت از دیواری شکم بیرون بگذارم تا عفونت داخل شکم پخش نگردد. جریان را به آن مرد گفتم و به اتفاق نزد ابوجعفر رفتیم و ابوجعفر دوستش را به من معرفی کرد. نامش سرگرد ابو محمود البصری بود. از این که دیدم یک جوان کرد با افسری اهل بصره آنقدر صمیمی هستند تعجب می کردم و تعجب خود را بر زبان آوردم. ابوجعفر خندید و گفت دوستیمان داستانی دارد و اگر حوصله‌تان می شود بگویم. گفتم بله حوصله‌ام می شود. ابوجعفر: در جنگ انفال یک گروه کماندو به روستای ما حمله کردند و فرمانده آنان با کلت کمریش پدرم و هر 3 عمویم را کشت و زندگیمان را تباه کرد. من ماندم و 5 خواهر و برادر یتیم. آن موقع 10 ساله بودم و از همان زمان حس انتقام در دلم روشن شد و به مرور شعله‌ور گردید به حدی که در رویاهایم بارها و بارها قاتل پدرم را به روش‌های مختلف کشتم. چهرهش همیشه جلوی چشمهایم بود تا وقتی که 30 ساله شدم و احساس کردم که باید خودم را از شر آن افکار وسواسی و کابوس‌های شبانه خلاص کنم. بعد از حمله آمریکا به عراق ورق برگشته بود و ارتش بعث نابود شده و صدام به اسارت درآمده بود و اوضاع به هم ریخته کشور موقعیت مناسبی را برای پرسجو و یافتن قاتل پدرم فراهم می‌کرد، به طوری که توانستم به راحتی با دادن مبلغی رشوه به افسران قدیمی ارتش عراق اسم و آدرس فرمانده آن گروه کماندویی را بیابم. نامش شکور عبدالله بود. وقتی که فهمیدم در بصره زندگی می کند، بلافاصله برای انتقام راهی آن شهر شدم و در مهمانخانه‌ای در نزدیکی منزل او اتاقی را اجاره کردم. صاحب آن مهمانخانه همین سرگرد ابو محمود البصری بود. حالا که جای شکور عبدالله را پیدا کرده بودم، به یک اسلحه نیاز داشتم، اما نمیدانستم که چگونه آن را تهیه کنم. چند روزی که در مهمانخانه سرگرد اتراق کردم، کم کم با او رفیق شدم و توانستم از او برای خرید یک کلت کمری راهنمایی بخواهم. ابوجعفر لبخندی زد و ادامه داد: البته سرگرد هم به همین راحتی زبانش را به حرکت در نمی آورد و در واقع تا وقتی که ندانست هدفم چیست اصلا راهنماییم نکرد. اما به محض اینکه فهمید به دنبال یکی از افسران جنایتکار گارد ریاست جمهوری هستم، از همکاری دریغ ننمود، چرا که خودش هم مورد ظلم افسران گارد قرار گرفته بود. نهایتاً سرگرد یک دست فروش را به من معرفی کرد و من با دادن $10 انعام به آن دست فروش به فروشنده اسلحه معرفی شدم و با او صحبت کردم. فروشنده که جوانی حدود 20 ساله با قدی کوتاه و موهای ژولیده و صورتی سیاه چرده بود، برای فردای آن روز با من قرار گذاشت و گفت که $400 با خودم ببرم. روز بعد به محل قرار رفتم، اما سرگرد که نگرانم بود از دور با کلت کمریش هوایم را داشت. مرد اسلحه فروش با دمپایی و پیژامه و زیر پیراهن رکابی سر قرار آمد و مرا به داخل یکی از کوچه ها هدایت کرد. پشت سرش حرکت می کردم تا به وسط کوچه رسیدیم که ایستاد و به سمت من برگشت و مرا بازرسی بدنی نمود و بعد پول را از من گرفت و شمرد و سلامت اسکناس ها را چک کرد و آن را در جیبش گذاشت. سپس من را به ساختمان مخروبه‌ای در همان نزدیکی برد
و چاقوی جیبیش را درآورد. اول یکی خوردم و فکر کردم که باید از خود دفاع کنم، اما او با چاقوی جیبیش قسمتی از زمین باغچه داخل ساختمان را حفر کرد و از زیر خاک بسته ای را که با پلاستیک مشکی پوشیده شده بود بیرون آورد. سپس پلاستیک را باز کرد و یک رولور کالیبر 38 را بیرون کشید و به من داد و گفت این هم اسلحه شما. نگاهی به اسلحه انداختم. ظاهرا سالم و مرتب بود، اما باید امتحانش می‌کردم. گفتم کجا امتحانش کنم؟ فروشنده: اینجا که نمی‌شود. گفتم پس جایی را پیدا کن که بشود. قیافه‌اش کمی در هم رفت، اما بعد از چند لحظه گفت اشکال ندارد، پس همراه من بیا. با هم از ساختمان بیرون آمدیم و به سمت انتهای کوچه حرکت کردیم. سپس سوار موتورسیکلتی که در کنار دیوار گذاشته بود شد و از من خواست که ترک موتورش بنشینم و به راه افتاد. از کوچه خارج شدیم و به محله خلوت در حاشیه شهر رفتیم و در کنار یک منزل مسکونی که معلوم بود با بمب تخریب شده ایستادیم. موتورش را خاموش کرد و سویچ را برداشت و به سمت اتومبیل اوراق شده ای که در همان نزدیکی بود رفت و دستش را زیر صندلی برد و چیزی را بیرون کشید و به سمتم آمد و فشنگی را به من نشان داد و سپس اسلحه را از دستم گرفت و فشنگ را در آن گذاشت و به سمت همان اتومبیل شلیک کرد و دوباره اسلحه را به من پس داد و گفت خیالت راحت شد؟ گفتم بله، اما فشنگ هم می‌خواهم. فروشنده: هیچ کس فشنگ را همزمان با اسلحه به خریدار نمی‌دهد. حالا چند فشنگ می‌خواهی؟ کمی فکر کردم و گفتم 10 عدد. فروشنده: فردا $20 به همون دست فروش بده و فشنگ‌ها را تحویل بگیر. قبول کردم. معامله دیگر تمام بود. فروشنده من را به جایی که یکدیگر را ملاقات کرده بودیم برگرداند و بلافاصله از آنجا رفت. به سمت مهمانخانه به راه افتادم. از اینکه اسلحه را به دست آورده بودم خوشحال بودم، اما از غیبت سرگرد کمی مایوس شده بودم، چون به من قول داده بود که پشتیبانیم کند و هوایم را داشته باشد. همونطور که به فکر بدقولی سرگرد بودم، ناگهان یک موتورسیکلت کنار من ایستاد. فکر کردم که فروشنده اسلحه است و آمده من را با چاقو بزند. ناخودآگاه به حال دفاعی رفتم و به موتورسیکلت نگریستم. دیدم که سرگرد با لبخندی بر لب ترک رانندگی موتور نشسته و از من می‌خواهد که سوار شوم. من هم سوار شدم و با هم به سمت مهمانخانه رفتیم. وقتی که رسیدیم سرگرد دست بر شانه‌ام زد و گفت فکر کردی که من زیر قولم میزنم و اجازه میدهم که بدون محافظ با جماعت اسلحه فروش به خارج از شهر بروی؟ نه قربان، در تمام مسیر من پشت سر شما حرکت میکردم. در واقع همان لحظه که دیدم ترک موتور آن اسلحه فروش نشستی، اولین موتور کرایه‌ای را سوار شدم و از راننده خواستم که شما را تعقیب کند. از اینکه می‌دیدم سرگرد آنقدر هوایم را داشته خوشحال بودم و به داشتن چنین دوستی افتخار می‌کردم. او را در آغوش گرفتم و معانقه کردم و سپس به اتاقم در مهمانخانه رفتم. فردای آن روز سرگرد با سینی چای وارد اتاقم شد و کنارم نشست و گفت رفیق، سالها از آن ماجرا گذشته و من امروز پرسجو کرده‌ام و فهمیدم که الان او بیش از 60 سال سن دارد و از کار افتاده و علیل است و 2 پسرش را نیز در جنگ با آمریکا از دست داده و همسر اولش هم دقمرگ شده و مرده و الان با زنی شوهر مرده ازدواج کرده و از او 2 فرزند دارد. گفتم هر کاری که کرده نوش جانش، چه ربطی به من دارد؟ سرگرد: ربط دارد. گفتم چطور؟ سرگرد: همسرش زنی است که یک دستش سوخته و انگشتانش به هم چسبیده است، اما با این وجود برای تأمین مخارج خانواده در خانه های مردم کلفتی می کند. تو که خودت بهتر جامعه را می شناسی و می دانی که اگر زنی بیوه به خانه دیگران رفت آمد کند بلافاصله انگ بی‌شرافتی را بر پیشانیش می چسبانند. دیگر این که آن زن الان 2 بچه کوچک دارد. آیا می خواهی آنها را هم یتیم کنی؟ گفتم از اینکه این نکات را به من گوش زد می‌کنی ممنونم، ولی این مسئله چیزی نیست که بتوانم به راحتی از آن بگذرم. سرگرد: مثل اینکه مرغت 1 پا دارد.
گفتم بله، باید حتما این کار را بکنم، وگرنه تا آخر عمر حتی نمیتوانم یک شب را راحت بخوابم. سرگرد بعد از شنیدن این حرف سرش را به علامت تأسف تکان داد. سپس دستش را روی دست من گذاشت و گفت هر جور که خودت صلاح می‌دانی. اندکی بعد بلند شد و از اتاق بیرون رفت. ولی صحبت‌هایش اتاق را ترک نمی‌کرد و مرتب در فضا می‌چرخید و وارد گوشم می‌شد و مغزم را به کار می‌گرفت. آنقدر که بالاخره تخم شک را در قلبم کاشت و دو دلم کرد. باور نمی‌کردم انجام کاری که حتی فکر کردن به آن موجب شور و شعفم می‌گردید، حالا روحم را مشوش سازد. حالا که وقت انتقام رسیده بود، با یک سؤال بزرگ روبرو شده بودم. آیا این کار ارزشش را دارد و آیا به غیر از شکور کسان دیگری هم صدمه خواهند دید؟ سعی کردم بر خودم مسلط شوم و این افکار را از سرم بیرون کنم. برخاستم و بالش بزرگی روی تخت گذاشتم و چندین بار با اسلحه خالی نحوه کشتن آن جنایتکار را تمرین کردم. از هر زاویه‌ای به بالش نزدیک می شدم و ماشه را می چکاندم و مانند بچه‌ها از چکاندن ماشه لذت می بردم. فشنگ‌ها را تحویل گرفتم و چندین بار مسیر رفت و آمد و اطراف منزل آن جانی را بررسی کردم و تصمیم گرفتم که فردای آن روز کار را تمام کنم. شب از هیجان خوابم نمی برد. انگار که قرار بود به سعادت ابدی برسم و برای همیشه در دریای شعف غوطه ور گردم. در رخت خواب غلط می زدم و به کار روز بعدم می اندیشیدم. کم کم وقت نماز صبح شد. برخاستم و نمازم را خواندم و دعا کردم و از خدا خواستم که کمکم کند و همه چیز را به او سپردم و دستانم را در اختیارش گذاشتم و به خودم آرامش دادم و تازه آن موقع بود که توانستم کمی بخوابم. ساعت 10 صبح بود که از خواب بیدار شدم. دست و رویم را شستم و صبحانه ام را خوردم و فشنگ‌ها را در اسلحه جای دادم و اسلحه را زیر لباسم پنهان نمودم و به سمت منزل آن جنایتکار به راه افتادم. چند دقیقه بعد جلوی منزل شکور بودم. دیدم که در نیمه باز است و در کوچه مجاور دختری حدود 10 ساله مشغول آموزش دوچرخه سواری به پسر بچه‌ای حدود 6 ساله است. دخترک روسری قرمزش را دور موهایش پیچیده و برای اینکه انتهای روسری در دست و پایش نباشد آن را دور گردنش گره زده بود. نزدیکتر رفتم. وقتی که به در رسیدم آن را آهسته هل دادم تا باز شود. ناگهان زنی حدود 40 ساله مقابلم ظاهر شد و گفت با کی کار دارید آقا؟ گفتم من آشنای شوهرتان هستم. گفت شوهرم آشنایی ندارد. اگر شما هم جزو طلبکاران هستید آخر هفته بیایید. شاید چیزی برایتان جور کنم. نمیخواستم به دروغ بگویم طلبکارم، چرا که طلب من پول نبود. من طلب داشتم، اما طلب من خون بود. خون پدر و عموهایم و بقیه مردان روستا. اگر دروغ میگفتم این کار مقدس برایم بیارزش میشد. گفتم من برای پول نیامده‌ام. بدهی دارم که باید به او پس بدم. زن که باور نداشت کسی چیزی به شوهرش بدهکار باشد با بی‌حوصلگی گفت خانه نیست و سپس در به منزل را بست. کمی عقب رفتم و روبروی در طرف مقابل کوچه ایستادم و کمی پول از جیبم بیرون آوردم. میخواستم به بهانه اینکه میخواهم پول را به شوهرش بدهم دوباره زنگ بزنم و زن را مجبور کنم که اجازه دهد اگر شوهرش در خانه است او را ببینم و اگر در خانه نیست لااقل بگوید که چه موقع به منزل برمیگردد. همانطور که پولها را حاضر میکردم ناگهان چشمم به پنجره طبقه دوم افتاد که پرده‌اش تکان میخورد. انگار کسی از پشت آن مرا میپایید. به روی خودم نیاوردم و کمی از منزل دورتر شدم. حدس زدم که شکور در طبقه بالاست و فهمیدم که دیگر عامل غافلگیری را از دست دادم و ممکن است الان با اسلحه ای پر در طبقه دوم منتظرم باشد. کمی دورتر از منزل پشت یک درخت به کمین ایستادم و منتظر شدم که درب منزل باز شود و ناغافل به شکور حمله ور گردم. انتظارم نیم ساعتی طول کشید و آن زن از منزل بیرون آمد و در حالی که با یک دست چادرش را روی سرش گرفته بود و با دست دیگر لگن بزرگ پلاستیکی را حمل می‌کرد به سمت انتهای کوچه رفت و وارد یکی از خانه‌ها شد.
اما لای در به منزل شکور را شاید به خاطر بچه‌ها باز گذاشته بود. نگاهی به بچه‌ها کردم. حواسشان جمع کار خودشان بود. به آهستگی از کنار دیوار سمت خانه خودم را به درب رساندم و آن را باز کردم. بوی تریاک به مشامم خورد. فهمیدم که مشغول است. باورچین از پله‌ها بالا رفتم و زمانی که پشت در بسته اتاق طبقه دوم رسیدم، اسلحه را از زیر پیراهنم بیرون آوردم و چکش آن را به عقب کشیدم و انگشتم را روی ماشه قرار دادم و سپس با لگد محکمی درب را باز کردم و وارد اتاق شدم. بلافاصله چشمم به هیکل نحس آن جنایتکار افتاد که روی ویلچر نشسته بود. از خودم پرسیدم یعنی این شکور است؟ لحظه‌ای شک کردم. اما وقتی که با دقت به چهره کریهش نگاه کردم فهمیدم که خودش است. بله، خودش بود. اما خودش نبود. از آن کماندوی قوی هیکل و تنومند فقط پوست مانده بود و استخوانی و صورتی چروکیده و لبهایی کبود. شکور که از تعجب خشکش زده بود، سیخ نازکی را که برای کشیدن تریاک در دست داشت بر روی گاز شعله‌ور کپسول پیکنیک رها کرد و مات و مبهوت به من خیره شد. بدون آنکه چیزی بگویم، اسلحه را به سمتش نشانه رفتم. ساکت بود و حرفی نمیزد. آماده شلیک بودم که به یاد صحبت‌های سرگرد افتادم و لحظه‌ای تردید کردم. با یادآوری صحنه کشته شدن پدرم دوباره آماده شلیک شدم. اما به یک باره آن پسر بچه که در کوچه مشغول دوچرخه سواری بود وارد شد و به سمت پدرش رفت و او را در آغوش گرفت. اندکی بعد دخترک هم وارد شد و خودش را به پدر رساند و او را بوسید. پسرک چشمانش را از من دزدید و صورتش را در سینه پدرش فرو برد. اما دخترک رویش را به سمت من برگرداند و مستقیم در چشمانم نگاه کرد. شکور اما ساکت بود. انگار اعتراضی نداشت. شاید به مرگ راضی بود. شاید میخواست به دست من از زندگی فلاکتبارش خلاص شود. همانطور که روی ویلچر نشسته بود بدون آنکه حرفی بزند، سرنوشتش را به من سپرده بود. لحظه‌ای بعد اشک از چشمان دخترک جاری شد و پرسید: میخواهی پدرم را بکشی؟ نمیدانستم چه جوابی بدهم. تردید بر من غلبه کرده بود. دیگر مانند چند دقیقه پیش مصمم نبودم. دستم را از روی ماشه برداشتم و اسلحه را پایین آوردم و چکش آن را خواباندم و از منزل خارج شدم. صدای ابوجعفر می‌لرزید و اشک در چشمانش حلقه زده بود. سرش را پایین انداخت و ساکت شد. سرگرد دست او را در دست گرفت و فشرد و سپس پیشانیش را بوسید. تصمیم گرفتم که دوستان را با هم تنها بگذارم. پانسمان زخم هم تمام شده بود. دستی به پشت دست ابوجعفر زدم و خداحافظی کردم و از اتاق بیرون آمدم. صمد، حمله شیمیایی هما. یکی از روزها طبق معمول بعد از پوشیدن کلاه، ماسک و شستن دستهایم وارد اتاق عمل شدم. آن روز حسن دستیار من بود و قرار بود چند عمل جراحی داشته باشیم. حسن جزو پرسنل با مهارت من حساب می شد. در مدت آشناییمان به خوبی شایستگی‌های او را دریافته بودم. جوانی با مرام و معرفت که همیشه آماده خدمت به بیماران بود. وسطهای عمل به یاد پسر عمویش صمد افتادم. از بیماران من بود. راننده آمبولانسی که سال گذشته در حملات شیمیایی شهر هما دچار آسیب ریوی شده بود. 1 هفته قبل صمد را به خاطر ذات‌الریه در بیمارستان بستری کرده بودم و بعد از گذاشتن لوله تراکئوستومی و چند روز درمان با آنتیبیوتیک حالش که بهتر شد به خاطر کمبود تخت او را زودتر از موعد مرخص کردم. اواخر عمل بود که از حسن جویای احوال صمد شدم. صورتش منقلب شد. چیزی نگفتم تا عمل تمام شود. بعد او را کناری کشیدم و با او صحبت کردم. حسن، حال و وضعش تعریفی ندارد. گفتم دوست دارم ببینمش. اگه موافق باشی امروز میتوانیم سری به او بزنیم. حسن، خیلی هم خوشحال میشوم. ساعت حدود 3 بعد از ظهر بود که به منزل صمد رفتیم. سجاد فرزند بزرگ صمد که پسری حدوداً 10 ساله بود به استقبالمان آمد. وارد منزل که شدیم سجاد ما را به اتاقی که صمد در آن بود راهنمایی کرد. صمد در گوشه‌ای از اتاق روی رخت خواب خوابیده بود.
رنگ و رویش نسبت به چند روز قبل کمی بهتر شده بود و یک لوله پلاستیکی باریک اکسیژن را از کپسولی که کنارش قرار داشت به محل تراکئوستومی او می‌رساند. ریه‌اش به خاطر گاز کلریان تقریباً نابود شده بود. می‌دانستم که حتی نگاه داشتن او در بیمارستان کمکی به بهبود وضع ریه‌اش نمی‌کند. شاید اگر جای دیگری بودیم و امکانات بیشتری داشتیم، می‌توانستیم او را زیر دستگاه تنفس مصنوعی بگذاریم و مراقبت بیشتری برایش انجام دهیم. چشمان صمد نیمه باز بود. ما را که دید لبخندی به لب آورد و دست نیمه جانش را به سختی به سمتم آورد تا دست بدهد. با او دست دادم و دست دیگرم را پشت دستش گذاشتم. بدنش گرم بود. معلوم بود که تب دارد. کنارش نشستم و جویای حالش شدم. لبخندی زد و در حالی که دست راستش در دست من بود، دست چپش را که سرومی برای تزریق آنتیبیوتیک به آن وصل بود و علامت شکر بالا برد و سپس آن را پایین آورد و انگشتش را روی مجرای تراکئوستومی گذاشت و هوا را به تارهای صوتیش هدایت کرد و با اندک توانی که در بدنش مانده بود پسرش را صدا زد و گفت: لطفاً برای مهمانها چای بیاور. نتوانست بیشتر صحبت کند. انگشتش را از روی مجرای تراکئوستومی برداشت تا بتواند نفس بکشد. از او تشکر کردم و گفتم: لازم نیست زحمت بکشید، تازه صرف شده. به هر حال پسرک چای را آورد و روبروی پدر نشست و به چشمان او خیره شد. میخواستم با گوشی پزشکی ریه‌های صمد را چک کنم، اما نمیتوانست بنشیند. سجاد بالای سر او قرار گرفت و از ما خواست که دستهای پدرش را به سمت خود بکشیم و خودش به سان گربه‌ای چابک پشت او خزید و کمرش را ستونی برای نشستن او کرد. با گوشی پزشکی ریه‌های صمد را چک کردم. در مجاری تنفسی هر دو ریه‌اش آب جمع شده بود و صدای ویز شدیدی میداد. معلوم بود که هوا به سختی رد و بدل می شود. با دستگاه پالس اکسیمتر میزان اشباع اکسیژن خونش را اندازه گرفتم. 92 بود و نبضش عدد 108 را نشان میداد. اگرچه میزان اکسیژن خونش هنوز قابل قبول بود، اما ریه‌های او این میزان اکسیژن را به قیمت تلاش زیاد تأمین می‌کرد. تعداد تنفسش 25 بار در دقیقه بود. بعد از معاینه سجاد کمک کرد که پدرش دوباره دراز بکشد. حضور من بر بالین پدر برق امیدی در چشمان مشتاق پسر ایجاد کرده بود. لبخندی به لب آورد و گفت: پدرم چند روزی کم اشتها بود. خوب غذا نمیخورد، اما از وقتی که تخم مرغ و سیب زمینی آبپز را له میکنم و با کمی نمک به او میدهم اشتهایش بهتر شده. سجاد با اشتیاق به چشمانم خیره شد و با صدای مهربان و دلسوزانه‌ای گفت: دیروز 4 تا تخم مرغ بهشون دادم. گفتم 4 تا؟ سجاد: بله دکتر، خودتون گفتی تخم مرغ یه غذای کامله. لبخندی به رویش زدم و گفتم: هر مقدار هم که تونستی بهش مایعات بده، ولی سعی کن بهش کم نمک بدی یا اصلا ندی. با سر تایید کرد و گفت: بله، پدرم رو مینشونم و هرچه بتونم بهش شربت میدم. بعد هم طبق دستوری که دادید از همینجا که گفتید با انگشتش محل تراکئوستومی را نشان داد. ترشحات رو خالی میکنم. صمد که معلوم بود از توجهات پسرش راضی است، لبخند محبت آمیزی تحویل او داد. پسرک که واکنش پدر را دید لبخندی بر لب آورد، سپس رو به من کرد و گفت: پدرم کی خوب میشه؟ نمیخواستم مایوسش کنم. با لبخند گفتم: با وجود پرستاری مثل شما خیلی زود. کمی بعد از صمد و پسرش خداحافظی کردیم و از منزل خارج شدیم. حسن رو به من کرد و پرسید: به نظر شما وضعیتش چطوره؟ گفتم: فایده نداره، ریه‌هاش کاملا از کار افتاده، تعداد تنفسش بالاست، با وجود بدن ضعیفی که داره زیاد دوام نمیاره. 4 روز بعد حدود ساعت 10 شب حسن با من تماس گرفت و گفت: صمد حالش بد شده، امکانش هست که اونو ببینید؟ گفتم: بله، حتما میایم. به سرعت به سمت منزل صمد حرکت کردم. وقتی رسیدم همسایه‌ها درون خانه جمع شده بودند و صمد آخرین نفس‌هایش را می‌کشید. با دستگاه ساکشن تمام ترشحات لوله تراکئوستومی را تمیز کردم. اکسیژن را تا 8 لیتر بالا بردم، اما بیفایده بود. درصد اکسیژن خون در حال افت بود. صمد مرتباً کبود و کبودتر می‌شد. چند نفس عمیق کشید و سپس از تنفس باز ماند. چند دقیقه‌ای با آمبو به او هوا دادم، اما فایده‌ای نداشت. حسن آمبو را از من گرفت و به چلاندن آن ادامه داد. نبض صمد را گرفتم. قلبش نامنظم میزد. لحظاتی بعد آن هم از کار افتاد. حدود نیم ساعت او را احیای قلبی ریوی کردیم. یک آمپول آدرنالین را هم مستقیما به داخل قلبش تزریق کردم. چند لحظه این نبض برگشت، اما باز هم بیفایده بود. کم کم اتاق شلوغ و شلوغ‌تر شد.
2 دختر صمد که حدود 8 و 6 سال داشتند مات و مبهوت به ما می‌نگریستند. همسر صمد و زنان دیگر پشت پرده نشسته بودند و مرتب حال او را جویا می‌شدند. می‌خواستم برای بار دوم آدرنالین را مستقیما به قلبش تزریق کنم که حسن گفت کافیست دکتر جان، شما زحمت خودتون رو کشیدید، خودتون هم می‌دونید که دیگه فایده‌ای نداره. سجاد که در این مدت تمام تلاشش را کرده بود به نحوی به من و حسن کمک نماید، با دیدن چهره مایوس ما اشک در چشمانش جمع شد. بلافاصله آمبور را برداشت و مجددا شروع به هوا دادن به پدرش کرد و نیم ساعتی بی‌وقفه کارش را ادامه داد تا اینکه بالاخره او هم تسلیم شد. حسن فاتحه‌ای فرستاد. صدای شیون از پشت پرده بلند شد. حسن با دست پلک‌های بازماندگی صمد را بست و دستانش را کنار بدنش صاف کرد. چند نفر از بستگان صمد آمدند. انگشتان شست هر دو پایش را در کنار یکدیگر گذاشتند و با تکه پارچه‌ای به هم گره زدند. سپس ملحفه‌ای را روی او انداختند. سجاد کنار جنازه پدرش بالا و پایین می‌رفت. نمی‌خواست قبول کند که او مرده است. 2 دختر صمد شروع به گریه کردند و کنار جنازه پدرشان نشستند. پارچه روی صورتش را کنار زدند و او را بوسیدند. نمی‌توانستم تحمل کنم. تسلیتی گفتم و از اتاق خارج شدم و به سمت درب حیاط رفتم. حسن تا درب منزل مرا همراهی کرد. با اتومبیل به بیمارستان رفتم. کلافه بودم. در حیاط بیمارستان شروع به قدم زدن و حرف زدن با خودم کردم. از اینکه صمد قربانی جنایت جنگی و حمله شیمیایی نیروهای دولتی قرار گرفته بود خودم را می‌خوردم. 1 ساعتی گذشت. نهایتاً به منزل رفتم و قرص خوابی خوردم و خوابیدم. صبح روز بعد حسن با من تماس گرفت. سیاه‌پوش شدم و خودم را به غسالخانه رساندم. سجاد با چشمانی قرمز به غسالخانه آمده بود. جنازه صمد را روی سکویی گذاشته بودند. پس از بیرون آوردن لباسهایش بدن او را 1 بار با سدر، 1 بار با کافور و 1 بار با آب خالص شستشو دادند و سپس کافور را به 7 نقطه سجدهگاه او مالیدند. موقع شستن از محل تراک استومی کف بیرون می آمد. میت را کفن کردند و در تابوت گذاشتند. تابوت روی شانه حاضرین که همه مرد بودند به سمت محل دفنش حرکت می‌کرد. همه شهادتین را می‌خواندند. طبق رسم در مسیر چند بار تابوت بر روی زمین گذاشته شد تا وحشت میت از گور کم شود. بار آخر تابوت را کنار قبر بر زمین گذاشتند. 1 نفر نماز میت را خواند و حاضرین به او اقتدا کردند. درب تابوت را باز کردند. برادر بزرگتر صمد وارد قبر شد. برادر دیگر و پسر عموهایش جنازه را به آرامی از سر وارد گور کردند. قاری در حال خواندن قرآن و دعا بود. سجاد در حالی که لب پایینیش را به دندان گرفته بود و گره کوری در خم ابروانش دیده میشد، ساکت ایستاده بود. مراسم جا دادن میت در گور که به پایان رسید، مراسم تلقین انجام شد و سپس برادر صمد سنگ لحد را گذاشت و از سمت پای میت از قبر خارج شد. همه حاضرین با صدای بلند گفتند: به راستی ما متعلق خدا هستیم و به سوی او باز می‌گردیم. سپس با خاک قبر را پر کردند. سجاد کوچکترین صاحب اعضای مجلس با چشمانی اشک‌آلود درست در جایی که سر میت قرار داشت بالای قبر ایستاده بود. ناگهان در میان سکوت حاضرین سنگینی فک‌هایش را رها کرد و قفل لب‌هایش را گشود و گفت: پدر، منو تنها گذاشتی و رفتی. چطور دلت اومد؟ مگه قرار نبود خوب شی با هم فوتبال بازی کنیم؟ پدر، تو همیشه میگفتی زندگی بده بستونه. یادت اون موقع که شعر زنبور عسل و گل رو واسم میخوندی؟ یادت وقتی گفتی برای 1 زنبور عسل گل چشمه حیاته و برای گل زنبور عسل پیامبر عشق؟ پدر، تو خودت رو تقدیم خداوند کردی و به جاش بهشت رو گرفتی، ولی بدون تو هر لحظه این زندگی برای ما جهنمه. بابا، مگه خودت نمی گفتی که راز مرگ رو وقتی میفهمی که در قلب زندگی فرو بری؟ بابا، مگه خودت نمی گفتی جغدایی که چشاشون عادت به شب کرده نمیتونن راز روشنایی روز رو بفهمن؟ اگر بخوای مرگ رو درک کنی باید قلبتو برای درک زندگی باز کنی. ولی پدر، من بدون تو چطوری میتونم زندگی رو درک کنم؟ مگه خودت نمی گفتی که زندگی و مرگ یکی هستن؟ همینطور که رودخونه و دریا یکی هستن. ولی پدر، بدون تو زندگی ما یک صحرای خشک و خالیه. تو همیشه بهترین دوست من بودی و بهترین کسی که میتونستم زندگی رو ازش یاد بگیرم. هرچی توی زندگی یاد گرفتم از تو یاد گرفتم.
ولی پدر، حالا من راهنمام رو از دست دادم. بهترین دوستم رو از دست دادم. نور چشمام رو از دست دادم. امید به زندگیمو از دست دادم. هر جا باشی در قلب من زنده هستی و هیچ وقت عشقی که من در قلبم به تو احساس میکنم از بین نمیره. پدر، هیچ وقت لبخندات از یادم نمیره. هیچ وقت اون دست گرم و مهربونت که رو سرم میکشیدی رو فراموش نمیکنم. بهترین خاطرات زندگیم خاطراتی بود که با تو داشتم. هر وقت یک کاری رو نمیتونستم انجام بدم یا مایوس میشدم، تو به من شجاعت میدادی. خوشحالم که تو جای بهتری رفتی، ولی با رفتن تو این دنیا برای ما جای بهتری نیست. سجاد به صحبتهایش ادامه میداد. اشک در چشمهای حاضرین جمع شده بود. احساس کردم دیگر تحمل شنیدن را ندارم. قلبم به مرز انفجار رسیده بود. تسلیت مجددی به بستگان متوفی گفتم. برای آخرین بار به سجاد، آن مرد کوچک، نگاه کردم و از قبرستان خارج شدم. جنگجویان جهادی و کمدی الهی. نویسنده کوروش ب. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. کودکان مسیحی. یکی از روزها جورج از من خواست که دوباره سری به مدرسه‌ای که مسیحیان در آن بودند بزنیم. با اتومبیلی که بیمارستان در اختیارمان گذاشته بود به سمت مدرسه حرکت کردیم. در مسیر بر اساس آماری که جورج از دربان مدرسه گرفته بود به تعداد بچه‌ها نان شیرمال خریدیم. وقتی که از نگهبانان داعش رد شدیم و وارد حیاط مدرسه گردیدیم، بچه‌ها دورمان جمع شدند. جورج پنهانی و دور از چشم داعشیان کتاب‌های مصور کودکانه‌ای را که از کتابخانه متروک شهر تهیه کرده بود بین بچه‌ها پخش کرد و سپس نوبت به تقسیم نان‌های شیرمال رسید. جورج رو به بچه‌ها گفت: دوستان، برایتان نان شیرمال آورده‌ام، ولی قبل از آن می‌خواهم با هم دعا بخوانیم. بچه‌ها حلقه بزرگی دور ما تشکیل دادند و همراه جورج به دعا مشغول شدند. در همان لحظه چشمم به چند بچه افتاد که از انتهای حیاط آهسته و چنباتمه زنان به سمتمان می آمدند. در ابتدا از سرعت و روش حرکت آنان به خصوص در این سن تعجب کردم. فکر کردم بازی می کنند و کلاغ‌پر می روند. اما وقتی نزدیکتر شدند متوجه شدم که یکی از پسر بچه ها بیماری دوچنه دارد و دوستانش برای اینکه او از نحوه حرکت کردن خود ناراحت نشود با او همراهی می کردند و نشسته به سمت ما می آمدند. آنها هم بالاخره رسیدند و به حلقه دعا پیوستند. بعد از دعا به همراه جورج شروع به تقسیم نانها کردیم. کم کم دورمان خلوت شد، اما هنوز 5 بچه در صف بودند. نگاهی به سبد انداختم و متوجه شدم که 3 نان بیشتر باقی نمانده. علامتی به جورج دادم، اما یکی از دختر بچه ها که حدوداً 10 سال داشت و جلوی صف ایستاده بود متوجه حرکت من شد و داخل سبد را نگاه کرد و بلافاصله دست خواهر کوچکترش را گرفت و از صف بیرون رفت. خواهر کوچکتر نگاهی به خواهر بزرگتر انداخت و برگشت و برای لحظه‌ای به ما نگریست و سپس هر دو با هم دور شدند. صدایشان زدم و گفتم: مگر نان نمی‌خواهید؟ خواهر بزرگتر برگشت و گفت: نه، ما این نوع نان را دوست نداریم. 3 نان باقی مانده را به 3 بچه دیگر دادیم و به سالن مدرسه رفتیم. دیدن زندگی فلاکتبار مردمی که در مدرسه بودند ناراحتم می‌کرد. به خصوص وقتی که می‌دیدم محل زندگی خانواده‌ها فقط با یک پرده تفکیک شده است. با چند نفر از آنها آشنا شدم. همه انسان‌های محترمی بودند و اغلب قبل از حمله داعش برای خود کسب و کاری داشتند. چند تاجر خرده‌پا هم بین آنان بود که از وضعیت مناسب زندگی قبل از شروع جنگشان برایم سخن گفتند. موقع برگشت از فکر آن دخترک بیرون نمی آمدم. رو به جورج گفتم: او قطعاً می دانست ما چه نوع نان شیرینی را پخش می کنیم. فکر می کنم عمدن از صف خارج شد تا نان به بقیه برسد.
جورج سری تکان داد و گفت من هم همین فکر را می‌کنم. بلافاصله جورج اتومبیل را به سمت نانوایی چرخاند و 2 نان شیرمال دیگر گرفت و آنان را به نگهبان مدرسه داد تا به آن 2 دختر بدهد. دوزخ طبقه دوم. بیماری‌های سایکوسوماتیک در همسران مجاهدین داعش. به مرور زمان که جبهه جنگ از ما دورتر می‌شد و مجروحین کمتری به بیمارستان می‌آمدند، فرصتی برای ویزیت بیماران غیر جنگی پیش آمد. چیزی که بیشتر توجهم را جلب کرد، مشاهده بیماری‌های معده و گوارش و هیستریا در همسران مجاهدین داعشی بود. متوجه شدم اگرچه آن زنها سعی می‌کردند چیزی بر زبان نیاورند، اما چند همسر بودن شوهرانشان و یا وجود کنیز در منزلشان موجب ناراحتی روحی ایشان شده و آن هم به نوبه خود مشکلات جسمی را برایشان ساخته است. ابوغفار و خانه نکاح. یک روز در دفترم در حال بررسی پرونده بیماران بودم که متوجه شدم یکی از مجاهدین وارد اتاقم شده. به محض اینکه سرم را بالا آوردم سلام کرد. جوابش را دادم. اسمش ابوغفار بود. پرسیدم چند وقت است که اینجا ایستاده ای؟ ابوغفار: چند دقیقه ای می شود. گفتم خب پس چرا چیزی نمیگویی؟ ابوغفار: نخواستم مزاحمتان بشوم. گفتم خب حالا بگو ببینم چه شده؟ ابوغفار به دور و برش نگاه کرد، در اتاقم را بست. نزدیکتر شد و گفت راستش فکر می کنم که یک بیماری عفونی گرفتم. بلافاصله از نحوه بیان و معذب بودنش فهمیدم که دچار یک بیماری آمیزشی شده. جزئیات را از او پرسیدم و معاینه اش کردم. روی آلت تناسلیش یک زگیل بود. حدس زدم باید سیفلیس باشد. گفتم از کی تا به حال این را داری؟ گفت 1-2 هفته. گفتم این بیماری مقاربتی است. از کجا آن را گرفته ای؟ ابوغفار: از خانه نکاح شهر. گفتم خانه نکاح دیگر چیست؟ گفت خانه‌ای است که در آن دخترانی مؤمن از کشورهای مختلف اسلامی که برای جهاد نکاح آمده اند زندگی می‌کنند. از حرفش تعجب کردم. انتظار نداشتم در دولت اسلامی فاحشه‌خانه دایر باشد. گفتم اینها مگر با چند نفر ارتباط دارند؟ گفت طبق دستور شیخ این دختران به ازدواج موقت نیروهای مجاهد در می آیند. گفتم و تو هم قطعاً بی نصیب نمانده ای. گفت دکتر جان ما هم بالاخره جوانیم. لبخندی زدم و گفتم بله درست است. ابوغفار: جناب دکتر، رسول الله می‌فرمایند من در دنیای شما به 4 چیز علاقه دارم: عطر، زن، انگشتر عقیق و سرمه. لحظه‌ای تأمل کرد و ادامه داد: بالاخره کسانی هم که متأهل نیستند باید از این نعمت دنیوی بهره مند شوند. گفتم بله درست است، ولی متاسفانه گاهی استفاده از نعمات دنیوی کار دست آدم می‌دهد، مثل بیماری تو. گفت خدا نکند. گفتم باید من را به آنجا ببری تا همه را معاینه کنم. گفت حتما در خدمت شما هستم، اما قبلش اجازه بدهید با فرمانده هماهنگ کنم. سپس خداحافظی کرد و از اتاقم خارج شد. چند ساعت بعد من به همراه ابوغفار و یک ماما به خانه نکاح رفتیم که خانه‌ای حیاتدار و قدیمی بود و در سالن پذیرایی آن مبلمان زیبایی چیده شده بود. 6 اتاق دور تا دور سالن قرار داشت و چندین دختر بین 15 تا 25 ساله در آن خانه زندگی می‌کردند. دخترهای زیبا با نژادهای متفاوت، از تاجیک تا مراکشی و از اروپایی تا روس. به یکی از اتاقها که نامش اتاق خطبه بود وارد شدم و زنی تاجیک با چشمان تیره و پوستی روشن را ملاقات کردم که پشت میز نشسته بود. دخترها او را ام شهلا صدا می‌کردند و برای او احترام خاصی قائل بودند. ام شهلا که من او را در ذهنم ام سعلا نامیدم چهره ای زیبا داشت، اما هیکلش بد فرم بود و لایه‌های چربی دور کمر و کپلش حتی از روی لباس بلند مشکی و گشادش به چشم می‌آمد. روی صندلی روبروی ام شهلا نشستم. اسامی و تصویر صورت دخترها به همراه قیمت هر یک از آنها در آلبومی روی میز قرار داشت. زیر شیشه میز هم خطبه عقد به زبانهای مختلف روی کاغذ نوشته شده بود. برنامه چنین بود که فرد مراجعه کننده میبایست از روی عکس‌ها
یکی از دخترها را انتخاب می‌کرد و بعد در حضور شهلا دخترها اجازه داشتند چند لحظه روبندشان را کنار بزنند. آن موقع بود که اگر مشتری دختر را میپسندید خطبه عقد جاری میشد و مبلغ مقرر شده را که حداقل آن $5 بود پرداخت میکرد و سپس میتوانست در یکی از اتاقها به دختر ارتباط برقرار کند و یا او را برای چند ساعت یا چند روز بسته به مبلغی که پرداخت کرده بود از خانه بیرون ببرد. برای شهلا و دخترها توضیح دادم که همه باید معاینه شوند تا مشخص گردد که کدام یک از آنها بیماری آمیزشی دارد. سپس از ماما خواستم که آنها را به اتاقی برده و از دهانه رحم آنها نمونه برداری کند و همچنین از همه‌شان آزمایش خون بگیرد. همانطور که ماما مشغول کار بود به این فکر می‌کردم که چگونه آن دختران مسلمان و مؤمن تن به این کار داده‌اند. فرصتی پیش آمد تا با دختری با پوستی روشن و قدی بلند که چشمان درشت و زیبایی داشت صحبت کنم. نامش کلثوم بود و از چچن آمده بود. می گفت که به اینجا آمده تا در کنار برادرهای مسلمانش بجنگد و گفت که حتی آموزش تیراندازی هم دیده و می تواند با چشمان بسته انواع اسلحه را باز و بسته کند. اما به دستور شیخ به جای جنگیدن در جبهه در این سنگر مشغول خدمت به مجاهدان گردیده است. کلثوم برایم تعریف کرد که شیخ به آنها گفته این کار موجب افزایش روحیه رزمنده ها می گردد و برای دخترها نوعی جهاد به حساب می آید. پرسیدم که چگونه توانسته خود را به این کار راضی نماید؟ کلثوم گفت دفعات اول برایم سخت بود، اما چون نوعی خدمت به خدا به حساب می آمد سختی این کار را بر خود هموار کردم. تصور این که در روز قیامت در بهشت با همسران رسول الله محشور شوم باعث شد که به راحتی بتوانم بر اکراه هم غلبه کنم. سپس در توجیه کارش ادامه داد شاید الان جسم و ظاهر زیبایی داشته باشم، اما چند سال دیگر پیر و فرتود خواهم شد، ولی روح من در سایه خدمتی که الان برای اسلام انجام می‌دهم برای ابد در بهشت زندگی خواهد کرد. وقتی به صورت کلثوم نگاه می‌کردم، زیبایی صورتش و لب‌های سرخش و چشم‌های آبی براقش قلبم را به درد می‌آورد. چشمانش درخشان اما خسته بود. متوجه منطق حرفایش نمی‌شدم، ولی به نظر می‌آمد که خودش به فلسفه کاری که می‌کند کاملاً اعتقاد داشته باشد و همین اعتقاد او را از چچن و از دل خانواده‌ای نسبتاً مرفه به این نقطه از دنیا کشانده و در آغوش چندین مرد خوابانده بود. وقتی که کلثوم رفت از ابوغفار خواستم که به داخل اتاق بیاید و از او پرسیدم شما که اهل سنت هستید و مثل شیعیان صیغه ندارید، پس چگونه یک زن میتواند همزمان با چند نفر رابطه داشته باشد؟ ابوغفار: مگر در شیعه چگونه است؟ گفتم در مذهب شیعه یک زن میتواند هر ساعت با مردی صیغه شود، البته نه همه زنان، بلکه آنانی که زیر 9 سال دارند و یا بالای 50 سال و احتمال بارداری آنان وجود نداشته باشد. البته در زیر 9 سال نمیتوان دخول کرد. این افراد عده ندارند، اما در صورتی که زن بین 9 تا 50 سال سن داشته باشد باید حداقل تا 40 روز عده نگاه دارد. شما چطور این کار را انجام می دهید؟ آیا طلاق شما عده ندارد؟ ابوغفار: ما به جای این کار از حکم طلاق رجعی استفاده می کنیم. یعنی وقتی که یک مرد زنش را طلاق می دهد می تواند تا قبل از تمام شدن عده به او رجوع کند و در این شرایط خواندن دوباره خطبه عقد لازم نیست. حال بعد از رجوع کردن اگر دخول انجام نگیرد بلافاصله آن زن می تواند به عقد فرد دیگری در بیاید و عده لازم نیست. در واقع هر فرد یک بار زنی را عقد می کند و سپس طلاق می دهد و دوباره برای نیم ساعت به او رجوع می کند. اما این نیم ساعت دیگر بدون دخول خواهد بود و برای بار دوم او را طلاق می دهد. بعد از آن زن می تواند بلافاصله به عقد فرد دیگری در بیاید. با شنیدن حرفهای ابوغفار به فکر فرو رفتم و با خودم گفتم واقعاً که چه کلاه شرعی بزرگی بر سر مذهب می‌گذارند. همان روز برای همه دخترها و ابوغفار کپسول داکسیسایکلین را به مدت 10 روز تجویز کردم و به هر نفر 11 کپسول دادم. سپس متذکر شدم که روز اول میبایست 2 کپسول مصرف کنند و از روز دوم به بعد روزی 1 کپسول را با 2 لیوان آب بخورند. چند روز بعد جواب نمونه برداری را از آزمایشگاه گرفتم و از مبتلا بودن 2 نفر از دخترها و ابوغفار به سیفلیس مطمئن گردیدم. با جواب آزمایش‌ها به خانه نکاح رفتم و به این علت که امکان داشت هر کدام از مجاهدین
با چندین دختر رابطه برقرار کرده باشند و این بیماری را به بقیه هم انتقال داده باشند، برای همه دخترها تزریق پنیسیلین را تجویز نمودم و دوره مصرف داکسیسایکلین را هم به 28 روز افزایش دادم و به ابوغفار گوشزد کردم که حداقل تا 2 هفته نباید رابطه جنسی داشته باشد و نیز لیست افرادی که اخیراً با دخترها تماس داشته‌اند را گرفتم تا برای پیگیری به بیمارستان ببرم و سپس برای توضیحات بیشتر 2 دختر آلوده را به اتاق ام شهلا فراخواندم. آن 2 بدون روبنده روبروی من ایستادند، چرا که من را محرم می‌دانستند. بعد از توضیحات به آنان گفتم که باید حداقل 2 هفته مرخصی داشته باشند و در این مدت با کسی رابطه جنسی نداشته باشند. در حال شرح این موضوع به صورتهای هر دو نگاه می‌کردم. یکی از آنها وقتی که خبر مرخصی را شنید از من تشکر کرد و از اتاق بیرون رفت. اما دیگری با لبخند رضایت بخشی روبرویم نشست. کنجکاو شده بودم که دلیل خوشحالیش را بدانم. گفتم مثل این که از این خبر خوشحال شدی. گفت بله البته. سپس ادامه داد جناب دکتر، از این که باید استراحت کنم خیلی خوشحالم. دقیقاً این 2 هفته حسی مثل پریود شدن در ماه رمضان را به من می‌دهد. درست است که روزه در ماه رمضان واجب است، اما عذر شرعی من را از روزه گرفتن منع می‌نماید. گفتم اگر خوشحالت می‌کند می‌توانم زمان استراحتت را به 3 هفته افزایش دهم. چشمان دخترک از خوشحالی برق زد. کاش می‌توانستم در گواهیش بنویسم که او باید برای همیشه استراحت نماید. اما می‌دانستم نوشتن چنین چیزی می‌تواند دردسرساز شود. خداحافظی کردم و از منزل بیرون آمدم، در حالی که کوله باری از غم بر شانه‌ام نشسته بود. ابوذر و راحله. در بخش بیماری داشتیم که معلم بازنشسته‌ای بود با حدود 70 سال سن. نامش ابوذر بود. ابوذر با جورج بیش از همه احساس راحتی می‌کرد و بارها او را دیده بودم که حکایت‌ها و خاطرات زندگیش را برای جورج تعریف می‌کند. ابوذر به خاطر حمله قلبی در بیمارستان بستری شده بود و به دلیل کمبود تخت مجبور شدیم که او را زودتر از موعد مرخص کنیم. یک روز جورج از من خواهش کرد که برای ویزیت ابوذر و همسایه‌اش به محله آنها برویم. من هم قبول کردم و بعد از اتمام کار بیمارستان با جورج به سمت محل مورد نظر به راه افتادیم. در راه به جورج گفتم شخص دیگری که قرار است ویزیت کنیم کیست؟ جورج: یک پیرزن. گفتم مشکلش چیست؟ جورج: پیرزنی از کار افتاده است که در همسایگی ابوذر زندگی می‌کند و تا آنجا که من می‌دانم پیرزنی خوشمشرب است و قبلا در دمشق برای خودش بروبیایی داشته است، بخصوص بین مردها. از گوشه چشم نگاهی به جورج انداختم و با لبخند گفتم عجب، جالب شد. نکند خودت هم او را میشناسی؟ جورج لبخند زد و گفت دکتر جان کوتاه بیا، پیرزن 80 سال دارد، من چه کار میتوانم با او داشته باشم؟ گفتم همه چیز که به سن نیست. جورج خندید و با مشتش ضربه‌ای به پهلوی من زد. کم کم به محله مورد نظر رسیدیم و سراغ ابوذر رفتیم و او را معاینه کردیم و به خواهش او که بیشتر نگران حال همسایه‌اش راحله بود تا خودش و موقعی که اسمش را بر زبان می‌آورد اشک در چشمانش حلقه می‌زد، به سراغ زن همسایه رفتیم. معلوم بود پیرمرد همسایه‌اش را دوست دارد. می‌توانستم عشق را در برق چشمانش احساس کنم. خانه پیرزن قدیمی بود با دری زنگ زده که به سختی میشد فهمید یک روز آبی رنگ بوده است. از بیرون به نظر می آمد که خانه حیاط بزرگی دارد. شاخ و برگ درختها از بالای دیوار دیده میشد. همه خانه‌های کوچه به همین اندازه بزرگ، دوست داشتنی و دلنشین بودند. از هیچ کدام صدایی بیرون نمی آمد. زنگ آیفون را فشار دادیم. صدای خشدار و سیگاری از پشت آیفون جواب داد. صدا کمی مردانه بود ولی خب میشد تشخیص داد که صدای یک زن است. به محض اینکه جورج خودش را معرفی کرد در باز شد و وارد شدیم. حیاط خانه همانطور که حدس می‌زدم بزرگ و شلوغ بود. حوضی وسط حیاط به چشم می‌خورد که معلوم بود مدت هاست شسته نشده. درخت‌های باغچه شنان حیاط را در بر گرفته بودند که به سختی میشد شاخ و برگشان را از یکدیگر تمیز داد. زیر درختها و کنار حوض و راهرویی که کنار باغچه بود، خرت و پرت ریخته شده بود. به انبوه وسایل خیره ماندم. مثل خانه‌های قدیمی بود که احساس می‌کردی گنجی در گوشه آن پنهان است. برای چند لحظه دلم خواست به دوران کودکیم برگردم و گنج‌های خانه را پیدا کنم. وقتی که به وسط حیاط رسیدیم، فهمیدم گنج خانه به جای اینکه زیر
خروارها خرت و پرت باشد در خود خانه است. بله، پیرزنی گشاده رو با لباسی بلند که از شانه تا ساق پایش را میپوشاند به استقبالمان آمد. اولین چیزی که جلب توجه میکرد لبهای برجسته او بود. پلک‌های افتاده‌ای که جلوی دودش را میگرفت نمیتوانست خماری و زیبایی آن چشمها را از ما پنهان کند. معلوم بود که در جوانی بسیار دلفریب و جذاب بوده و دل مردان زیادی را برده است. پیرزن جلو آمد و لبخند زنان گفت: به به، خوش آمدین. فقط چرا 2 نفری با هم؟ به جثه نحیف این پیرزن نگاه کنین. به نظرتون در توان من هست که 2 نفر رو با هم راه بندازم؟ به جورج نگاه کردم. صورتش از خجالت سرخ شده بود، اما نمیتوانست جلوی خنده‌اش را بگیرد. من هم تلاش میکردم که از حرفای پیرزن نخندم. اما وقتی که صدای قهقهه جورج بلند شد، صدای خنده من هم فضا را پر کرد. جورج کمی بعد لبخند زنان گفت: نه راحل خانم، فکر کنم اشتباه متوجه شدین. راستش ما از طرف ابوذر اومدیم بهتون سر بزنیم. راحل چشمکی شیطنت آمیز به من زد و رو به جورج گفت: میدانم جوان، ابوذر به من خبر داده بود که میایی، اما فکر میکردم تنهایی. بعد با خنده ادامه داد: به هر حال من فقط یه نفر میتونم. از پس 2 نفر به طور همزمان بر نمیام. شماها چطور؟ آمادگی دارین؟ من با خنده گفتم: ما آخه فکر نمی‌کردیم کار به اینجاها بکشه. راحل همینطور که با دست ما را به سمت داخل خانه هدایت میکرد گفت: خب حق دارین، دور زمونه عوض شده. اما اون وقتا هر کسی میومد پیش من خودش میدونست واسه چی میاد. در داخل منزل یک دست مبل قدیمی که معلوم بود روزی گران قیمت بوده چیده شده بود. لوستری پر زرق و برق به سقف آویزان بود و چند قاب عکس قدیمی از زنها و مردهای جوان که احتمالاً حالا پیر شده بودند دیوار خانه را زینت میداد. راحله از ما دعوت کرد که روی مبل بنشینیم و خودش به آشپزخانه رفت و با سینی چای برگشت و آن را جلوی ما گذاشت و با لبخند گفت: به خاطر نامرتب بودنم عذرخواهی میکنم، ولی اگه میخواید پسند کنید باید بگم که یکم طول میکشه تا لباسهام رو بخوام عوض کنم، مخصوصاً که زیر این لباس فقط یه شورت قابلمه‌ای هست. تا برم براتون بکینی بپوشم طول میکشه. از حرفهای نغز پیرزن روده بر شده بودم. عین دخترهای جوان ناز میکرد و کرشمه میفروخت. هر دو میدانستیم که دارد شوخی میکند، ولی آنچنان با لبخند ملیحی این حرفا را میزد که نمیتوانستیم جلوی خنده ایمان را بگیریم. همچنان که لبخندی بر لب داشتم گفتم: نه، لازم نیست زحمت بکشید. راحله: این چه حرفیه آقای دکتر؟ بدون پسند که نمیشه. گفتم: به فرض که ما قبول کردیم، یه مشکلی هست. راحله: چه مشکلی؟ گفتم: من مسلمونم و جورج مسیحی. چطور میخواین کار هر دومون رو را بندازین؟ راحله: کار ما مثل سازمان ملل میمونه. مسلمون و مسیحی نداره. اون وقتا من و بقیه دخترها یه خونه گرم و امن برای همه آدم‌ها ساخته بودیم. سعی می‌کردیم فشار روحی همه رو کم کنیم. چون خونه خیلی بزرگی نبود، صدای آه و ناله مسلمون رو مسیحی میشنید و نجواهای احساسی مسیحی رو مسلمون. توی کار ما اصلا مهم نیست که چی به کی اعتقاد داره. به نظر من همه آدم‌ها وقتی لخت میشن شبیه هم هستن. باور کنین همیشه با خودم میگم کاش همه آدم‌ها مشکلاتشون رو پیش من میآوردن، نه اینکه هر کدوم یه اسلحه دستشون بگیرن و به جون هم بیافتن. بعد نگاهی به من و جورج انداخت و گفت: خب از خودتون بگین، شما سلیقتون چطوریه؟ چه جور رابطه‌ای دوست دارین؟ جورج که نمیتوانست جلوی خنده‌اش رو بگیرد گفت: هر جوری که شما صلاح بدونین راحله خانم. راحله: من گپ کوتاه دوست دارم و سکس طولانی. این دفعه همه با هم خندیدیم. دوباره راحله به سخن در آمد و گفت: آقای دکتر، شما از هر مریض چقدر ویزیت میگیرین؟ گفتم: بر اساس مریض و کاری که انجام میدیم فرق میکنه. راحله: فرق ما و شما اینه که شما بر اساس نوع مریضی پول میگیرید و ما بر اساس سایز. و سپس پرسید: حالا ویزیت من چقدر میشه؟ گفتم: چطور مگه؟ راحله: میخوام بدونم پول ویزیت رو دارم یا نه. گفتم: ویزیت برای شما مجانیه. راحله: نه مگه میشه؟ من که قبول نمی کنم. گفتم: ابوذر گفته چیزی از شما نگیریم. راحله: آخه ابوذر از وقتی یه بچه کوچولو بود میشناختمش. اولین سکسش رو با من انجام داد، بعدش هم عاشقم شد ولی ردش کردم. چند سال بعدم زن گرفت و عیالوار شد. حالا هم که تنهاست. جورج گفت: ولی فکر کنم هنوزم عاشقتونه ها. راحله: منم دوستش دارم. با گفتن این جمله اشک در چشمانش نشست، اما نگذاشت که فرو ریزد. با دستمالی آن را خشک کرد. شاید نمیخواست سرمه‌اش پاک شود، شاید هم شرم داشت که خارج از وظایف حرفه‌اش عاشق شده باشد.
بعد از چند لحظه سکوت دوباره گفت پس ویزیتم مجانیه؟ گفتم بله راحله خانم. پیرزن لبخند زد و گفت ما هم اون وقتها مشتری مجانی داشتیم. از هر کی خوشمون میومد مجانی باهاش میخوابیدیم. همین ابوذر یکی از مشتریهای مجانی من بود. آنقدر خندیده بودم که احساس میکردم فکم از جا در رفته است. چند دقیقه بعد جورج پرسید الان چیکار میکنین؟ چرا هنوز تو این شهر موندید؟ راحله آب دهانش را قورت داد و چشمانش را به سمت سقف چرخاند و گفت کجا برم مادر جون؟ اینجا خونگی منه. یکم که سنم رفت بالا، یعنی نزدیک 40 سالم شد، بازنشسته شدم. دیگه کسی منو نمیخواست. رفتم درس خوندم، معلم شدم. معلم ادبیات عرب. بعدش هم شروع کردم درس دادن. قرآن هم درس میدم. کجا برم مادر جون؟ راحله شروع به تعریف خاطراتش کرد. زن خوشمشربی بود. از دوران کودکی تا پیریش را برایمان گفت. از دوران جوانی و اوج محبوبیتش و سپس از جنگ داخلی لبنان، آواره‌های فلسطینی و تقریباً درباره همه اتفاقات مهم زندگیش حرف زد. کمی بعد وسایلم را بیرون آوردم و او را معاینه کردم. ساییدگی مفاصل هر دو زانو داشت و مفصل لگن چپش هم به علت زمین خوردگی محدودیت حرکت داشت. قند خونش را کنترل کردم. کمی بالا بود. داروهایش را تنظیم کردم و از او خواستم در اسرع وقت به بیمارستان بیاید تا از لگن و پاهایش عکس رادیولوژی بگیریم. اما می‌دانستم که در هر صورت درمانش دارویی است و حتی اگر عملی نیاز داشته باشد نه امکاناتش را در بیمارستان داریم و نه آن پیرزن تحملش را. دقایقی بعد از راحله برای جوک‌هایش تشکر کردیم و به بیمارستان رفتیم. خیلی وقت بود که نه من و نه جورج به این اندازه نخندیده بودیم. دوزخ طبقه سوم. ابو ایوب الفرانسی. در بین مجروحان بیمارستان مردی بود با هیکلی درشت، پوستی برنزه و موهایی مشکی مجعد. او را ابو ایوب الفرانسی صدا می‌زدند. ابو ایوب حراف بود و اگر به او اجازه می‌دادم می‌توانست 3 روز پشت سر هم حرف بزند. گویی داستان‌هایش تمامی نداشت. یک روز کنار تختش نشستم و از او پرسیدم چرا به تو الفرانسی می‌گویند؟ ابو ایوب: برای اینکه فرانسوی هستم. گفتم پس چه شد که سر از اینجا درآوردی؟ ابو ایوب: برای جهاد آمده‌ام. گفتم جالب است، اما انگیزت را نمی‌دانم. مگر شهروند فرانسه نیستی؟ تو را به اینجا چه کار؟ ابو ایوب: اول اینکه اسلام حد و مرز ندارد. ثانیاً من اصالتاً الجزایری هستم و پدر بزرگم از الجزایر به فرانسه مهاجرت کرده و فرانسوی بودن من اختیاری نبوده، بلکه تحفه‌ای است که به خاطر چند نسل خدمتگزاری اجداد من به فرانسوی‌ها به ما دادند. گفتم تحفه بدی هم نیست. ابو ایوب: به ظاهر چنین به نظر می رسد، اما مفت به دست نیامده، چرا که در واقع اجداد من هم در جنگ اول و هم در جنگ جهانی دوم برای فرانسه جنگیدند و بعد از آن هم در کنار دولت غاصب فرانسه رو در روی مردم الجزایر قرار گرفتند. پدر بزرگ من هرکیس بود و به خاطر فرانسوی‌ها به مردم خودش خیانت کرد، ولی با این وجود در فرانسه هنوز به چشم یک خارجی به ما نگاه می‌کنند و ما را شهروند درجه 2 می‌دانند. گفتم چرا درجه 2؟ فرانسوی‌ها که نژاد پرست نیستند. ابو ایوب: در ظاهر نژاد پرست نیستند، ولی وقتی با آنها زندگی کنید متوجه می‌شوید که هرگز مثل مردم خودشان با شما رفتار نمی‌کنند و به ندرت پیش می‌آید که یک فرانسوی با یک الجزایری تبار ازدواج کند و اصلاً ما را جزو آدم به حساب نمی‌آورند. شاید چیزی به زبان نیاورند، اما با نگاهشان تحقیرت می‌کنند و به هر طریقی از تو اجتناب می‌نمایند. نمی‌دانم دکتر جان، آیا تاکنون در این موقعیت قرار گرفته اید؟ چند لحظه سکوت کردم، سپس گفتم تا حدودی متوجهم، اما آیا فکر نمی‌کنید که شما زیادی روی این موضوع حساس شده اید؟ ابو ایوب: نه اصلا اینطور نیست. اجازه بدهید یک مثال برای شما بزنم. یک بار به اتوبوسی که هر روز با آن سر کار میرفتم دیر رسیدم. چند قدم بیشتر تا اتوبوس فاصله نداشتم که راننده در را بست و رفت و با وجود اینکه من را در آینه میدید هرچه برایش دست تکان دادم نایستاد، ولی بارها دیده بودم که برای پوست روشنها تا 1 دقیقه صبر میکند، در صورتی که فاصله من تا اتوبوس 5 ثانیه هم نبود. یا مثلا هر وقت که به کتابخانه می رفتم و می خواستم از اینترنت آنجا استفاده کنم، کتابدار اینترنت را جوری تنظیم می کرد که بعد از 1 ساعت قطع شود، در حالی که برای پوست روشنها محدودیت زمانی وجود نداشت. ابو ایوب ادامه داد: دکتر جان، از این مثالها زیاد است و این حرکات فرانسوی ها مثل جزام به جانم می افتد و روحم را می خورد و من را هر روز از آنان عصبانی تر می سازد. گفتم حالا چه شد که سر از اینجا درآوردی؟ ابو ایوب:
من مسلمان زاده‌ام، اما خانواده‌ام مذهبی نبودند و کسی در خانه ما نماز و یا قرآن نمی‌خواند و من تمام زندگیم را به گناه گذراندم و غرق در معصیت‌هایم بودم. اما خدا می‌خواست که به طور اتفاقی صدای قرآن را در اینترنت بشنوم و به معنی آن توجه کنم. همان موقع بود که روحم به پرواز درآمد. احساس کردم که گمشده خود را باز یافتم. قلبم با شنیدن صدای قرآن آرام می‌گرفت و خلاء روحیم پر می‌شد. از آن به بعد شروع به مسجد رفتن کردم و تعلیمات دینی گرفتم و نماز خواندم و قرآن آموختم و بعد از آن احساس آرامش کردم. اما برای پاک شدن گناهان گذشته‌ام یک چیز لازم بود. گفتم چه چیز ابو ایوب؟ شهادت. گفتم چطور؟ یعنی با توبه نمیتوانستی پاک شوی؟ ابو ایوب: گناهان من از توبه گذشته است. من قبل از مسلمان شدنم با خدا در جنگ بودم و به اون ناسزا میگفتم. اما در حدیث آمده است که وقتی اولین قطره خون شهید بر زمین میریزد تمام گناهانش پاک می شود. برای همین بود که وقتی خلیفه اعلان جهاد کرد لبیک گفتم. می دانستم تقدیر من است که آنقدر برای اسلام بجنگم تا شهید شوم و مستقیما در محضر خدای خود در بهشت حاضر گردم و طلب مغفرت نمایم. می شد صداقت را در چشمان الفرانسی تشخیص داد. می فهمیدم که حتی یک کلمه دروغ در حرفایش نیست. به این همه صداقت غبطه می خوردم، اما راهش را نمی پسندیدم. چیزی نگفتم، دستش را فشردم و از جایم برخاستم. پیشانیش را بوسیدم و از اتاق خارج شدم. در راهرو به یاد صحبت‌های حاج اسماعیل حیدری افتادم و شهادت طلبیش. دچار تناقض شده بودم. هم الفرانسی و هم حاج اسماعیل که در دو سوی جبهه می‌جنگیدند و دشمن هم بودند، آرزوی شهادت داشتند، اما کدامشان به بهشت می‌روند؟ این فکر مانند کرم در سرم افتاد و شروع به رشد کرد و تمام مغزم را خورد و بقیه روز ذهنم را به خود مشغول داشت. و شاید اگر جورج به من سر نمی‌زد، نمی‌توانستم آن را از خود دور کنم. جنگجویان جهادی و کمدی الهی. نویسنده کوروش ب. تولید و پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. جنگ‌های صلیبی. یک روز که با جورج در منزل من بودیم، جورج بحثی تاریخی را شروع کرد و گفت: منطقه‌ای که ما در آن هستیم، القریتین، هزاران سال محل تاخت و تاز قدرت‌های مختلف بوده است. از هیتی‌ها و فراعنه مصر تا امپراتوری‌های روم و ایران و بعد حکومت‌های محلی اسلامی و بعد از آن هم جنگ‌های صلیبی. و نیز اضافه کرد که جنگ‌های صلیبی به این خاطر شروع شدند که محبوبیت و قدرت کلیسا بالا برود و پاپ اوربان دوم اعلام کرد که راهی برای بخشش گناهان باز شده. بنابراین کسانی که در زندگی گناهان بزرگی کرده بودند یا فرزندان غیر مشروع بودند یا پدر و یا برادری را به خاطر به دست آوردن قدرت و ثروت کشته بودند، برای بخشایش گناهانشان در جنگ‌های صلیبی شرکت کردند. کسانی مانند سیگورد نروژی که فرزندی نامشروع بود و ریچارد شیردل که بر علیه پدرش کودتا کرده بود جزو این افراد بودند. گفتم تصور می‌کردم که کلیسا همیشه محبوب مسیحیان بوده است. جورج: نه، چنین نیست. حداقل می‌دانم که در 2 دوره محبوبیت کلیسا آنقدر پایین آمد که مردم علنا شروع به گناه کردند. یکی در قرن 9 و 10 میلادی به خاطر فساد پاپ‌ها و دیگری در قرن 14 به دلیل شیوع طاعون. گفتم: فساد پاپ‌ها؟ جورج: بله، در آن زمان فساد اخلاقی در بین کشیش‌ها و حتی پاپ‌ها شایع بود، به طوری که یکی از پاپ‌ها که در سن 19 سالگی با نفوذ خانواده‌اش به مقام پاپی رسیده بود، مثلا پاپ الکساندر ششم یا همان رودریگو بورجیا، چندین معشوقه داشته و حتی دختر خودش را نیز باردار می‌کند و در 60 سالگی با دختری 15 ساله هم بستر می‌شود. به خاطر این حرکات ارباب کلیسا مردم بی ایمان شده بودند. هر کاری که می‌خواستند می‌کردند و اگر کتاب‌های مشهوری مانند دکامرون را خوانده باشی متوجه این موضوع می‌شوی. گفتم تا آنجا که می‌دانم آنقدر قدرت کلیسا زیاد بود که هر گونه مخالفت را سرکوب می‌کردند و به همه تهمت کفر و افترا و یا جادوگری می‌زدند.
جورج: بله، و این را هم بگویم که تا سال 1850 میلادی حدود 50,000 نفر را به جرم جادوگری فقط در اسپانیا سوزاندند. و البته شاید باور کردنی نباشد، ولی در یکی از شهرهای آمریکا هم به نام شهر سالم حدود 300 سال پیش چندین نفر را به عنوان جادوگر سوزاندند. دوزخ طبقه 4. مومیایی کردن سر بریده. یک روز در محوطه بیمارستان در حال قدم زدن بودم که چشمم به آجرهای دور باغچه افتاد. در دوران کودکی از راه رفتن روی لبه باریک آجر دور باغچه لذت می بردم. هم برایم سرگرمی بود و هم راهی برای افزایش تمرکز. خودم را به آن ردیف آجر رساندم و شروع به قدم زدن روی آن کردم. تقریباً به انتهای محوطه رسیده بودم که پاهایم لغزید و پایین افتادم. با صدای بلند به خود گفتم باز هم باختی. سرم را بالا آوردم و نگاهی به اطراف انداختم. خدا را شکر کردم که کسی آنجا نبود تا شاهد بازی بچگانه هم باشد و صدایم را بشنود. همانطور که اطراف را نگاه می کردم، از نرده هایی که آنجا بود، چشمم به فضای پشت موتورخانه بیمارستان افتاد. آنجا معمولاً خالی بود و کسی رفت آمد نمی کرد، اما احساس کردم که رفت و آمدی در جریان است. کنجکاو شده بودم. جلوتر رفتم و از در باریک و نیمه بازی که آنجا بود وارد محوطه پشت موتورخانه شدم که چشمم به یک گاری دستی پر از سرهای بریده افتاد. هر کدام از سرها را در پلاستیک جداگانه‌ای گذاشته بودند. نگاهی به اطراف انداختم. به نظر نمی آمد کسی در آن نزدیکی باشد. جلوتر رفتم و از لای در اتاق کوچکی که پشت موتورخانه بود نگاهی به داخل انداختم. 3 نفر در آن اتاق بودند. بدون اینکه دیده شوم از پشت دیوار به حرفهایشان گوش دادم. به نظر می آمد که یکی از آنها از بقیه ماهرتر است و دارد به 2 نفر دیگر آموزش می دهد که چگونه با خاکستر داغ سرهای بریده را مومیایی کنند. کنجکاوتر شدم. از لای در نگاهی انداختم. آن فرد میان سال با خونسردی سر بریده ای را در دست گرفته بود و با آن بازی می کرد. چند لحظه بعد سر را در خاکستر داغی که از آن بخار متصاعد می شد فرو کرد. کنار دستش چند سر مومیایی شده به همین طریق وجود داشت. پوست سرها سیاه و موها جزغاله شده بود. همان مرد یکی از سرهایی را که قبلا زیر خاکستر قرار داده بود بیرون کشید و با ایجاد برشی در ناحیه پشت سر تمام پوست سر و صورت را یک دست از استخوان جمجمه جدا کرد و به یکی از شاگردانش داد. شاگرد هم بعد از نمکسود کردن پوست سر آن را با کاه پر کرد و سپس با سوزن کلفتی پوست جلو و عقب گردن را به هم دوخت. به نظر می آمد که هنوز چند سر دیگر باقی مانده است و با آنها که روی گاری دستی بیرون بود مجموعاً 14-15 سر می شد. همانطور که مشغول نگاه کردن به نحوه مومیایی سازی آن چند نفر بودم، احساس کردم که دستی روی شانه‌ام قرار گرفت. لرزه بر اندامم افتاد. آهسته سرم را برگرداندم و دیدم یکی از مجاهدین داعش است که قبلا او را ندیده بودم. انگار او هم من را نمی شناخت وگرنه اسلحه‌اش را به طرفم نمی گرفت و از من نمی خواست که دستانم را بالا ببرم و وارد اتاق شوم. چاره‌ای جز اطاعت نبود. وارد اتاق شدم. طبق دستور او در حالی که دستانم پشت سرم بود و سرم را پایین گرفته بودم روی 2 زانو نشستم. ناگهان یکی از آن 3 نفر من را شناخت و گفت: دکتر، شما اینجا چه کار میکنید؟ خوشحال شدم که کسی من را شناخته. سرم را بالا آوردم. من هم او را شناختم. یکی از مجاهدینی بود که زخمش را درمان کرده بودم. به سمتم آمد و از من خواست که برخیزم. سپس عذرخواهی کرد و من را به رئیسشان معرفی نمود. رئیس لبخندی زد و گفت: خوش آمدید دکتر جان، وصف شما را شنیده بودم. دستش را به سمت من دراز کرد. با او دست دادم. پرسید: نظرتون راجع به کار ما چیست؟ آیا خوب این کار را انجام می دهیم؟ نمیدانستم چه باید بگویم. گفتم: خوب است، اما لزومش را متوجه نمی شوم. گفت: ما اینها را در میدان شهر در معرض دید عموم می گذاریم، اما متاسفانه هر کاری که می کنیم باز سرها بعد از چند روز فاسد می شوند و بو می گیرند. بنابراین مجبوریم مرتب جای آنها را با سرهای جدید عوض کنیم. بوی گوشت سوخته مشامم را می آزرد. لحظه‌ای به فکر فرو رفتم و بعد گفتم: چرا از روش علمی استفاده نمی کنید که مرتب مجبور به تعویض سرها نباشید؟
اگر با روش علمی مومیایی را انجام دهید، هم دردسر خود را کمتر می کنید و هم لازم نیست مرتب. بقیه حرفم را خوردم. نمیخواستم بگویم لازم نیست مرتب سر قطع کنید. ترسیدم به آنها بر بخورد. رئیس لبخندی زد و پرسید یعنی میفرمایید چه کار کنیم؟ گفتم میتوانید از فرمالین برای مومیایی کردن استفاده کنید. رئیس: آقای دکتر، فرمالین دیگر چیست؟ گفتم فرمالین ماده است که برای حفظ بافت‌ها از آن استفاده می شود. رئیس: حقیقتش ما فقط همین روش را بلدیم، ولی حالا که اینجا هستید اگر زحمت بکشید و این چند سر باقی مانده را با روش خودتان برای ما مومیایی کنید خوشحال می شویم. ما هم چیزی از شما یاد می گیریم. باز هم در پاسخ تعلل کردم. انگار با پای خودم قدم به باطلاقی گذاشته بودم که راه خروجی از آن نبود. اما این را به یقین می دانستم که نمی توانم با آنها جواب نه بدهم. آب دهانم را قورت دادم و به سمت میز کارشان رفتم. یک جفت از دستکش‌های دندان پزشکی را که روی میز بود از جعبه بیرون آوردم و پوشیدم. نفسم را محکم بیرون دادم. هرگز فکر نمی کردم که مجبور شوم مومیایی کردن یک سر بریده را به دیگران آموزش دهم. یکی از مجاهدین را برای آوردن محلول فرمالین، سرم فرنج کاتتر و یک ست سرم استفاده شده به اتاق عمل فرستادم و از دیگری خواستم که یک ظرف 4 لیتری آب نمک غلیظ درست کند. پس از رسیدن وسایل، کاتتر را در سرخرگ کاروتید گردن قرار دادم و نخی را دور آن گره زدم. سپس از سوراخی که داخل سر سرم مصرف شده بود، آب نمک را داخل آن ریختم و آن را از سر به یک پایه سرم آویزان نمودم و سپس ست سرم را به ته آن وصل کردم و انتهای دیگر ست سرم را وارد کاتتر نمودم و اجازه دادم که آب نمک از طریق سرخرگ کاروتید وارد رگ‌های جمجمه شود. این کار را برای هر دو سرخرگ چپ و راست انجام دادم و فرصت دادم که خونابه از طریق سیاهرگ جگولار خارج شود. وقتی که مایع برگشتی از سیاهرگ‌ها کاملا تمیز و تخلیه شد، انتهای سیاهرگ‌های گردنی را با نخ بستم و فرمالین رقیق شده را از طریق ست سرم وارد کاتتر و از آنجا وارد سرخرگ‌های سر کردم. در انتها کاتتر را بیرون کشیدم و بلافاصله انتهای سرخرگ را گره زدم. سطل پلاستیکی تمیزی آوردیم و در آن فرمالین رقیق شده ریختیم و سر بریده را در آن جای دادیم تا حدی که زیر سطح مایع قرار بگیرد. سپس به آنان گفتم که این سر باید چند روز در این مایع بماند تا مومیایی شود. رئیس از من خواست بمانم تا خودش یک مرتبه این کار را روی سر دیگری امتحان کند. وقتی که مطمئن شد کاملا یاد گرفته، از من تشکر کرد و اجازه داد که به منزل برگردم. ابوسبحان تک‌تیرانداز. یک روز مجروحی را به بیمارستان آوردند که مقداری از گوشت بیرونی ران چپش کنده شده بود و بافت آنقدر کثیف شده بود که باید چند روزی آن را شستشو می‌دادیم تا برای عمل آماده گردد. نام مجروح ابوسبحان بود و فهمیدم که تک‌تیرانداز قهاری است. یک روز که وقت آزاد بیشتری داشتم، پای صحبتش نشستم. اول حالش را پرسیدم و گفتم امروز حالت چطور است ابوسبحان؟ ابوسبحان: به لطف شما بهترم، اما هنوز هم شبها از درد خوابم نمیبرد. گفتم صبر داشته باش، بهتر میشوی. گفت صبر دارم دکتر جان، زیاد هم دارم. شاید شما ندانید، اما صبور بودن جزو خصوصیات تک‌تیرانداز هاست. با لبخند گفتم و البته داشتن مثانه‌ای با ظرفیت بالا. لبخندی زد و گفت بله، آن یکی را شرم کردم که بگویم. خندیدم و گفتم شرم ندارد، واقعیت است. با صدای بلند خندید. گفتم همیشه تیراندازی با تفنگ دوربیندار را دوست داشتم. البته من همیشه به سیب شلیک کردم. ابوسبحان: دکتر جان، تیراندازی به انسان هم مانند سیب است، چون از آن فاصله‌ای که ما تیراندازی می‌کنیم فرق موجود جاندار و بیجان زیاد مشخص نیست. گفتم یعنی واقعا چنین است؟ خندید و گفت البته نه دقیقاً، فرق‌هایی هم دارند. گفتم چه فرق‌هایی؟ ابوسبحان: فرقشان این است که موجود زنده حرکت می‌کند، اما اگر شما بتوانید ذهن فرد را بخوانید، می‌توانید حدس بزنید که می‌خواهد به کدام طرف حرکت کند. گفتم جالب است، یعنی تو این توانایی را داری؟ ابوسبحان: بله، فکر می‌کنم دارم. ساکت شدم. ابوسبحان گفت دوست دارید خاطره‌ای برایتان تعریف کنم؟ گفتم بله، البته، خوشحالم می‌شوم.
ابوسبحان: چند وقت پیش بود که من مأمور شکار یکی از فرماندهان دشمن شدم. اطلاعاتی هم راجع به محل خانه‌اش به من دادند. رفتم و محیط را بررسی کردم. سپس در فاصله حدود 1400 متر از آن مکان در طبقه دوم یک ساختمان مخروبه مستقر شدم. اما مشکلی که وجود داشت این بود که تنها طبقه دوم آن ساختمان در تیررس من بود و طبقه اول به وسیله دیوار حیاط محصور شده بود. نکته دیگر این که سوژه من فقط شبها به آن محل می آمد و بدون اینکه چراغی روشن کند به اتاقش در طبقه دوم می رفت و در گوشه ای از اتاق که در تیررس من نبود روی تختش می خوابید. از دوربین اسلحه هم فقط می توانستم از پنجره اتاق سوژه در ورودی آن اتاق را ببینم. باید از فرصت استفاده می کردم و در طول روز که هوا روشن بود تفنگ را روی در ورودی اتاق تنظیم می کردم. البته این کار آسان نبود. ابتدا یک میز را پشت پنجره ساختمانی که در آن مستقر بودم گذاشتم و سپس تفنگ را روی 2 پایه جلوی اسلحه و 3 پایه‌ای که خودم برایش ساخته بودم روی میز گذاشتم و با محاسبه فاصله و سرعت باد آن را روی هدف تنظیم کردم. سپس به عقب‌ترین قسمت قنداق اسلحه یک ریسمان بستم و شاقولی کوچک به آن آویزان کردم تا با میز مماس شود. سپس محل قرار گرفتن پایه‌ها و نقطه‌ای که شاقول بر سطح میز مماس می‌شد و زاویه‌ای را که شاقول با قنداق تفنگ ساخته بود با مداد علامت زدم. در حالی که دهانم از تعجب باز مانده بود وسط حرفش پریدم و گفتم: خب چرا تفنگ را در همان وضعیت تنظیم نکردی تا شب برگردی و شلیک کنی؟ ابوسبحان: چون در طول روز نیروهای دشمن در منطقه گشت می‌زدند و خطر تهدیدم می‌کرد. ممکن بود تفنگ را از دست بدهم و یا از نقشه‌ام مطلع گردند و برایم کمین بگذارند. گفتم: جالب است. بعد چه شد؟ گفت: شب به محل برگشتم و طبق محاسبات تفنگ را در همان زاویه‌ای که علامت زده بودم قرار دادم. تنها نوری که می‌دیدم نور ضعیفی از راهرو بود که کمی فضای آن را روشن می‌کرد، اما داخل اتاق تاریک بود. منتظر ماندم و به محض اینکه احساس کردم نور داخل اتاق کمی نوسان پیدا کرد 2 گلوله به در شلیک کردم. گفتم: یعنی موفق شدی او را بکشی؟ ابوسبحان: بله. گفتم: از آن فاصله چگونه فهمیدی؟ ابوسبحان: همان شب متوجه آمدن آمبولانس شدم و روز بعد هم مخبری که اتاق سوژه را به من نشان داده بود خبر کشته شدن او را به من رساند. گفتم: عجب کار هوشمندانه‌ای کردی و چقدر خلاقیت. ابوسبحان: علاوه بر این تکنیک‌ها کار ما احتیاج به شجاعت هم دارد. اجازه بدهید مثال دیگری برایتان بزنم. سپس ادامه داد: یک بار احساس کردم که از یک خانه به نیروهای ما شلیک می‌شود. تیرانداز فقط لوله تفنگش پیدا بود و خود پشت دیوار پنهان شده بود و من به او دسترسی نداشتم. اما به وجود تیراندازی‌های پی در پیش دیوار کنار او را هدف قرار دادم و با شلیک چند گلوله پیاپی دیوار را سوراخ کردم و او را زدم. گفتم: اسلحه‌ای که با آن تیراندازی می‌کنی چیست که اینقدر قدرت دارد؟ گفت: M107. کمی فکر کردم و گفتم: دوست دارم سر فرصت اسلحه‌ات را به من نشان بدهی. گفت: حتما این کار را خواهم کرد دکتر جان. گفتم: به نظر می‌آید به حرفت خیلی علاقه‌مند باشی. ابوسبحان: بله، خیلی زیاد. گفتم: وقتی که جنگ تمام شود تکلیف تو چیست؟ آیا منتظر می‌مانی تا جنگ دیگری شروع شود؟ ابوسبحان نگاهی معنادار و طولانی به من انداخت و گفت: اگر روزی برسد که دیگر هیچ کس بیمار نشود، آیا شما دکترها دعا می‌کنید که آدم‌ها مریض شوند تا شما درمانشان کنید؟ گفتم: طبق قانون طبیعت امکان ندارد که چنین اتفاقی بیفتد. ابوسبحان: طبق همان قانون امکان ندارد که جنگی هم وجود نداشته باشد. از جواب هوشمندانه‌اش حیرت زده شدم. لبخندی زدم، سپس دستش را فشردم و از اتاق خارج شدم. تسخیر پالمیرا. یک روز مجروحی را آوردند که خون زیادی از دست داده بود. بلافاصله او را به اتاق عمل منتقل کردیم و مجبور شدیم بدون انجام آزمایش کراس مچ 2 واحد خون به او تزریق کنیم. او را ابوفاروق صدا می کردند. روز بعد که برای دیدنش رفتم، از این که من را نگران خود میدید ذوق زده شد و با من صمیمی گشت. در روزهای بعدی از هر چیزی سخن می گفت. از اتفاقات بچگیش تا سرگذشت پدرش. داستانهایش هم خالی از لطف نبود. یک روز گفت: دکتر جان، این فرمانده ما آدم بزرگی است. قطعاً او را خوب می شناسید. گفتم: بله، درست می گویید. تا اندازه‌ای می شناسم. ابوفاروق:
خبر دارید که برای تسخیر پالمیرا چه کار شرافتمندانه و عظیمی انجام داده؟ گفتم نه. ابوفاروق: در دومین حمله‌ای که به پالمیرا کردیم دخترش را فدای اسلام کرد. گفتم چطور؟ ابوفاروق: اولین حمله‌ای که برای تسخیر پالمیرا انجام دادیم بی نتیجه بود. در واقع توانستیم آنجا را بگیریم، ولی بعد از حمله نیروهای دولتی مجبور به عقب نشینی شدیم. گفتم چرا؟ ابوفاروق: چون بدون برنامه پیشروی کرده بودیم و شکستی که خوردیم موجب یأس مجاهدان شده بود. اما بلافاصله از فرماندهی اصلی دستور دادند که فرمانده حمله قبلی برکنار شود و ابوبشیر جانشین او گردد. در واقع مشکل در یک ایست بازرسی بود که نیروهای ما به هیچ وجه نمی‌توانستند از آن عبور کنند، چرا که در آنجا چند تانک و زره‌پوش گذاشته بودند و در جلوی آن فضای باز بزرگی بود که هر مجاهد تلاش می‌کرد از آن عبور کند. بلافاصله با رگبار نیروهای دولتی از پا در می‌آمد. از آن فاصله RPG هم کارساز نبود که بتوانیم تانک‌ها و زره‌پوش‌ها را بزنیم. موشک کورنت هم نداشتیم. ابوفاروق ادامه داد: همان روز که ابوبشیر جانشین فرمانده قبلی شد، دستور داد فرماندهان همه دسته ها نزدش بیایند تا نقشه‌ای برای حمله طرح کنند. من هم حضور داشتم. ابوبشیر رو به همه و با شجاعت نطقی کرد و گفت: آخر این رسم مسلمانی است. مسلمانان صدر اسلام کی عقب نشینی کردند که ما هم عقب بنشینیم؟ مگر نمی‌دانید که زره علی رضی الله عنه پشت نداشت و هرگز به دشمن پشت نکرد؟ ولی شما که نام خود را مجاهد گذاشته اید، با اولین صدای گلوله توپ فرار را برقرار ترجیح دادید و موضع را به دشمن تسلیم کردید. فردای قیامت در محضر پیامبر و شهدای صدر اسلام چگونه از خود دفاع خواهید کرد؟ اعضای گروه از شرم سر به زیر انداختند. ابوبشیر ادامه داد: به موضع دشمن حمله خواهیم کرد. دل به خدا بسپارید و آنگاه خواهید دید که تیرتان به هدف می‌خورد، چرا که خداوند آن را شلیک می‌کند. و بعد این آیه را از قرآن خواند: و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رمیه. و سپس فرمانده نقشش را برای بقیه توضیح داد و بعد از رفتن آنان رو به من کرد و گفت: این کار نیاز به دادن قربانی دارد، قربانی که مورد قبول خداوند قرار گیرد. نمیدانستم از چه سخن میگوید، اما میدانستم که اگر بخواهد کسی را حتی با اتومبیل انتحاری به آن ناحیه بفرستد، قطعاً اتومبیل قبل از رسیدن به هدف منهدم خواهد شد. همان شب ابوبشیر با تلفن ماهواره‌ای از همسرش خواست که او و دخترش به منطقه بیایند و گفت که می‌خواهد دخترش زینب را به عقد نامزدش مصطفی درآورد. چند ساعت قبل از ورود، همسر فرمانده با بیسیم به شوهرش اطلاع داد که می‌تواند برای استقبال از عروس آماده شوند. با شنیدن این صحبت اشک در چشمان فرمانده جمع شد. قبل از ظهر همسر و دختر فرمانده به اردوگاه رسیدند. پسر کوچک فرمانده نیز با خواهرش آمده بود. به محض ورود فرمانده دخترش را در آغوش گرفت و پیشانیش را بوسید. برای لحظه ای نقاب دخترک کنار رفت و صورتش همچون خورشید درخشید. معصومیت کودکانه ای داشت. 10-11 سالش بیشتر نبود. همه با هم به چادر فرمانده رفتند، اما لحظه ای بعد همسر فرمانده با ناراحتی در حالی که دست دختر و پسرش را گرفته بود از اتاق بیرون آمد و با عصبانیت گفت: نه، اجازه نمیدهم. سپس فرزندانش را به سمت اتومبیل هل داد، اما فرمانده جلو رفت و دست کودکانش را گرفت و مانع رفتن آنان شد. زن که دید اگر بخواهد برود باید بدون فرزندانش این کار را بکند، دوباره به سمت آنان برگشت و گفت: پس چرا ما را به بهانه عقد زینب به اینجا کشاندی؟ ابوبشیر جواب داد: میخواستم که با طیب خاطر به اینجا بیایید و در مورد عقد دروغ نگفتم و همین الان او را به عقد مصطفی در میآورم. و تازه در این لحظه بود که مصطفی متوجه شد ابوبشیر از نام او برای کشاندن زینب به آنجا استفاده کرده است. عصر همان روز فرمانده دستور داد که دخترش را برای عروسی حاضر کنند و شب در حضور چند نفر زینب را به عقد مصطفی درآورد و مراسم کوچکی برای عروسی آنها برقرار کرد و تازه عروس و داماد را به چادری که به عنوان حجله برایشان در نظر گرفته بود فرستاد. سپس فرمانده به همه فرماندهان جز اعلام کرد که برای حمله صبح روز بعد آماده شوند و از آنان خواست که 2 اتومبیل استشهادی را نیز حاضر کنند و 2 نفر هم که در نوبت راندن آن اتومبیل ها بودند به قید قرعه از بین داوطلبین انتخاب شدند.
صبح روز بعد ابوبشیر پشت خیمه تازه عروس رفت و از او خواست که بیرون بیاید و چند دقیقه با او صحبت کرد و سپس او را به چادر اصلی برد تا برایش کمربند استشهادی بسته شود. چند دقیقه بعد زینب با چادری که بر سر داشت وارد محوطه شد. مصطفی و مادر زینب می‌خواستند مانع او شوند، اما مجاهدان که خود را برای حمله آماده کرده بودند نمی‌توانستند بپذیرند که عملیات بیش از این عقب بیفتد. مصطفی که جوانی رشید و خوش بر قامت و ورزیده بود، وقتی که اصرار مجاهدان را دید نزدیک بود با بعضی از آنان گلاویز شود، اما ناگهان زینب به وسط میدان آمد و شروع به صحبت کرد و گفت: برادرانم، سرورانم، عموها و دایی‌هایم، مبادا که با یکدیگر بجنگید و از هم کینه به دل بگیرید. این پروردگار من است که چنین سرنوشتی را برایم در نظر گرفته و اگر عزت اسلام و مسلمین در این است که کشته شوم، قطعاً این کار را با افتخار انجام خواهم داد و هرگز از تصمیم خود پشیمان نخواهم شد. اما چیزی که نمیتوانم شاهد آن باشم اختلاف بین مجاهدان است. اجازه بدهید این لحظات آخر را با سربلندی در میان شما قدم بزنم و چهره یک یک شما را ببینم و بویتان را به مشام بکشم. برادران، نمیتوانم ببینم که مجاهدان راه خدا به جان یکدیگر بیفتند و به همدیگر صدمه بزنند. به خدا قسم که کسی مرا مجبور به این کار نکرده و من این کار را از صمیم قلب انجام میدهم و با افتخار برای اسلام شهید خواهم شد. در این لحظه ابوفاروق در تختش کمی خود را بالا کشید و در ادامه گفت: سخنان زینب همه را آرام کرد. اشک در چشمان مجاهدان جمع شده بود. تازه داماد ساکت به این منظره مینگریست. او هم هدفی جز اطلاع اسلام نداشت و او هم به عشق شهادت به آنجا آمده بود و برای او چه افتخاری بالاتر از آن که عروسش در راه اسلام شهید شود. قدمی به سوی زینب برداشت و دستش را گرفت و نقابش را بالا زد و پیشانیش را بوسید. لحظه‌ای بعد زینب در میان نگاه شوهرش و پدر و مادرش و برادر کوچکترش و بقیه حاضرین ترک موتورسیکلتی که پدرش راننده آن بود نشست و با هم به سمت کوچه های پشت ایست بازرسی رفتند. دقایقی بعد ابوبشیر به تنهایی بازگشت و 10 دقیقه بعد از آن صدای انفجار از پاسگاه بلند شد و آتش و دود همه جا را فرا گرفت. بلافاصله 2 اتومبیل استشهادی به سمت پاسگاه رفتند و هر چه را که قبلا زینب منفجر نکرده بود متلاشی کردند و بعد مجاهدان به آن محل هجوم بردند و تمام نیروهای مستقر در آنجا را کشتند. 1 ساعت بعد پست دیدبانی به تسخیر مجاهدان درآمده بود و مصطفی نیز که راننده اتومبیل استشهادی بود در این حمله شهید شد و به معشوقش پیوست و از هر دو چیزی به جز تکه‌های گوشت باقی نماند. ابوفاروق در حالی صحبت‌هایش را تمام کرد که از شجاعت فرمانده دختر و دامادش غرق در شعف بود. اشک شوق را در چشمانش می‌دیدم. برخاستم و نگاهی دوباره به زخمش انداختم و سپس خداحافظی کردم و خارج شدم. شهدای کوردوبا. یک روز با جورج در حیاط پشتی منزلم مشغول صحبت بودیم که گفت: امروز هم باز به مدرسه سر زدم. اوضاع آنجا هر روز بدتر می شود. با تأسف سری تکان دادم و گفتم کاش می توانستیم به آنها کمک کنیم. جورج پک عمیقی به سیگارش زد و گفت: حتما کاری خواهیم کرد. البته این بار اول نیست که مردم ما تحت ستم قرار می گیرند. گفتم چطور؟ جورج: در طول تاریخ مسیحیان شهدای زیادی دادند. اخیراً جزوه‌ای به نام شهدای کوردوبا می‌خواندم. گفتم شهدای کوردوبا؟ جورج: بله، اینها 48 مسیحی بودند که در زمان حکومت مسلمانان در اسپانیا حاضر نشدند دینشان را انکار کنند و به همین دلیل به طرز فجیعی کشته شدند. کنجکاو شدم و از جورج خواستم که کمی بیشتر توضیح بدهد. جورج گفت: در ناحیه‌ای از اروپا که تحت کنترل مسلمانان بود به مسیحیان ظلم زیادی میشد به حدی که آنان اجازه اعلام علنی دینشان و یا به گردن انداختن صلیب را نداشتند و اگر کسی این کار را میکرد کشته میشد و نیز اگر فردی که مسلمان شده بود دوباره مسیحی میشد سرنوشتی غیر از این نداشت. مثلا 2 دختر به نامهای ماریا و فلورا که فرزندان مردی مسلمان و زنی مسیحی بودند وقتی به دین مادرشان تمایل پیدا میکنند بلافاصله کشته میشوند. البته کاش فقط کشته شدن بود. گاه مسیحیان را به چوب می‌کشیدند و چوب بلند و قطوری را از مقعد قربانی وارد کرده و آنقدر آن را فشار می‌دادند تا از دهانش خارج گردند و در این میان اگر به رگ‌های بزرگ قلب اصابت می‌کرد آن فرد فوراً می‌مرد و اگر بافت‌های اصلی را صدمه نمی‌زد ممکن بود تا 3 روز در این حالت زنده بماند و شاهد خورده شدن بدنش توسط کلاغ‌ها و کرکس‌ها باشد. البته این ظلم‌ها محدود به قلمرو مسلمانان نبود، بلکه در همه جای دنیا از امپراتوری روم تا ژاپن همیشه مسیحیان مورد آزار و اذیت قرار گرفتند و آنانی که دینشان را انکار نکردند به بدترین روش‌ها کشته شدند. دودسکادن.
یک روز که با جورج در حال قدم زدن در محوطه بیمارستان بودیم، یک مجاهد داعشی با عجله وارد بیمارستان شد و از من و جورج آدرس دستشویی را پرسید. آدرس را به او دادیم و او با سرعت به سمت دستشویی رفت. وقتی کمی دور شد، من و جورج نگاهی به هم انداختیم و خندیدیم. جورج در حالی که شانه‌هایش از خنده می‌لرزید گفت: به نظرت اسهال داشت که اینطور با عجله راه می‌رفت؟ گفتم نمی‌دانم، شاید ادرار داشته. جورج: برای ادرار که لازم نیست دنبال دستشویی بگردد، همه جا می‌توانست خودش را خلاص کند. در حالی که لبخند به لب داشتم گفتم: ما مسلمان‌ها اینطوری هستیم، باید بعد از ادرار خود را بشوییم مگر آنکه آبی در آن منطقه وجود نداشته باشد. جورج لبخندی زد و گفت: خب اگر اینطوری است، حالا ما از کجا بفهمیم که کتبی داشته یا شفاهی؟ گفتم: منظورت از کتبی یا شفاهی چیست؟ جورج: منظورم این است که ادرار داشت یا اسهال. گفتم: می‌توانیم صبر کنیم، وقتی که آمد از او بپرسیم. جورج با لبخند گفت: خب پس زحمت پرسیدن را خودت بکش. سپس هر دو خندیدیم و با هم به سمت منزل به راه افتادیم. همانطور که می‌رفتیم جورج گفت: هر وقت که می‌بینم کسی برای ادرار کردن عجله دارد، به یاد فیلم دود اسکادن می‌افتم. گفتم: این فیلم را دیدم ولی نمی‌دانم کدام قسمتش را می‌گویی. جورج: سکانسی که در آن مردی که در جنگ دو دستش را از دست داده بود با اضطراب به خیابان می‌رود و اولین رهگذر مردی را که می‌یابد به داخل خانه می‌برد و از او می‌خواهد که بند شلوارش را باز کند. رهگذر این کار را می‌کند و سپس علت را می‌پرسد. مرد بدون دست می‌گوید: زنم از صبح بیرون رفته و هنوز به خانه برنگشته. من هم نمی‌توانم بدون باز کردن بند شلوارم ادرار کنم و الان که تو آن را باز کردی و من ادرار کردم، احساس می‌کنم که پادشاه همه دنیا هستم و اگر تو یک روز جای من بودی می‌فهمیدی که حتی ادرار کردن هم می‌تواند لذت بزرگی باشد. گفتم: چه جالب، این صحنه را کاملاً از یاد برده بودم. جورج: اما من هرگز این صحنه را فراموش نمی‌کنم و همیشه در زندگی به این فکر می‌کنم که چیزهای به ظاهر کوچک نیز می‌تواند لذت‌های بزرگی برای ما درست کند. شما نباید در مقابلشان تعظیم کنید یا به آنان خدمت نمایید، چرا که فقط من خدای شما هستم. خروج آیه 20. دوزخ طبقه 5 فاخته. در راه منزل همانطور که قدم می‌زدیم و صحبت می‌کردیم، جورج توجهش به پرنده‌ای که شبیه به کبوتر ولی کمی کوچکتر از آن بود و توقی سیاهی دور گردن داشت جلب شد. به آن اشاره کرد و گفت: آن پرنده را می‌بینی؟ فاخته است. مادر بزرگم همیشه می‌گفت که دیدن فاخته بدبیاری می‌آورد و من 3 بار در طول این هفته این پرنده را دیدم. گفتم: بد به دلت راه نده. هیچ چیز به وقوع نمی‌پیوندد مگر اینکه اراده خداوند باشد.